الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأنبياء والمرسلين محمد الأمين صادق المصدوق، إمام المجاهدين وإمام المستضعفين، محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران محترم و خواهران محترمه، انشالله که همه شما دارای صحت کامل بوده باشین. الله عزوجل همه شما را در راستای دین مبین اسلام سربلند و کامیاب بگرداند. به لطف مرحمت الله سبحانه و تعالی سلسله درس های العذر بالجهل ما الحمدلله دوام داره. البته امشب آخری شب هست از این درس دیگه. ما امشب علافیزی میکنیم انشالله توانسته باشیم که او برادرایی که راجع به عذر بالجهل مشکلاتی داشتن و شبهاتی داشتن انشالله که رفع شده باشه. الله سبحانه و تعالی از من و شما قبول بگرداند و ما و شما را از کبر و از ریا و از تکبری نجات بدهد. برادران محترم، زندگی دنیا موقت است. بخوایم نخوایم از این دنیا رفته نیستیم. در روز قیامت الله سبحانه و تعالی ما و شما را به خاطر عملمان پرسان نمیکنه، چرا که او قدر عملی نداریم که در حضور الله سبحانه و تعالی حساب بتیم. اولین چیزی که از من و تو پرسان میشه ای برادر مسلمان، عقیده من و توست. اگر عقیده ما درست بود، اگر عقیده ما صحیح بود، در عقیده ما شرک و کفر نبود، ان شاء الله تعالی راه نجات است. اگر در عقیده من و تو ای برادر مسلمان شرک و کفر نهفته باشه، بسیار سخت است از عذاب الهی ما نجات پیدا بکنیم. برادران محترم، شما تمام ویدیوهای ما را شنیدین و درسایی که در اینجا پخش شد شما شنیدین و تمام علمای معاصر را ما پخش کردیم خدمت شما، ترجمه شد. شیخ صاحب امین الله حفظه الله، الله عزوجل اونا را حفظ بکنه، ماشاءالله بسیار صحبت جامعی داشت در این باب. گرچه اونا گفتن که انشاءالله ما کوشش میکنیم که یک صحبتی و تفصیل درباره العذر بالجهل فی الشرک الاکبر داشته باشیم. انشاءالله ان قریب امکانش است این نوار به دست ما برسه باذن الله سبحانه و تعالی. و محترم شیخ ابو محمد المدنی، الله عزوجل ای جوان مبارز، ای جوان مجاهد، ای جوان زحمتکش را الله عزوجل بر اینها اجر دارین را نصیبشان بگرداند که در این جوانی ماشاءالله الحمدلله ذهن بسیار جوانان را الحمدلله روشن ساخت و کسایی که مشکلاتی که در عذر به جهل داشتن الحمدلله مشکلاتشان حل شد و کسایی که از شیخ ابو محمد المدنی آموختن و او را در وجود خود جایگزین کردن، ان شاء الله تعالی اینا از اهل نجات هستند باذن الله سبحانه و تعالی. اما کسایی که در مقابل شیخ گستاخی میکنن، بدرد میگوین، ما او را به الله عزوجل حواله میدیم. سبحان الله. الله عزوجل ما و شما را در راستای دین مبین اسلام سربلند و سرفراز و کامیاب بگردانه. از تمام برادران و خواهران خواهشمند هستم که لطفاً در این روم و در این استودیو نزاکت را مراعات بکنن، از کومنتارهای بیجای خودداری بکنن، لطفاً به درس‌ها گوش بتین و موضوع درس ما شبهاتی که اهل ارجاء بیان کردن ما میخواهیم که اونمو را خدمت شما پیشکش بکنیم که همون شبهات از ذهن شما دور شوه. ان شاء الله تعالی شیخ ابو محمد المدنی راجع احادیثی که مرجع عصر اونها را برای مردم بازگو کردن و را خدمت شما، احادیث ضعیف است که خدمت شما اینا بیان میکنن و احادیث را سبحان الله با مشکم خود با مرئی خود اینا شرح میتن. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. از شیخ بزرگوار شیخ ابو محمد المدنی
حفظه الله از اونا خواهش میکنیم که انشاءالله در استودیو بیاین و درس خود آغاز بکنن، خدمت شما پیشکش بکنن. شخص ابو محمد المدنی، تفضل اخی الکریم، شما خیلی درس را پیش برید، من خیلی پایین میشم. تمام شیخ، بارک الله فیک. الله شما را حفظ بکند شیخ بزرگوار، حفظك الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادرانم و خواهران مؤمنه و بگویم مؤمنین، الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را توفیق فهم صحیح و توفیق عمل کردن و حسن خاتمه را نصیب بدهد. تا امروز صحبت‌های ما در بالای این موضوع بزرگ العذر بالجهل، در شرک اکبر ظاهر و در کفر اکبر ظاهر، در مسئله ثابت بودنش یا عدم ثبوتش صحبت‌های زیاد کردیم و این هم بخش دومین از پاسخ به شبهات مرجعه زمانه است. دیروز به 7 شبهات مرجعه های زمانه پاسخ دادیم. اگر دقت داده باشید به آیتی که از سوره اعراف است و ما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، و به آیتی که میارند رسلا مبشرین و منذرین، و به سوره مائده 112 که در مسئله شاگردان حضرت عیسی بود این 3، و به آیتی که و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى. گفتیم این آیات ها همش دلالت به عذاب میکند، به تکفیر عقوبت است، نه به تکفیر اسم. و در مسئله شبهه جدا کردن کفار اصلی و مشرکینی که خود را به اسلام انتساب میکنند، به این شبهات جواب گفتیم. و به حدیث 4 نفری که کر هست و پیر هست و مجنون است و این به این جواب گفتیم. و به حدیث معاذ ابن جبل که گویا که به پیامبر صلی الله علیه و سجده کردن جواب گفتیم که اصل این حدیث ضعیف است و اگر فرضاً بگیم صحیح باشد هم دلالت به جهل عذر بودنش نمی کند. و بالاخره به اون حدیثی که مردی که گفت مرا بسوزانید، به این حدیث جواب دادیم. به این شبهات 7 شبهات جواب دادیم که یگان از این حجت ها دلالت به عذر بودن جهل در شرک اکبر و کفر اکبر نمی کند. حالا امروز صحبت ما می رود به پاسخ و کشف باقی مانده از شبهات اهل بدعت در مسئله العذر بالجهل. امروز صحبت ما باذن الله سبحانه و تعالی در مسئله حدیث ذات انوات است. معروف است که یکی از عمده‌ترین شبهات مرجعه زمانه، یعنی یکی از قوی‌ترین حجت مرجعه های زمانه، این چی است؟ حدیث ذات انوات. حدیث ذات انوات است. خیلی که همه شما میدونید دین ما سند دارد. یکی از خاصیت های دین اهل سنت و الجماعت، دین مسلمین، دین مؤمنین همین است که سند دارد. همین سند سبب شده که دین ما همیشه حفظ می ایستد و حفظ می شود. یهودی ها در نقل دینشان سند ندارند، نصارا سند ندارند و اینچنین فرقه های شرکی و قبوری که در درون دین اسلام خود را نسبت میدهد و وجود دارد به مانند رافضه سند ندارند. سند رافضه ها خیلی که در کتابشون نظر میکنید، کلینی در کتاب اصول کافی و غیره ذکر میکند، از سندشون حتی از خر است. سند صوفی ها از جن و این آن است. یعنی این فرقه باطل هم سند ندارند.
یکی از تمیزات اهل سنت و الجماعت این است که سند دارند و با سند حدیث را میفهمند که این حدیث و حجت گرفته میشه یا نمیشه. بالاخره بیاید به حدیث ذات و انوات نظر بکنیم. حدیث ذات و انوات به دو سند روایت شده است. خوب دقت بدید برادران مباحدم، شما میتوانید حتی یادداشت بکنید، در یگان جای ببینید که تحقیق بکنید. حدیث ذات و انوات به دو طریق و به دو سند روایت شده است. سند اول را امام احمد روایت میکنند. امام احمد در کتاب مسند میگویند حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن الزهري عن سنان بن ابي سنان الديلي عن ابي واقد الليثي قال. سند اول امام احمد میگن که به ما گفت عبدالرزاق از معمر از زهری از سنان ابن ابی سنان الدیلی از ابی واقد اللیثی بدری که ابی واقد اللیثی گفت خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل حنین، ما با همراهی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از مکه بیرون شدیم به سوی حنین، به طرف طائف. حنین گفتنی مکانی بعد از فتح مکه، بعد از یک مدتی. فمررنا بسدرة، ما از نزد یک درختی گذشتیم. فقلت، گفتم من، کی میگد؟ ابی واقد اللیثی میگد که من گفتم. فقلت، من گفتم به رسول یا نبی الله اجعل لنا هذه، ای نبی الله به ما مثل همین درخت یک درختی قرار بده. ذات انواع، که صاحب این درخت صاحب شاخه ها باشد، که ما یعنی کما للکفار ذات انواع، چگونه که للکفاری ذات انواع، چگونه که کافرها ذات انواع دارند، یعنی درختی که شاخه ها دارند. و کان للکفاری ینوطون سلاحهم بسدرة و یعکفون حولها، کافرها درخت داشتند که به همین درخت سلاحهای خود را، اسلحه خود را آویزان میکردند و در گرد این درخت اعتکاف می نشستند، یعنی از این درخت طلب میکردند و این درخت را عبادت میکردند. بعد از این که این سخن را میگد که ابو واقد اللیثی من گفتم، فقال النبی صلی الله علیه و سلم، رسول الله به من گفتند الله اکبر، الله بزرگ است. یعنی این من باب تعجب است، در حالت تعجب، چیزی بدی رو وقتی کسی دید الله اکبر گفتن. هذا كما قالت بنو اسرائیل لموسی، این سخنی تو به مانند همون سخنی هست که یعنی تشبیه میکنن، شبیه همون سخنی هست که بنو اسرائیل به موسی گفتند. بنو اسرائیل به موسی چی گفتند؟ اجعل لنا الها كما لهم الهه، به ما اله قرار بده چگونه که مشرکین اله دارند. موسی به قومشون جواب گفتند که انکم قوم تجهلون، شما قومی چی هستید؟ جاهلان هستید. انکم ترکبون سنن من کان قبلکم، شما انجام میدهید سننی پیش از خود گذشته. این چی است؟ سند اول است. و به لفظی و نحن حدیث و عهدی بکفرم در مسند طیالیسی آمده است، صفحه 191. ما انسان هایی بودیم که نو مسلمان شده بودیم آمده است در یک روایت. و سنن المروزی هم آمده است، در تفسیر تبری هم آمده است، در معجم کبری تبرانی هم آمده است که به همین چی میاد، یعنی ما نو مسلمان شده بودیم، نو مسلمان شده بودیم. بارک الله فیکم. همه این روایت هایی که در تبرانی آمده است، در تبری آمده است، در بارک الله فیکم طیالیسی آمده است، مروزی روایت کرده است، احمد ابن حنبل روایت کرده اند، ابن ابی عاصم روایت کردند، فقط طریقش از یک نفر است. همه این روایت هایی که در کتاب های گوناگون آمده است از یک نفر روایت شده که سنان ابن ابی سنان الدیلی است. بعضی ها میگن که الدولی، بعضی ها میگن الدیلی، فرق ندارد که مجهول است. این سند اول است. سند دوم ابن ابی حاتم، فرزند ابو حاتم الرازی، ابن ابی حاتم، حدیث را روایت میکنند به سند دوم از کی کثیر ابن عبدالله ابن عمرو ابن عوف المزنی، از پدرش و از بابایش مرفوع روایت میکنند. حدیث رو شما قصه رو فهمیدید، قصه معروف است. بیاید اول سند حدیث رو نگریم. ما اینجا حدیثی که اینجا هست این معنای حدیث است. الان شما در بارک الله فیکم رویانه میبینید که اینجا این حدیث همین است، اما سند حدیث رو میبینید. حدیثی که امام احمد روایت کردند، در تبرانی آمده، ابن ابی عاصم روایت کرده، که در روایتش کی است؟ اسناد سند اول در روایتش سنان ابن ابی سنان
عن أبي واقد الليثي. سنان ابن أبي سنان کی است؟ مجهول الحال است، متروک است. روایتی که امام احمد روایت میکنند، علما این روایت رو روایتی چی میگن؟ ضعیف میگن، باطل میگن. هم متنش هم سندش. اولا متنا این روایتی که احمد ابن حنبل روایت میکند باطل است، ضعیف است. چرا؟ در روایت احمد ابن حنبل اومده است که ابی واقد الليثی میگن که قلت لرسول الله، با رسول الله گفتم. و در روایت اومده است که ما نو مسلمان شده بودیم. حدیث معروف است. بله، ابی واقد الليثی میگن که ما نو مسلمان شده بودیم و نحن حدثاء عهد بکفر. خیلی که در اینجا هم دیده شده. ابی واقد الليثی میگه که با امروی رسول الله صلی الله علیه و سلم برآمدیم و ما نو از کفر جدا شده بودیم. ابی واقد الليثی کی است؟ آیا نو مسلمان شد در فتح مکه یا مسلمان شد؟ نه، بلکه ابو واقد الليثی اهل بدر است. اهل بدر است. در جنگ بدر اشتراک کرده است. ابی واقد الليثی یکی از صحابه است که با همراهی پیامبر صلی الله علیه و سلم در جنگ بدر شرکت کرده. یکی از عالمان، یکی از انسان‌هایی که در باب توحید، یعنی یکی از قوی ترین. بارک الله فیکم. اینجا آمده است که ما نو مسلمان شده بودیم. ابی واقد الليثی نو مسلمان نشده بودن، بلکه پیش از فتح مکه مسلمان شده، بلکه در جنگ بدر از جانب مسلمان ها با مشرکین جنگ کرده. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم در جنگ بدر بودن، اشتراک کرده بودن. این دلالت میکرد که این حدیث متنش هم باطل است. و مشکلی دوم سندش است. سندش اولا بیاید ما از کجا میگیم که ابی واقد الليثی به بدر شرکت کرده است؟ نظر کنید به کتاب تاریخ کبیر امام بخاری، مجله دوم صفحه 258. الحارث بن عوف ابو واقد الليثی مدنی. نامشون چی است؟ ابی واقد الليثی حارث بن عوف است. کنیشون ابی واقد الليثی از مدینه هستند. امام بخاری میگن که شهید بدرا مع النبی، با بدر در جنگ بدر اشتراک کردن با همراه پیامبر صلی الله علیه و آله. قال ابن حبان فی الثقات ابو واقد الليثی شهید بدرا. ابن حبان هم در کتاب الثقات مجله سوم صفحه 72 میگن که ابو واقد الليثی شهید بدرا. احمد ابن حنبل میگن، احمد ابن علی ابن منجویه الاصبهانی میگن که ابو واقد الليثی شهید بدرا مع النبی صلی الله علیه و سلم و در مکه وفات کردند. بارک الله فیکم. در حالتی که سنه 68 هجری بود، در سن 70 سالگی در مکه وفات کردند. ابو واقد الليثی بالعموم متن این حدیث شاذ است، یا که بگم شاذ نیست، نامقبول است. مخالفت به واقعیت میکند. مخالفت به واقعیت رو بعض از علما شاذ هم گفتند، زیرا که در این حدیث آمده است که ما نو مسلمان شده بودیم، در حالتی که ابو واقد الليثی پیش از فتح مکه مسلمان شده بودند. انا این است که متنش قبول نیست. اما مسئله دوم، مسئله سند این حدیثی که امام احمد روایت کردند، در سندش ابی سنان وجود دارد. سنان ابن ابی سنان. سنان ابن ابی سنان مجهول است. مجهول. جهالتی که حالش کی بودنش، حالتش معلوم نیست. خیلی که عقیلی در زیر روایت حدیثی که السواک یزید الرجل فصاحه، مسواک کردن به مرد فصاحت را زیاد میکند. در زیر همون حدیث میگه که فقال العقیلی، در زیر من حدیث رو کی روایت میکرد؟ حدیث عمرو بن داود عن سنان ابن ابي سنان مجهول كشيخه والحديث منكر. حدیثی که سنان ابن ابی سنان روایت میکند مجهول است. سنان ابن ابو سنان مجهول الحال است به مانند شیخش، و حدیثی که سنان ابن ابی سنان روایت میکرد حدیث منکر است. نظر کنید به کتاب میزان الاعتدال فی نقد الرجال جلد سوم صفحه 193. سنان ابن ابی سنان امرش معروف است در نزد علمای محدثین و متقدمین و حتی متأخرین معاصر که ضعیف است. بارک الله فیکم. پس منوی در کتاب فیض القدیر شرح الجامع الصغیر از احادیث البشیر النذیر صفحه 141 میگوید، در زمانی که حدیث سواک یزید الرجل فصاحه میگوید که هو من حديث عمرو بن داود عن سنان بن سنان عن أبي هريرة قال الجوزي حديث لا أصل له. حديث كي سنان بن أبي سنان روایت میکرد اصل ندارد،
زیرا که عمرو و سینان هر دویش هم چی است؟ مجهولان است. خیلی که عقیلی میگن که عمرو و سینان مجهولان والحديث منكر غیر محفوظ. حدیثی که سینان ابن ابی سینان روایت میکند یا عمرو در درونش وجود دارد، عمرو، این حدیث چی است؟ حدیثی نامقبول است، منکر است. و ذهبی در کتاب میزان در ترجمه عمرو ابن داود میگه که مجهول کشیخه. شیخ عمرو ابن داود کیست؟ سینان ابن ابی سینان. یعنی امام ذهبی هم عمرو ابن داود و سینان ابن ابی سینان رو مجهول میگن. حدیثی که سینان ابن سینان روایت میکنه ضعیف است. پس امام احمد ابن حنبل در کتاب مسندشون این حدیث رو از سند روایت میکنن که در همون سینان ابن ابی سینان است که مجهول است، متروک است، به حدیث این مقبول نیست. سبحان الله. بارک الله فیکم. انا این است که ما باید خوب دقت بدیم. اما سند دومی که روایت میکند ابن ابو حاتم الرازي از كثير ابن عبد الله المزني روایت میکند. در اسناد روایت دوم هم كثير ابن عبد الله است، از پدرش از بابایش روایت میکند. كثير ابن عبد الله کیست؟ روایتی که دوم، این حدیث فقط به دو روایت ثابت شده است. روایت امام احمدی که از سینان ابن ابی سینان کردن و از عمرو ابن داود کردن ضعیف است، متروک است، منکر است، اصلا حجت گرفته نمیشد. روایت دوم که ابن ابو حاتم کردند از کثیر ابن عبدالله، ببینید امام شافعی کثیر ابن عبدالله را که در سند این حدیث اصلا چی میگن؟ کثیر ابن عبدالله المزنی رکن من ارکان الکذب، رکن از رکنهای دروغگویی است، رکن از رکنهای دروغ است، قبول نیست. در تحفة الاحفظی شرحی امام الترمذی، یعنی سنن الترمذی را وقتی که مبارک فوری شرح میکنن در تحفة الاحفظی مجله پنجم بود والله اعلم صفحه 126 میگوید باب ما ذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلح بين الناس وكتاب المجروحين لابن حبان باب الكاف عند ترجمة الرجل وكتاب التنبير شرح جامع الصغير. انا من در همین کتاب مجله پنجم صفحه 126 میگه قال ابو حاتم الرازي ليس بالمتين تهذيب الكلام ترجمته. ابو خيثمه میگه که قال لي احمد بن حنبل لا تحدث عنه شيئا، لا تحدث عنه شيئا. احمد ابن حنبل گفتن که از همین کثیر ابن عبدالله المزنی یگان سخنی روایت نکن، روایتش قبول نیست. ابراهیم ابن المنذر الحزامی میگه که ان مطرف ابن عبدالله المدنی رأيته كثير ابن عبد الله بن عمرو بن عوف المزني وكان كثير الخصوم ولم يكن احد من اصحابنا ياخذ عنه. یگان نفر از صاحبان ما از کثیر ابن عبدالله المزنی روایت نمیکرد. در کتاب تهذیب الکمال معروف است. ابو داود میگه که کان احد الكذابین، کثیر ابن عبدالله یک از دروغگویان بود. ابو زرعه الرازی وفات کننده 264 هجری میگوید ابن ابي حاتم ان ابي زرعه واهی الحديث، یعنی کثیر ابن عبدالله واهی الحدیث است، قوی نیست. بارک الله فیکم. این از سخنهای علما. دارقطنی میگه که متروک الحدیث، یحیی ابن معین میگه که بارک الله فیکم و کثیر ضعیف، کثیر ابن عبدالله ضعیف است، ضعیف الحدیث. و در جای دیگر میگن که یحیی ابن معین معروف هستند، یک از محدثین سلف، امام اهل سنت و جماعت، میگن که لیس بشیء، کثیر ابن عبدالله هیچ چیزی نیست. این چنین سخنهای علما در این موضوع به نهایت زیاد است. پس برادرانم و خواهران موحدم، حالا شما فهمیدید که این حدیثی که میبینید در شاشه در روی اکران خود به دو طریق روایت شده. امام احمد روایت کرده از طریق سینان ابن ابی سینان، متروک است، مقبول نیست، منکر است. و ابن ابی حاتم روایت کرده از طریق کثیر ابن عبدالله، متروک است، مقبول نیست. اکنون سوال است، حدیثی که متروک است، حدیثی که ضعیف است، منکر است، آیا از همین حدیث حجت گرفتن ممکن است؟ البته که
منهج ما اهل سنت و الجماعت همین است که ما از حدیث متروک، از حدیث منکر، از حدیثی که سندش ضعیف است و متنش هم مخالف به حقیقت است حجت نمیگیریم. زیرا که یک مسئله شرعی را وقتی ثابت کردن حدیث باید سندش صحیح باشد، اول شروط صحت رو داشته باشد، اول صحیح و متصل اسناده لم يشذ او يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه و نقله، یعنی این 5 شرط صحت رو داشته باشد. ضعیف باشد این چی است؟ این منکر است، قابل قبول نیست، حجت گرفته نمیشه. و سؤال ما به مرجعه ها همین است که شما دعوا دارید، مرجعه های زمانه که میگوید ما منهجمون اهل سنت است، پیروی از سلف صالح میکنیم. یک سلف صالح رو بیارید که در مسائل اعتقادی که در مسائل از مسائل اصول دین است، مسائل توحید، مسائل شرک و غیره، حدیثی ضعیف را حجت بداند و مخالف با یک حدیث ضعیف مخالف به دیگر آیات های قطعی بشه. بارک الله فیکم. آورده نمیتوانید. این بود سندن، جواب این حدیث سندن. پس این حدیث ضعیف است. حالا بیایید اگر که ضعیف باشد هم در بالای این حدیث صحبت بکنیم. اگر بگفتیم که بیایید تصور کنیم، برای آموختن تصور کنیم که این حدیث صحیح است، این حدیث تصور کنیم که صحیح است. در بالای این فهم حدیث 4 مذهب وجود دارد. خوب دقت بدید، در بالای حدیث ذات و انوات 4 مذهب وجود دارد. مذهبی مشرکین از صوفی های قبوری. صوفی های قبوری فهم اول از اینا است که میگویند قوم حضرت موسی اله طلب کردند، مشرک نشدند، کافر نشدند. قوم صحابگان حضرت محمد شرک را طلب کردند، مشرک نشدند. پس از غیر الله طلب کردن این شرک نیست، این جایز است. مشرک های صوفی ها همین حجت رو میگیرد، حدیث ذات انوات رو، و توسل گرفتن که توسل های شرکی از شرکیات است، از شرک اصغر است حتی شرک اکبر است، جایز میداند به دلیل همین حدیث ذات انوات. این فهمی قبوری ها است. فهمی دوم فهمی مرجعه های غلات، دفاع کننده ها از مشرکین است، مجادل کننده ها از مشرکین، برادران مشرکین که اینها میگویند این حدیث دلالت به عذر بالجهل میکند. یعنی صحابگان رضی الله عنهم به شرک اکبر واقع شدند، اما از سبب اینکه جاهل به دین بودند، در اصول دین که جاهل بودند و پیامبر به اونها تعلیم نداده بودند، نفهمیده بودند، نه مسلمان بودند، از همین جهت به اینها جهل عذر شد و الله سبحانه و تعالی و رسولش اونها را بخشیدند و کفر نگفتند. این فهم هم فهمی باطل است، فهمی مرجعه ها است و مرجعه های زمانه انا از مدخلی ها، از حزبی ها، از مترددین و مذبذبین، از صوفها همین سخن رو میگن، منحرفین. مذهب سوم مذهب خوارج ها هست که میگویند صحابگان در اینجا به شرک اکبر واقع شدند و مشرک شدند. البته سخن خوارج ها رو ما از لازم مذهبشون میگیریم، همچنین سخن رو خوارج ها در کجا گفته است؟ از لازم مذهبشون میگیریم. و مذهب چهارم مذهب اهل سنت و جماعت است که میگویند صحابگان در اینجا شرک اکبر را انجام ندادند و اکثر علما میگن که شرک اصغر را هم انجام ندادند و بعضی از علما میگن که شرک اصغر را، این عملشون شرک اصغر بود و بعضی میگن که این عملشون تشبیه بود. فقط از پیامبر اجازت طلبیدند یک وسیله غیر مشروع را و این کارشون کفر اکبر و شرک اکبر نبود. از همین جهت پیامبر اینها را تکفیر نکردند و جهل در اینجا عذر بودن یا نبودن هیچ دخلی ندارد و این حدیث اصلا حجت برای جهل عذر بودنش در اصل اسلام به هیچ تعلق این موضوع جهل عذر بودنش در اصول دین ندارد، زیرا که فعل صحابگان در اصول دین در مسئله کفر اکبر ظاهر و شرک اکبر ظاهر نبود. بعض از علما تشبیه گفتند و بعض از علما گفتند که شرک اصغر است. بعضی از علما گفتن که شرک اصغر نیست، فقط تشبیه بود. چه که در لباس پوشیدن بعضی تشبیه میکرد، گناه کبیره بود، تمام همین رو. بارک الله فیکم. اما مرجعه ها چی گفتن؟ مرجعه های اینجا دو مذهب الان
با هم دیگر در بالای این حدیث مناقشه دارد. در بالای حدیث ذات انواد از این 4 مذهب 2 مذهب با هم دیگر مناقشه دارد. مذهب اهل سنت، مذهب حق، مذهب بگوییم موافق قرآن و سنت و فهم سلف، طایفه منصوره، فرقه الناجیه مع اهل سنت و الجماعت، و مذهب مرجئه ها، دفاع کنندگان مشرکین در بالای این حدیث با هم دیگر مناقشه میکنند. مرجئه ها این حدیث را میگیرند و میگویند هؤلاء الصحابه ارادوا الشرك ولم يكفرهم النبي صلی الله علیه وسلم وعذرهم بالجهل. این صحابگان یک چند هزار نفر مرجئه ها گفته شدند، میگویند که این صحابگان از پیامبر شرک را طلب کردند، شرک را اراده کردند، اراده کردن شرک اکبر است و پیامبر صلی الله علیه و سلم اینها را تکفیر نکردند در حالتی که صحابگان به شرک اکبر واقع شده بودند و عذر دادن به جهل. اهل سنت میگن که این عملشون شرک اکبر نبود، از همه سخت‌ترین سخن اهل سنت این شرک اصغر بود، طلب کردن غیر وسیله غیر مشروع بود. و من اعتقاد دارم که نه شرک اصغر نبود و من این سخن را از سخن‌های علما در مذهب ابن تیمیه، امام شاطبی و امام ابن شوکانی میگیرم که مذهب اینا میگن که این شرک اصغر هم نبود، این فقط تشبیه بود به کفار، در سوال کردن تشبیه کردن، اما عملشون نه شرک اکبر بود نه شرک اصغر بود. حالا بیایید ما به شبهات مرجئه ها در اینجا جواب بدهیم. از این حدیث ضعیف یکمین جواب ما به مرجئه این است که حدیثت ضعیف است، حجتت باطل است و اصلا این حجتی تو رو ما قبول نداریم. این جواب اول. جواب دوم، اگر فرض بکنیم که این حدیث صحیح است، این است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا صحابگان را تکفیر نکردند به خاطر اینکه صحابگان شرک اکبر را انجام ندادند. اولا ما چه اعتقاد میکنیم؟ آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که دعوت میکردند یک کس را به اسلام داخل شدنش اسلام را میفهمانیدند یا نمیفهمانیدند؟ اون کسانی که از صحابگان بعد از فتح مکه مسلمان شدند، آیا اینها معنای لا اله الا الله را فهمیده مسلمان شدند یا نفهمیده فقط لا اله الا الله گفتند و نفهمیدند معناش؟ هر کسی بگوید که صحابگانی که در فتح مکه مسلمان شدند بعد از فتح مکه معنای لا اله الا الله را نفهمیدند، توحید را نفهمیده مسلمان شدند، کافر است. خودش کافر است. طعنه به رسول الله دارد میزند و طعنه به صحابگان میزند. طعنه به رسول الله میزند که رسول الله در وقت دعوت توحید را نفهمانیدند، طعنه به صحابگان میزند که صحابگان مسلمان میشدند اما توحید را نمیفهمند. پس یک راهی اساسی و اصل باقی میماند که صحابگان وقتی که لا اله الا الله محمد رسول الله میگفتند معنای لا اله الا الله را میفهمیدند که غیر الله را نباید دعا کنند، از غیر الله نباید طلب بکنند و همین را فهمیده انکار میکردند غیر الله را و الله را اثبات میکردند و این یقینا بود. حتی ابو جهل معنای لا اله الا الله را فهمیده از همین جهت قبول نکرده بود که اجعل الالهه الها واحده ان هذا لشیء عجاب. ابو جهل معنای لا اله الا الله را فهمید که فقط یگانه دعا کردن و عبادت کردن و پرسیدن الله است و به غیر الله توکل کردن و محبت کردن و پرسیدن و عبادت کردن حرام است. این فهمیدگی بود، از همین جهت قبول نکرد. صحابگانی که در فتح مکه مسلمان شدند اینها معنای لا اله الا الله را فهمیدند که پرسیدن درخت، از درخت یک چیز پرسیدن این شرک اکبر است. مثل مشرکین در گرد درخت اعتکاف نشستن و درخت منفعت رساننده و ضرر رساننده گفتن شرک اکبر است. صحابگان اینو میدونستند. اگر شما بگویید که صحابگان جاهل بودند نمیدونستند، اعوذ بالله به کفر واقع میشید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فهمونیده بودند. اما صحابگان چی فکر کردند؟ گفتند که اگر ما از صاحب شریعت پرسیم، صاحب شریعت کی است؟ صاحب شریعت پیامبر صلی الله علیه و سلم در بین اونها زنده بودند، از جانب الله نماینده رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر ما از رسول الله سوال کنیم که ای رسول الله اگر اجازت باشد به ما یک درخت رو قرار بدهید، یک درخت گرفتنش به اجازت دهید، زیرا که شما یک چیز جایز یا ناجایز شما میگوید، ما حالا این درخت نمیگیریم، ما نگرفتیم. ببینید صحابگان حالا درخت نگرفتند، حالا درخت عبادت نکردند، از پیامبر پرسیدند که پیامبر اگر اجازت باشد به ما اجازه بدهید، از جانب الله به شما اگر اجازه باشد شما به ما اجازه بدهید یک درخت رو وسیله بگیریم، تبرکن
که یراقهای خود را، اسلحه خود را، شمشیر و لباسهای جنگی، سپر و نیزه خود را، کلاه خود را به این درخت آویزان بکنیم و الله به این درخت یک وسیله کردن را به واسطش به ما اجازه بدهد. این درخت را درخت مبارک قرار بدهد الله، چهره که حجر الاسود را سنگ مبارک قرار داد، چهره که خانه کعبه را مبارک قرار داد، این درخت را هم مبارک قرار بدهد و به وسیله همین درخت ما تبرک جوییم و به وسیله همین درخت به ما برکه بیاید. سبحان الله. چهره که خانه کعبه خانه مبارک است، حجر الاسود را بوسه میکنیم و غیره و غیره، زیرا که الله مبارک قرار داده. اگر در همین حالتی که صحابگان سوال کردن، پیامبر میگفتند که بله الله به شما اجازه داد، اگر بگیم تصور بکنیم بله الله به شما اجازه داد، این درخت برای شما مبارک است، لباسهای خود را آویزان بکنید، لباس شما پربرکه، شمشیر شما پربرکه میشود، میگفتند تا امروز همون درخت مبارک میشد. اما پیامبر فهمیدن که صحابگان شرک اکبر را نمیپرسند، فهمیدن که صحابگان معنای لا اله الا الله را فهمیده بودند. پیامبر فهمیدن که صحابگان مقصدشان عبادت درخت نه، فقط تبرک جستن است. از همین جهت فهمیدن که این شرک اکبر نیست، اما به نهایت سخت جواب دادند، تغلیظ، شدیدگیری کردند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه همین صحبت هم نباید در باب توسل غیر مشروع بشه. پیامبر گفتند الله اکبر، الله بزرگ است، شما داره چی میگوید؟ این سخن شما به مانند سخن همون قوم موسی است که به شرک اکبر واقع شده بودند. انکنون ببینید، اولا درخت رو وسیله گرفتن، تبرک از درخت، یعنی درخت رو مبارک گفتن، الله یک درخت رو مبارک بگوید، اینجا می شود اگر یک چیز رو الله مبارک قرار داده باشد این می شود توسلی مشروع. اگر یک چیز رو الله مبارک قرار نداده باشد این می شود تبرک مشروع بود. تبرک مشروع اگر یک چیز رو الله مبارک قرار داده باشد. اگر یک چیز رو الله مبارک قرار نداده باشد و ما رویم و او رو تبرک بگیریم، این تبرک غیر مشروع میشه. تبرک غیر مشروع در اصل شرک اصغر است. یک نفر مرجئه بیاید و بگوید که تبرک غیر مشروع شرک اکبر است. مرجئه ها اگر شما بگویید که تبرک غیر مشروع شرک اکبر است، تکفیری ترین آدم ها شما هستید. مثلا حاجی ها امروز به حج می روند و در ادای حج بسیاری اونها به مخالفات های شرعی و در عموم مخالفت تبرک غیر مشروع واقع میشن. مثلا به غار حرا می روند و در غار حرا تبرک میجویند، سنگ ها را مسح میکشند، در درونش نماز میخوانند، گمان میکنند که همین کار را انجام بدهند به اونها الله برکه میدهد، به لباس اونها، به نور اونها، به چهره اونها، به سلامتی اونها الله برکه میدهد. آیا همین عملی که حاجی ها در غار حرا میکنند یا در غار صبر میکنند همین تبرک مشروع هست یا تبرک غیر مشروع؟ میگیم که تبرک غیر مشروع، زیرا که الله و رسولش اجازت ندادند. در هیچ جای نیامده است که در غار حرا روید یگان کاری کنید ثواب میگیرید، مسح کشید، سنگ رو دست زنید، اینجوری نیست. پس این مبارک قرار دادن این مکان بدون حجت است. اما آیا می شرک اکبر است یا شرک اصغر است؟ شرک اصغر است. اگر عمل را کنه شرک اصغر است. صحابگان نکردند. صحابگان آیا درخت را مبارک قرار دادند؟ آیا درخت را تبرک مشروع کرد، تبرک غیر مشروع کردن؟ نکردند. اگر نکرده باشند به شرک اصغر هم واقع نشدند. فقط همین سوال کردنشون، نمودی سوال کردنشون، وجهی سوال کردنشون، او طریقه که سوال کردن طریقه و منهج زیبا نبود، بی‌زیب بود. و پیامبر به نهایت غضب پیامبر آورد. نمودی سوال کردنشون به سوال کردن قوم موسی مانندی کرد. فقط تشبیه به کفار کردن، تشبیه در نمودی سوال کردن. از همین جهت این عملشون فقط گناهی تشبیه رو دارد. گناهی کبیره کردن، گناهی کبیره کردن. قول راجع گناه کبیره. اگر باز کمی سخت‌تر رویم، بعضی از علما میگن که این غایت و بالاترین درجه کاری که صحابه کردن شرک اصغر است. به شرک اکبر ذره نزدیکی نمیکنن. ما سخن علما رو به شما قرائت میکنیم. و بالاخره برادران عزیزم، اینجا مسئله تشبیه است. تشبیه. مرجئه های زمانه میگویند که
صحابگان مشرک شدند، ما میگیم که ای مرجعه ها حجت شما چیست که صحابگان مشرک شدند؟ میگویند که پیامبر صحابگان را تشبیه کردند به قوم موسی. قوم موسی که مشرک شده بودند. بله، در بالای قوم موسی سه قول است. بعضی از علما میگن که اونها مشرک نشدند، اگر میکردند مشرک میشدند. بعضی از علما میگن که مشرک شدند و توبه کردند و بعضی از علما مشرک شدند و غیره. بالاخره قول راجع همین است که قوم موسی علیه السلام که اله طلب کردن مشرک شده بودند و بعضی از علما میگن که مشرک نشده بودند. اختلاف کردن در این باب به مسئله صحابگانی که امروز موضوع تنوع داریم هیچ تعلق ندارد، باکی ندارد. اگر گفتیم که قوم موسی علیه السلام مشرک شده بودند، قول علما هست، گفتیم که او قوم موسی که گفتند که اجعل لنا الها کما لهم آلهه، اجعل لنا الها کما لهم آلهه، سوره اعراف 138. قوم موسی به این قولشون مشرک و به شرک اکبر واقع شدند. بگوییم پیامبر صحابگانی که شرک اکبر را نکردند، شرک اصغر را نکردند، فقط سوال کردند از پیامبر، تشبیه کردند به مانند کردند به قوم موسی. مرجئه میگن که همین مانند کردن معنا تشبیه معناش این است که 100% هم از نمود سوال، هم از نمود عمل، هم از نمود حکم صحابگان مثل قوم موسی شدند. چی حکمی که قوم موسی گرفت همون حکم صحابه میگرفت، چی عملی که قوم موسی کرده باشد همون عمل را گویا که صحابگان کردند، و چی سوالی که او سوال را قوم موسی کرده باشد همون سوال را گویا که صحابگان کردند. این باطل است و این دلالت به جهل مرجئه ها میکند. چرا برادران عزیزم؟ شما بین دو کلمه خوب دقت بدهید، کلمه تمثیل و کلمه تشبیه. ریشه مثل و شبه. چرا الله به ما دو کلمه را داد، کلمه تمثیل و تشبیه را؟ در توحید اسما و صفات در این باب علما بینات زیاد سخن کرده. معنای تشبیه این است که اولا بگید کلمه تمثیل، معنای تمثیل چیست؟ معنای تمثیل این است که یک کس را به یک کس اگر تمثیل بکنیم، مثل بدهیم، مثلا شما مثل فلان کس بگوییم، در اینجا چی می شود؟ 100% است. هم حکمش هم نمودش 100%، 100% گویا که یک کس مانند کسی دیگر است. این را مثل گفته می شود. برای همین ممثله ها هست. ممثله ها کسانی هستند که الله را 100% به مانند مخلوق می دانند. 100%. چخیلی که انسان است، اعوذ بالله، ممثله ها الله را انسان می دانند. اینها ممثله هستند. اما مشبهه ها دیگر چیز هستند. تشبیه این مانندی 100% نه، مانندی در بعضی از جزئیات است. مثلا مشبهین در صفت الله را در بعضی از صفاتش به صفات مخلوقین تشبیه میکنند، نه در همه جا. تشبیه گفتن کلمه این مانندی 100% نه، مانندی قسمی از مسائل. از همین جهت پیامبر صلی الله علیه وسلم در این حدیث مثیل نکردند، صحابگان را مثل ندادند به قوم موسی، بلکه صحابگان را تشبیه دادند به قوم موسی. تشبیه در چی؟ در جزء از مسئله هست. پس تشبیهیت، شبهیت، مانندی در چی بود؟ در سوال کردن بود. سوال صحابگان، طرز سخنکنیشون، طرز سوال دادنشون به پیامبر مثل سوال دادن قوم موسی بود. فقط سوال دادن به سوال دادن مانند بود. اما حکم قوم موسی دیگر حکم بود، حکم قوم پیامبر دیگر حکم است. چیزی که آنها طلب کردن شرک اکبر بود، دیگر مسئله بود. چیزی که آنها طلب کردن دیگر مسئله هست. اما به ما یک درخت قرار بدید، به ما مانند بود به ما یک اله قرار بدید. اله دیگر چیز است، درخت دیگر چیز است. اله برای عبادت است، درخت برای تبرک بود. مسئله از هم دیگر فرق دارد. این رو باید خوب بدقت بدیم. این جهلای مرجئه از این بیخبر هستند. آیا این سخن را من خودم میگویم؟ نه برادران عزیز. این سخن را تشبیه، مسئله تشبیه را علما میگویند. بارک الله فیکم. که مسئله تشبیه انا همچنین معنی دارد. ابن القیم الجوزی رحمه الله در کتاب الداء والدواء صفحه 181 میگویند ولا يلزم من تشبیه الشیء بالشیء اخذه بجمیع احکامه. لازم نیست که وقتی که یک چیز را به یک چیز مانند کرده شود
همه حکم یک چیز را مانند حکم دیگر کرده شود. یعنی یک چیز را مانند اگر به یک چیز بگویم تشبیه بکنیم، تمثیل نه، تشبیه بکنیم، معنیش این نیست که 100% مثل همون است، حکم همون رو میگیرد. نه، این چنین نیست. میگه خوب دقت بدید. بارک الله فیکم. عیناً همین سخن رو دیگر از علما گفتند. بارک الله فیکم. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث های دیگر تشبیه را انجام دادند. مرجئه ها وقتی که میگویند که حدیث ذات انواع تشبیه است، تشبیه 100% است، چخیلی که قوم موسی پرسیدند اینا پرسیدند، چخیلی که قوم موسی مشرک شدند اینا مشرک شدند، اگر این چنین بگوید بیایید دیگر سخنهای پیامبر را هم باید همچنین معامله بکنیم. یک قاعده رو وقتی که گرفتید باید در دیگر حدیث ها هم همچنین قاعده بگیرید. اگر به قاعده مرجئه ها ما تشبیه را 100% مانندی تمثیل بگوییم، پیامبر در حدیثی که در مسند آمده است میگن که مدمن الخمر کعابد الوثن. مدمن الخمر یعنی شرابخوار، کسی که بسیار شراب می نوشد، به مانندی بت پرست است، به مانندی عبادت کننده وثن است. پیامبر در اینجا تشبیه کرده ایستادن شراب نوش را به عابد الوثن، عبادت کننده غیر الله، یعنی تشبیه شراب نوش به مشرک. از نظر مرجئه ها از این میبرد که عرق نوش مشرک است، اما از نظر اهل سنت این چنین نیست، زیرا که معلوم است که مدمن الخمر این مشرک نیست. اما در جزئیات مدمن الخمر، کسی که مدمن الخمر است، شراب نوش شده، شراب خوار شده، یک جزءا مانندی به مشرک دارد. چی مانندی دارد؟ این هم خمار است. شراب نوش خمار شراب است، از شراب نوشی جدا شده نمیتواند. مشکل است، به نهایت مشقت است که از شراب نوشی جدا شود. و این چنین مشرک هم از شرکش به زودی جدا شده نمیتواند. بین مشکل است. از نظری جدا شده نتوانستن اینها در جزئیات به هم دیگر مانند است. این را مثالی حقیقی میگن، این را فهمی اهل سنت و جماعت میگن. پیامبر مثلا تشبیه کردن، خیلی که در حدیث امام بخاری آمده است که پیامبر شبی چور دیدن، ببینید مهتاب را، دیدن مهتاب را به دیدن الله تشبیه کردند. از نظر مرجئه ها و صوفی های قبوری گویا که الله مثل مهتاب است، زیرا که مرجئه ها تشبیه میکنند، تشبیه را تمثیل میدونند، و صوفی ها هم فهمشان مثل فهمی چی است مرجئه است. صوفی های قبوری میگن که اهل سنت شما چی هستید؟ الله را تشبیه به مهتاب میکنید، شما مجسمه هستید. میگن ما میگیم که نامعقول کردید، شما جهلان نفهمیدید. در اینجا پیامبر تشبیه کرده ایستادند. تشبیه 100% نیست، یعنی مهتاب مثل الله، الله مثل مهتاب نیست. نمودی نظر کردن. چگونه که به مهتاب نظر میکنید آسان است، در همه جا میتوانید این چنین به الله همچنین آسان نظر میکنید. یک روز حضرت علی از نزد یک قوم میگذشتند که این قوم شخمات میباختند. شخمت، شطرنج میبو، بازی شطرنج میکردند. حضرت علی گفتند ما هذه التماثيل التي انتم لها عاکفون؟ این بت ها چگونه چیزایی هستند که شما در گردش اعتکاف کردید؟ یعنی اینها را مشرک گویا که گفتند. به ظاهر سخنی اگر حضرت علی از نظر مرجئه نگریم گویا که حضرت علی شطرنج بازها را مشرک گفتند، اما تشبیه در اینجا تشبیه جزئی هست. انا این چنین ما باید نظر بکنیم، این چنین ما باید نظر بکنیم. بارک الله فیکم. انا این از قاعده دیگر. برادران عزیزم، ما علم اصول فقه داریم. جواب دیگری ما این چنین است. ما این چهارمین جواب، پنجمین نمودی جواب است. شما نوشته بگیرید، خوب دقت بدید. علم اصول فقه است که مرجئه ها از علم اصول فقه فرسخ دور است. در علم اصول فقه قاعده است: الدلیل اذا تطرق عليه احتمال بطل منه استدلال. دلیل، همین دلیل یعنی حدیث یا آیت، این دلیل است. وقتی که در بالای همین حجتی که شما میگیرید، همین دلیلی که شما میارید، در بالای همین دلیل اگر احتمال به وجود آید، احتمالیت به وجود آید، معنایش یک دو سه نمود معنا بدهد، علما دو سه نمود معنا بدهند، حجت گرفتن از همین دلیل در یک مسئله معین و در اساس همین مذهب را بنا کردن باطل است و جایز نیست.
دلیل اذا تطرق عليه الاحتمال، اگر به او احتمال وارد بشود، بطل منه استدلال گرفتن از این دلیل باطل است. این قاعده مجمع علیه است. بر بالای این حدیث ذات و انواع احتمال آمد. احتمال همین است که 4 مذهب یکم وجود دارد، این احتمال است. احتمال دوم همین است که بعضی از علما این را شرک اصغر گفتند و بعضی از علما تشبیه گفتند و مرجعه ها با دیگر چیز گفتند. احتمال که آمد بیاید این حجت نمی شود در مسئله عذر بالجهل. انا این است که شما مذهبی باطلیتون بیان می شود که نه در اساس اصول مذهبی اهل سنت، نه در اساس اصول علمی، بلکه شما در اساس فقط نظر خود، در اساس مذهبی باطل خود نظر میکنید و سخنهای علما رو هم از این طرف و اون طرف نصفاً غیر کامل ذکر میکنید. انا این بود سند حدیث، فهم حدیث و حالا ما در بالای حدیث ذات و انواع سخنهای علما رو ذکر میکنیم. ان شاء الله وقتی کمی طولانی هم بشود، لیکن دیگر علاج نیست تا که این حدیث کاملا به شما بیان بشود که مرجعه شما رو چقدر یعنی به گمراهی میبرند، چقدر تدلیس دارند. ابن تیمیه رحمه الله بارک الله فیکم، ببینید اولا امام شاطبی رحمه الله میگوید، اولا بیاید سخن علی بن خضیر الخضیر رو خونیم. علی بن خضیر الخضیر میگه که جواب این است که انما طلبوه حدیث العهد بالاسلام من الرسول صلی الله علیه و آله من الشرك الاصغر. علی بن خضیر الخضیر میگه که اون چیزی که صحابگان نو مسلمان شده، نو به اسلام در آمده از رسول الله سوال کردن، این چی بود؟ از شرک اصغر بود، ولیس من الشرك الاکبر، از شرک اکبر نبود. حيث ارادهم التبرك والطلب بالمخلوق لا منه. یعنی حادثه صحابگان میفهمند که صحابگان اراده کردند که تبرک بجویند و طلب بالمخلوق و طلب کنند الله را به واسطه مخلوق، نه خود مخلوق را. لا منه، صحابگان اراده طلب کردن از خود مخلوق، از خود درخت نکردند، بلکه به واسطه درخت، یعنی تبرک. و هذا من الشرك الاصغر، این از شرک اصغر است. الذي لا يكفر فاعله، شرک اصغر فاعلش کافر نمیشه و شاید در نزد مرجعه کافر بشه. مرجعه‌ای که از یک جانب مرجعه، از جانب دیگر خوارج است. و هو من قبیل التشاؤم و لبس التمائم و قولهم مترن بنوع كذا ای بسبب الكوكبی. این حدیث ذات و انواع به مانند تشاؤم است، به مانند تمائم است. تومار، تشتاب به بدن یک ملچه، یک چیزی رو آویختن است و به مانند قول صحابگان است که صحابگان یک روزی خستند، خیلی که حدیثی است که بندگان من امروز خستند قسمشون مؤمن به من و کافر به من گفتند. با الله با پیامبر صلی الله علیه و خبر داد، یعنی مطرنا بنوع کذا و کذا، با ما باران باریده شد به سبب استوره گفتند. این یعنی شرک اصغر است. حدیث ذات انواع هم به مانند همین حدیث ها شرک اصغر است. ثم انهم طلبوا مجرد المشابهه للكفار. بعد از این باید بدونید که صحابگان از پیامبر طلب کردن فقط مجردی مانندی به کفر را. حيث ارادوا منه ان يجعل لهم شجر، اونها از پیامبر خواستند که یک درخت رو قرار بدهد، ینوتون بها السلاح، که به این درخت سلاح‌هایشان را آویزان بکنند، و استمدون بها وليس منها، فرقش را خوب دقت بدید، و طلبی کمک بکنند از الله به سبب تبرک این درخت. وليس منها، از خود درخت طلبی کمک نه، یعنی ای الله تو این درخت رو مبارک کن و این درخت مبارک رو سبب کن که به اسلحه ما برکه بدهد. این شرک اصغر است. اما از خود درخت اگر طلب کنن که ای درخت، اعتقاد کنن که درخت خودش این برکه میدهد، درخت خودش به ما قوه میدهد، این البته فایده میدهد، بگن این شرک اکبر است. اما اینها شرک اکبر رو انجام ندادن. شما خوب دقت بدید. و هناك فرق بین الطلب من المخلوق و بین الطلب به. اینجا فرق وجود دارد، میگن فرق بین طلب کردن از مخلوق، از خود مخلوق به واسطه از خود مخلوق بگید که یک چیزی رو طلب بکنید، فایده رو طلب بکنید، منفعت رو یا که دفع المضره رو طلب بکنید، این شرک اکبر است. اما و بین الطلب به، اما
به واسطه بگویم تبرک به الله این را طلب بکنید، یعنی بگوید که الله این درخت را تبرک قرار داد، این درخت را ما مبارک میکنیم و به همین سبب به ما فایده میاد، گوید این شرک اصغر. ولذلك سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، برای همین از پیامبر صلی الله علیه و آله پرسیدند ذلك فقالوا اجعل لنا ذات انواط، به ما ذات انواط قرار بده، ای شجره يعلقون بها سلاحهم لتنزل بها البركه من الله تعالی، یعنی یک درخت رو ای پیامبر به ما قرار بده که ما سلاح‌های خود را آویزان بکنیم و الله به همین درخت برکه بدهد و درخت برکه الله داده را به این اسلحه ما بگذراند، تقسیم بکنه. فصاروا مثل بني اسرائیل فی طلب مشابهة المشرکین لکنهم فی شرک الاکبر، اینها صحابگان در اینجا مانندی کردند به بنی اسرائیل در طلب کردن مشابهت. یعنی چی ببینید، در طلب کردن مشابهت رو بعضی خوب نمیفهمند، یعنی چگونه ای که قوم موسی طلبی مانندی به مشرکین کرده بودند که مانندی اونها به ما یک چیز رو قرار بده، صحابگان هم در همین جا مانندی کردند به قوم موسی، گفتند که مانندی مشرکین به ما یک درخت بده. قوم موسی هم مشرکین را به موسی نشان داده، گفتند که مانندی مشرکین به ما اله قرار بده. قوم پیامبر هم یعنی بگویم صحابگان هم مشرکین را درختشان را نشان داده، مانندی اونها گفتند. یعنی در همین جا مانندی کردند به قوم موسی، اما احکام از هم دیگر فرق دارد. چرا؟ زیرا که قوم موسی در شرک اکبر بودند، لکنهم فی شرک الاکبر و هؤلاء الصحابه طلبوا مشابهة المشرکین فی شرک الاصغر. یعنی قوم موسی طلب مشابهت در شرک اکبر کردند، اما صحابگان رسول الله طلب مشابهت در شرک اصغر کردند. او ان طلبهم هذا قد يؤول الى شرك الاكبر مع طول الزمان لان البدع برید الشرك الاکبر. یا که میگویم که اگر پیش این راه گرفته نشود، همین شرک اصغر بعد از زمان طولانی، بعد از یک مدت شاید به شرک اکبر تبدیل آید، زیرا که شرک اصغر و بدعت این یک راه به سوی شرک اکبر است. این فهمی علمای معاصر از علی بن خدیر و غیره بود. حالا ببینید امام شاطبی رو ذکر میکنه. امام شاطبی در کتاب الاعتصام ذکر میکنه. امام شاطبی کسی هست که علم مقاصد شریعه را ذکر کرده، یعنی مقصد الله و رسول را به نهایت خوب میفهمه. شاید مرجئه بیان بگن که نه، امام شاطبی هم مقصدی به الله و رسول را، مراد الله و رسول را نفهمید، ما میفهمیم. امام شاطبی کتاب موافقات دارد در کتاب در مقاصد شریعه. شما مرجئه علم مقاصد شریعه را ندارید. مقاصد شریعه یعنی مراد الله و رسول را فهمیده نمیتوانید و فهم خود را فهم الله و رسول میگوید. امام علمای اهل سنت رو ببینید چی میگه. امام شاطبی میگه فقلنا یا رسول الله اجعل لنا ذات انواط، فقال عليه الصلاه والسلام قلتم كما قالت بنو اسرائيل اجعل لنا الها. یعنی حدیث رو ذکر میکند که صحابگان پیامبر به پیامبر گفتند که ای رسول الله به ما ذات انواط رو قرار بده، چگونه که بنو اسرائیل، پیامبر به اونها گفتند که چگونه که بنو اسرائیل موسی را سوال کردند همان گونه شما هم مرا سوال کردید. بنو اسرائیل به موسی گفته بودند که به ما اله قرار بده، شما باشید میگید که به ما درخت قرار بده. در دوامش امام شاطبی میگن که فان اتخاذ ذات انواط يشبه اتخاذ الالهه من دون الله لا انه هو. خوب دقت بدید، همانو که گرفتن ذات و انواط مانندی دارد، تشبیه دارد، مثیل نه تشبیه دارد به گرفتن اله من دون الله است، مانندی دارد اما مثلش 100% نیست. او شرک اکبر است، این شرک اصغر است. لا انه هو، خوب دقت بدید در همین جا، حالا اونجا ببینید حرکت. لا انه هو معناش این که فعل صحابگان 100% مثل فعل قوم موسی حکم کرده نمی شود. لا انه هو نفسه، نفسی همون چیز گفته نمی شود. برای چی؟ فلذلك لا يلزم الاعتبار بالمنصوص عليه ما لم ينص عليه مثله من كل وجه. تا زمانی که 100% از همه جهت مانند نباشد ما او را مثلش گفته نمیتونیم. اینجا تشبیه شد میگن، یعنی در بعض از جزئیات. از همین جهت مذهب امام شاطبی امین است که امام شاطبی از معنای سخنشان علما میگیرن، میگن که در اینجا حتی صحابگان شرک اصغر را هم انجام ندادن، بلکه این فقط تشبیه است، تشبیه به کفار. این گناه کبیره است. تمام. شیخ هم میگه فجعل قوله من باب المشابهه، قولشون از باب مشابهت است، لا انه نفس الفعل. سخن صحابگان که سخن کردند این از باب مشابهه به کفار است، یعنی گناه کبیره، از باب گناه کبیره.
لا انه نفس الفعل، نه اینکه صحابگان عمل صحابگان مثل عمل قوم موسی، نه، هر دوش برابر نیست. ولو انه كان نفس الفعل لما شك في كفرهم بذلك القول او غيره. اگر فعل صحابگان مثل فعل قوم موسی می بود، مثل صحابگان موسی می بود، هیچ کسی شک در کفر اینها نمیکرد بذلك القول او غيره. وانما المشابه هنا بدعه لا تقتضي التكفير. اینجا مشابهه شده است که این بدعت است و طلب تکفیر کردن نمیشد. ابن تیمیه رحمه الله را معینا همین رو میگن. فانکر النبی صلی الله علیه و سلم مجرد مشابهتهم الكفار في اتخاذ شجره يعكفون عليها معلقين عليها سلاحهم. در کتاب اقتضاء صراط المستقیم صفحه 314 رسول الله صلی الله علیه و سلم مجرد مشابهت کردن کفار را در گرفتن درخت و اعتکاف نشستن بر این و آویزان کردن سلاح‌ها انکار کردن. مجرد مشابهه، شرک اصغر هم نیست. مذهب ابن تیمیه همین است که این شرک اصغر نیست، حتی فقط مشابه است، یعنی تشبیه به کفر است، گناه کبیر است، از بدعت است. فكيف بما هو اطم من ذلك من مشابهتهم المشركين. در دوام سخن ابن تیمیه خود دقت بدید. و چگونه می شود از این سخت‌تر است از مشابه کردن با مشرکین، او هو شرک بعینه، یا که چگونه می شود. ببینید مقصد ابن تیمیه این است که پیامبر فقط در باب تشبیه کردن اگر این چنین سخنی سخت گفته باشند که تشبیه کردن شرک اکبر نیست، شرک اصغر نیست، بلکه فقط گناه کبیر است، چی رسد میگویند به شرک، خود شرک هو شرک بعینه، یعنی اگر شرک عین شرک رو انجام میدادند پیامبر اونها رو تکفیر میکرد. پیامبر اگر فقط در تشبیه کردن کفر سخت گفت زده باشد. شما به سخن ابن تیمیه خوب دقت بدهید. ابن تیمیه در دوام سخنشون عجایب سخن میکنن. در کتاب اقتضاء صراط المستقیم میگن که ولما كان المشركين يعقلون عليه اسلحه ويسمون ذات نواد الله اكبر، حدیث ذکر میکنن و در دوامش میگن که فانكر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مجرد مشابهه للكفار في اتخاذ شجره يعكفون عليها معلقين عليه سلاحهم، فكيف بما هو اعظم من الشرك من ذلك من مشابهه المشركين او هو الشرك بعينه. تو همین جا اومدیم دوام سخن شیخ رو نظر بکنید. فمن قصد بقعه يرجو الخير بقصدها. سخن ابن تیمیه در دوام سیاق سخنشون درباره شرک اصغر رفته شده است. یعنی معنای سخن ابن تیمیه این است که فعل صحابگان این مشابهت کفار است. اگر کمی سخت‌تر سخن کنیم شرکی اصغر است، از وی زیاد نمی‌شود. از همین جهت در دوام سخنشون میگویند که البته اهل سنت ما قاعده داریم که ما باید برادران و خواهران عزیزم سیاق کلام علما را خوب دقت بدیم. یعنی که یک عالم در یک موضوع چی گفته همه جملهش رو خوب دقت بدیم. در دوامش درباره شرک اکبر سخن نمیکنن، شرک اکبر درباره شرک اصغر سخن میکنن. میگن که بارك الله فيكم من قصد بقعه يرجو الخير بقصدها. هر کسی که قصد بکند یک بقعه رو و یک زمینی رو، یک مکانی رو و امید خیر کند در همین قصدش، ولم تستحب شریعت ذلك، در حالتی که شریعت این زمین رو، این مکان رو، این یک مکان معین رو زیارت کردنش رو، قصد کردنش رو مستحب ندانسته است، اما این از پیش خودش همین رو خوب میگوید. فهو من المنکرات، این از منکرات است. و بعضه اشد من بعضی، و بعض این تبرک جستن سخت‌تر از بعض دیگر است. سواء كانت البقعه شجره او عین، اما فرق ندارد این بقعه درخت است یا چشمه است یا آب است یا زمین است، او قناه تجارت او جبل او مغاره، یا غار باشد یا کوه باشد یا چیزی دیگری باشد. سواء قصدها لیصلی عندها، فرق ندارد قصدش به خاطر نماز خواندن در نزدش باشد او به خاطر لیدعو عندها دعا کردن در نزد این بقعه باشد، او لیقرأ عندها یا خواندن در نزد این بقعه باشد، او لیذکر الله سبحانه عندها یا که به خاطر ذکر کردن در همون مکان برود، او لیستنسک عندها بحيث يؤخذ تلك البقعه بنوع من العباده التي لم يشرع تخصيص تلك البقعه بها لا عينا ولا نوعا. پس این شرک اصغر یا که بگیم تبرک غیر مشروع است. به مانند غار حرا مردم گمان میکنن که ثواب دارد، در اینجا رفته دعا کردن، در اینجا رفته نماز خواندن، در اینجا رفته این کار کردن ثواب دارد، در حالی که الله و رسولش این را مستحب قرار نداده است. پس این شرک اکبر است یا شرک اصغر؟ شرک اصغر است، تبرک غیر مشروع است. از همین جا میبینید که برادرانم و خواهران عزیزم شبهات اینها به مانند خانه عنکبوت است
و اینها ذره حجت ندارند. ذره حجت ندارند. بارک الله فیکم. از همین جهت ما میگیم که حدیث ذات و انوات از همه جهتش یگان حجت برای مرجئه ها نیست. اکنون فهمیدید که ما این 1 ساعت کامل درباره ذات و انوات گفت زدیم، سخن کردیم. من امیدوارم که شما ان شاء الله این باب رو فهمیده باشید. از همین جهت بیاید به مسئله دیگر میبریم. حالا یکی از عمده ترین و اساس ترین حجتی که مرجئه ها داشتن ذات انوات بود که ما بریشه اش این رو انکار کردیم. حالا به دیگر از شبهات کوچک اونها به مانند عنکبوتی که پوف میگوید نابود میشد میریم. حدیث دیگر را مرجئه دلیل میآورند و میگویند که انسان اگر فقط انسان لا اله الا الله بگوید مسلمان است، اگرچه کفر و شرک را بکند هم داخل جنت می شود. لا اله الا الله کافی است میگن. حدیث را میآورند که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند من قال لا اله الا الله دخل الجنه. هر کسی که لا اله الا الله بگوید داخل جنت می شود. یعنی در اینجا میگویند که پیامبر گفتند لا اله الا الله گویی داخل جنت می شود. شرک اگر نکنید، اگر شرک ترک کنید، نگفتند از این رو که شرک اکبر کنید هم لا اله الا الله گویید مسلمانید. اعوذ بالله من ذلک. ما میگوییم که ای مرجئه های جهلا در یک باب همه حدیث ها را جمع بکنید. منهج اهل سنت همین است که در یک باب همه حدیث را جمع میکنند. اگر به گفته شما نظر بکنیم در بابی مثلا غسل کردن بعد از جماع کردن بزن 2 حدیث آمده است. پیامبر در وقت مکه بودن میگفتند که هر کسی که بزنش علاقه جنسی بکند آب مردیش نبراید، اگر فرج مرد به فرج زن داخل شود هم علاقه جنسی کند و آب مرد بیرون نشود یا آب زن بیرون نشود، آب منی، غسل واجب نمیشود. این حدیث است. اما این حدیث منسوخ شد در مدینه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند اذا التقى العسیله بالعسیله، اگر فرج زن و فرج مرد به هم دیگر کمی نوک به نوک داخل بشود چی شد؟ غسل واجب می شود. و این لم ينزل ما، اگرچه آب مردی یا زنی نبراید، آب منی نبراید هم غسل واجب میشه. یعنی حدیث دیگری آمد، حدیث گذشته را منسوخ کرد، حدیث تغییر یافت. پیامبر در اول امر زیارت قبر را حرام میکردند و بعد از مدینه آمدن گفتند کنت نهیتکم عن زیارت القبور فزوروها، منسوخ شد. و لا اله الا الله در اول اسلام بود که احکام وجود نداشت و در همون اول اسلام هم پیامبر گفتند حدیث ابو بلتعه. پس حدیث ها رو باید شما جمع بکنید. در باب لا اله الا الله حدیث های زیاد است. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند از ابی هریره از ابی بلتعه رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، امام مسلم روایت میکنه که من قال لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله و دمه و حسابه على الله. هر کسی که لا اله الا الله بگوید تمام است. نه، بعد از این اگر کفر به طاغوت ورزد. کفر به طاغوت چیست؟ ترک شرک و ترک مشرکین. کفر به طاغوت ترک شرک است. ترک شرک است. و بارک الله فیکم کفر به طاغوت بکند بعد از این در امان است و بعد از این در بارک الله فیکم خون مالش در امان است. تو این مشرک است. اگر لا اله الا الله بگوید و کفر به طاغوت نورزد مشرک است. پیامبر گفتند من قال لا اله الا الله مخلصا من قلبه دخل الجنه صادقا من قلبه دخل الجنه. من قال لا اله الا الله و یعلم، هر کسی که لا اله الا الله میگه و میداند و الله گفت که فعلم انه لا اله الا الله و بدون که نیست معبود برای بجز الله و الله آشکار گفت که الذين يعلمون الذين يشهدون بالحق و هم يعلمون، اونهایی که شهادت به حق میدهند در حالتی که میدانند. چرا شما تؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض؟ با بعضی از کتاب و سنت ایمان میآورید و با بعضیش کفر میورزید. چرا آیات های کفر به طاغوت و حدیث های کفر به طاغوت را کفر میورزید؟ چرا شروطی صحت لا اله الا الله که در حدیث 3 و آیات ها آمده است کفر میورزید؟ هر کسی که لا اله الا الله بگوید و عمل نکند کافر است. لا اله الا الله به او فایده ندارد. هر کسی که لا اله الا الله بگوید و شرط و شروطش رو به جان آورد، حسابش رو حقش رو به جان آورد، چه که در حدیث متفق علیه آمده است ابوبکر صدیق میگن حقش رو به جان آورد کافر است. هر کسی که لا اله الا الله بگوید و توحید رو ترک بکند و شرک اکبر واقع شد کافر است و مشرک است. در مسائل اصول دین ظاهر به مجرد شرک اکبر و کفر اکبر رو کردن مشرک گفته می شود. و شبهه دیگر اینها این است که حدیث حذیفه بن الیمانی را که میآورند که در آخر زمان آمده است. ان حذیفه بن الیمانی مرفوعا يدرس الاسلام كما يدرس حتى لا يدري ماسيا ولا صلاه ولا نسك ولا صدقه ولا يسرع على كتاب الله في ليله فلا يبقى في الارض منه ايه.
یعنی در آخر الزمان یک حادثه می شود. در آخر الزمان حادثه همینچنین می شود که انسان های می آیند که نماز را نمیدانند، روزه را نمیدانند، حج را نمیدانند، صدقه را نمیدانند، کتابش را الله از بین امت میبردارد به آسمان، سنت را میبردارد. در روی زمین نه قرآن است نه سنت است، در دلهای مردم نه قرآن است و نه سنت است، فقط آنها یک کلمه را میدانند. ادرکنا آباءنا على هذه الكلمه، ما پدرهای گذشتهمان رو دیدیم که همین کلمه رو میگفتن لا اله الا الله فنحن نقولها. پدرهای گذشته ما لا اله الا الله میگفتن، ما هم میگوییم. معنای لا اله الا الله رو میفهمیدن، کفر به طاغوت داشتن، شرک را انجام نمیدادند و اینها در آخرت جنت میروند. ولی این حدیث برای مرجئه هیچ حجت نیست. این حدیث برای مرجئه هیچ حجت نیست، برای اینکه این حدیث چی است؟ بارک الله فیکم. این حدیث در آخر الزمان است. آخر الزمان چخیلی که در اول اسلام است به مانند همین است. چخیلی که در اول اسلام یک کسی بیاید و 10 سال اول اسلام لا اله الا الله بگوید، معناش را فهمد، شرک را ترک کند، مشرک را مشرک بگوید، دیگر عملی نیست. نماز نبود، فرض نبود، روزه نبود، حج نبود، حجاب نبود، زکات نبود، هیچ چیزی نبود. و هر کسی که وفات کرد داخل جنت به مانند یاسر پدر عمار، به مانند سمیه پدر مادر عمار، اینها عمل نکردند اما عملشون در اصل فقط لا اله الا الله کفر به طاغوت بود. آخر زمان هم همچنین میشه. با اونها قرآن نمیرسد، سنت نیست، قرآن نیست، هیچ چیزی نیست، فقط توحید، اصل توحید است، لا اله الا الله است. این دلیل نیست، این حجت نیست، زیرا که اصل توحید رو اینها دارند. یا حدیث بطاقه را حجت می آورند. در روز قیامت یک بنده می آید که 99 سجل دارد، 99 یعنی بگویم ملف دارد. هر ملفش، هر دیلهش، هر دفتری که دارد پوری گناه است. میگوید که تمام من هلاک یافتم، من به جهنم میروم. که در همین وقت الله به ملائکه امر میکند که بطاقهش را گذارید. بطاقه یک کارت بانکی که امروز هست، یک کوچک کارت، همین را میگذارند به میزان که یک کارت که به بالش لا اله الا الله نوشته شده است غلبه میکند به همه گناهایش و این مرد را نجات میده. مرجئه میگن که این دلالت میکند که کسی که لا اله الا الله و شرک کفر کند هم جنت میرد. ما میگیم نامعقول کردید. امام بخاری میگن و دیگر علما میگن که این انسان موحد بود، این انسان اصل توحید را داشت، اصل ایمان را داشت، یعنی توحید داشت، ترک شرک کرده بود، کفر به طاغوت داشت و اما گناههای زیاد کردگی بود. از همین جهت توحیدش رو نجات داد. بله، انسانی که گناهش کبیره زیاد است اما توحید دارد، البته که این چی میشود؟ بارک الله فیکم، توحیدش نجات میده. امام طبری میگن القول في المعاني التي ترك احقاق المعلومات من امور الدين وما يسع الجهل به منه وما لا يسع ذلك به وما يعذر بالخطا فيه المجتهد الطالب وما لا يعذر به ذلك فيه والاخر منها غير معذور بالخطا فيه ومكفر بالجهل به جاهل. فتوحيد الله تعالى ببنت. فاما الذي لا يجوز الجهل به من دين الله فتوحيد الله تعالى ذكره والعلم باسماء وصفاته وعدله. تفسير في معالم الدين صفحه 111. اما آن جایی که جهل عذر نیست، این در دین الله، این توحید الله است و در توحید اسماء و صفات است. بارک الله فیکم. این بود قسم از شبهات مرجئه ها در باب بگویم حدیث. قسم از شبهات مرجئه در باب حدیث. ما در باب بارک الله فیکم آیات ها صحبت کردیم، در بالا حدیث صحبت کردیم. حالا بیاید یک حدیث دیگری آمده است، حدیث حاتب ابن ابو بلتعه. حاتب ابن ابو بلتعه. ما در باره حاتب ابن ابو بلتعه آشکار و واضح بیان کردیم و در یکی از حلقه های گذشته به شبهات اونها جواب دادیم، به شبهات مرجئه های عصر. قصه حاتب ابن ابو بلتعه معروف است. مرجئه های زمانه قصه حاتب ابن ابو بلتعه را میگیرند و میگویند که حاتب ابن ابو بلتعه کفر اکبر را کردند اما جهل عذر شد و پیامبر او را به سبب جهل و عذر بودن تکفیر نکردند. اهل سنت و جماعت میگویند قصه حاتب ابن ابو بلتعه ظاهر امرشون جهل عذر، ظاهر امرشون کفر اکبر بود. ظاهر امر از همین جهت ابو بکر صدیق منافق گفتند، تکفیرش کردند. اما از سبب اینکه حاتب ابن ابو بلتعه دل خود را، قصد خود را، درون قلب خود را به پیامبر ذکر کرد و بیان کرد، حقیقت خود را، که امروز این حادثه دیگر نمی شود. این خاص قصه خاص حاتب ابن ابو بلتعه بود. پیامبر از قلب او به واسطه وحی با خبر شدند، تصدیق کردند قلب حاتب ابن ابو بلتعه را
و سبب دوم که از جنگ در جنگ اهل بدر اشتراک کرده بود، به دو سبب حاتب بن ابی بلتعه را گفتن که این حاتب بن ابی بلتعه کفر اکبر را انجام نداد، زیرا که قلبش چی است؟ قلبش پر از ایمان است. این عمل را ظاهرش کفر است اما قلبش صادق است و این از اهل بدر است. از همین جهت پیامبر صلی الله علیه و سلم عمر رضی الله عنه را نگفتند که حاتب را تکفیر نکن، نگفتند که حاتب را منافق نگو، نگفتند که حاتب را خائن نگو، زیرا که عمر سه لفظ را استفاده بردن: حاتب کافر شد، خائن شد، منافق شد. خیلی که لفظ در نزد ما آمده و ذکر کردیم. اما بارک الله فیکم پیامبر این را انکار نکردند، خاموش ایستادند. ظاهر امر همین خیلی است. اسلام ظاهر را می‌نگرد. اما بعد از این که حاتب عذر خود را به پیامبر ذکر کردند، پیامبر صلی الله علیه و سلم عذرش را قبول کردند. اما این قصه خاص به حاتب است. این قصه خاص حاتب است. از همین جد عمر بن الخطاب رضی الله عنه میگند ما میگند نحکم بالظواهر، این به اجماع ثابت شده از سلف است، از قول عمر گرفته شده است و از قول همه صحابگان که نحن نحکم بالظواهر، ما حکم میکنیم به ظاهر انسان ها و والله یتولی السرائر، الله سریر و پنهانی انسان ها را میداند. یعنی این حکم دنیا که امروز ما زندگی میکنیم حکم داده میشود به ظاهر انسان. انسان اسلام را نشان داد، مسلمان است. کفر اکبر را نشان داد، کافر است. شرک اکبر را نشان داد، مشرک است. در این دنیا الله ما را امر کرده و مسئول ساخته که به ظاهر انسان ها معامله بکنیم، اما در روز آخرت الله معامله میکند به انسان ها بسی به باطنی آنها. باطنی انسان ها را ما به الله میگذاریم. از همین جهت منافق هایی که درونشان کفر است، ما درون آنها را نمیدانیم، ظاهرشان که اسلام است، حکم به اسلام میکنه، معامله مثل معامله مسلمانان میکنه. روز قیامت دل او را الله بیرون میکند و به دلش حکم میکند. دلش کفر بود، کفر است. به ظاهر دنیا نه، به دلش حکم میکند. حکم اخروی به قلب است، حکم دنیوی به ظاهر است. معامله که ما میکنیم. بعد از این پیامبر حضرت عمر گفتند زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم زنده بودند ما مردم را قلبش را میدانستیم که صادق است یا کاذب است، وحی نازل میشد. اما وقتی که پیامبر وفات کردند دیگر ما به ظاهر انسان ها حکم میکنیم. هر کسی که اظهر لنا الخير امناه، هر کسی که به ما خیر و خوبی نشان میدهد به او امن میدهیم، امانی میدهیم. اسلام را نشان دهد مسلمان است. هر کسی که به ما بدی نشان میدهد به او بد معامله میکنیم. هر کسی که شرک را نشان دهد مشرک میکنیم. پس قصه حاتب ببینید مختصرا همین است. بارک الله فیکم. این قصه خاص است و با طریقهای روایتش همش انا همین است. حضرت عمر خطا کردند، عمر رضی الله عنه را الله بخشد در این باب مشرکی ها که منافق گفتن حضرت حاتب بن بلتع و غیره، این سخنشان باطل است. اینجا میگذاریم به شبهه دیگری که از حدیث ها هست، شبهه حدیث زید بن بگویم اسامه بن زید ابن الحارث حب ابن حب النبی صلی الله علیه و سلم. اسامه بن زید قصه همین است که در حدیث اومده است که یک نفر در جنگ یک نفر میاد تسلیم می شود و یک باره به اسامه میگه که من شهادت میدم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. اما زید بن الحارث بگیم، زید بن الحارث، قصه زید بن الحارث. زید بن الحارث این رو چیکار میکنند؟ قتل میکنند. ببینید با پیامبر صلی الله علیه و سلم این قصه میرسد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که آیا تو قلبش را کشوده دیدی؟ نه ندیدی. اگر لا اله الا الله گفته باشد چرا کشتی؟ لا اله الا الله گفت، تو حق نداشتی که بکشی، چرا کشتی؟ میگن که زید این از ترس لا اله الا الله گفت، ترس لا اله الا الله گفت برای من کشتم. پیامبر میگن آیا قلبش را تو دیدی؟ آیا قلبش را شکاف کرده دیدی که از ترس میگه؟ تو باید ظاهر را قبول بکنی. این به اجماع است، مذهب اهل سنت ظاهر را میگه. مرجئه این حدیث را میارند و میگن که یا حدیث خالد بن الولید، خالد بن الولید رو وقتی که یک نفر از پدران اجداد خوارج ذوالخویسره گفت که عدل ولم یعدل، گفت سرش رو بزنم و غیره،
در اینجا هم پیامبر صلی الله علیه و آله گفتن لم امر ان انقب قلوب الناس، یعنی من امر نشدم که قلب های انسان رو کوفت کو بکنم، با ظاهر حکم میکنیم. بالاخره مرجع نجس رو میگن که پس هر کسی که لا اله الا الله گفت کفر اکبر شرک اکبر کنه قبول است. اعوذ بالله. نه، بلکه مرجعه ها شما جهلا نفهمیدید که به اسلام داخل شدن یک مسئله هست، در اسلام باقی ماندن این دوم مسئله است. هر کسی که لا اله الا الله محمد رسول الله میگه معناش رو میفهمد به اسلام داخل میشه و بعد از به اسلام داخل شدن به سر او واجبات و فرضیت ها است. باید شرک رو ترک کند، کفر رو ترک کند، به اسلام داخل شد. شرک رو ترک کرد، کفر رو ترک کرد، لا اله الا الله گفت، به اسلام داخل شد. بعد از این اگر دیگر عمل های مطلوبات و تقاضای اسلام رو نکند گشته مرتد میشه. انا این است معنای این حدیث. بله ما قلب انسان ها رو کوفت کو نمیکنیم، اما کسی که لا اله الا الله بگوید و در همون لحظه شرک رو هم ترک نمیکنم گوید، در این حالت سرش زده میشه. زیرا که انسانی که لا اله الا الله گفت شرک رو ترک کرد، در نزد شرک نبود، تماما دین شما رو قبول کردم. گفت انا این بود شبهاتی که درباره حدیث ها بود. البته شما یگان شبهات دیگری که میدونید از این مرجعه های ضعفا ان شاء الله باز در سوال و جواب ذکر میکنید، به این شبهات جواب میگید. حالا شبهاتی که در مسئله آیات بود، شبهاتی که در مسئله جدا کردن کفار اصلی و جدا کردن مسلمان ها بود، کفار اصلی و مشرکینی که منتسب میکنن خود را به اسلام، و شبهاتی که بارک الله فیکم در مسئله بارک الله فیکم حدیث ها بود. انا همین است. شبهاتشون از همه قوی ترینش همین است که جواب گفتیم. و دیگر شبهات های زیاد هست که مرجع خودشون هم نمیدونن. یعنی ببینید اینجا حدیث جاریه و استغاثه و غیر دیگر که نو مرجع رو نمیدونن، به همینش اکتفا میکنیم، به همین شبهات اکتفا میکنیم و اکنون شروع میکنیم به جواب دادن شبهات اقوال علما. زیرا که ما به شبهات آیات های آورده جواب گفتیم، به شبهات روایت های آورده جواب گفتیم، حالا شبهاتی که از اقوال علما آورده است. یک شبهه سختی که مرجعه ها در مسئله قول علما گفتند، این شبهه بارک الله فیکم قصه حضرتی بگیم سخن حضرتی کی بود؟ حضرت محمد ابن ادریس الشافعی رحمه الله. مرجعه ها گفتند که محمد ابن ادریس الشافعی جهل را عذر میداند، در همون کنفرانسشون خواندند و گفتند که محمد ابن ادریس الشافعی گفتند هر کسی که در باب صفاتهای الله جاهل ماند، نفهمد، جهل برای او عذر است، او را تکفیر کرده نمیشه. و همین سخن را گفتند و بعد از این گفتند که ببینید محمد ابن ادریس الشافعی جهل را عذر میداند. اکنون ما جواب میدهیم به دو وجه. وجه اول، ما قبول داریم سخن محمد ابن ادریس الشافعی را که شما مرجعه ها روایت کردید. محمد ابن ادریس الشافعی را ما قبول داریم که شما روایت کردید. ما قبول داریم که محمد ابن ادریس الشافعی میگویند که کسی که در یکی از صفاتهای الله جاهل بماند یا یکی از صفاتهای الله انکار بکند، جهل عذر است، زیرا که مسائل چی است؟ خفی هست. مسئله ها رو به دو قسم امام محمد بن شافعی تقسیم میکنن، دین رو به دو قسم تقسیم میکنن. از همین جهت قسم از دین رو جهل عذر است میگن و قسم از دین رو جهل عذر نیست میگن. شما همون سخن امام شافعی رو آوردید که امام شافعی در اینجا مذهب اهل سنت رو بیان کرده که جهل در قسم از صفاتهای الله جهل عذر است، زیرا صفاتهای الله هم به دو قسم تقسیم میشه. صفاتهای است که علم است و حیات است و خلق است و غیره که کسی انکار کند کافر میشود. اما صفات‌های هست که انسان اگر از سبب جهل یا از سبب تعویل کند، تحریف بکند یا که انکار کند کافر نمیشه، یکی اکبر کافر نمیشه، جهل عذر است. سخت‌ترین عالمی که در باب صفات‌ها سخن کرده است به مانند ابن جریر الطبری در کتاب معالم الدین، تفسیر فی معالم الدین، همین سخن رو میگه، از همه سخت‌ترین علما. اما شما سخن امام شافعی را در مسائل خفی دیدید، نه در مسائل ظاهر، نه در مسائل اصول دین. اکنون ای جهلای مرجعه بیاید و سخن دیگری امام شافعی را به شما بگویید. شما فکر میکنید که امام شافعی در عمرش فقط دو کلام، دو قطار، دو سطر سخن کرده؟ امام شافعی هزارها سخن دارد.
الحمدلله در نزد ما یک چند سخنهای امام شافعی وجود دارد، حالا به شما ذکر میکنم. اولا امام شافعی بارک الله فیکم در کتاب الرسائل ذکر میکند. ما کتاب الرسائل رو صفحه شو همه جاش رو باید ذکر میکردیم، اینجا وجود دارد. در کتاب دیگر که من حالا بالا میبرم این کتاب رو، حالا یک لحظه، کتاب الایضاح هست که در اینجا سخنهای امام شافعی رو از صفحه کتابش ذکر میکند. بارک الله فیکم، یک لحظه. بارك الله فيكم. شيخ امام الشافعي رحمه الله در کتاب الرسائل ذکر میکند بارك الله فيكم العلم علمان، علم دو نمود علم است میگه. علم دو نمود علم است. یکی از علم ها این چی است؟ علمی که در این جهل عذر است و یکی از علم ها علمی است که در این جهل عذر نیست. حالا من صفحه رو به بالا می آورم ان شاء الله. بله. بارك الله فيكم. ببینید العلم علمان، علم دو نمود علم است. امام شافعی گفتند علم عامه، علم عامه لا يسع بالغا غير مغلوب على عقله جهله مثل الصلوات الخمس. یعنی جهل عذر نیست در این مسئله. بمانندی در بین مسلمان ها بودن و نماز نخواندن یا بمانندی 5 وقت نماز و روزه داشتن به الله و غیره. و هذا صنف کله در پایانش میگن به خاطر اینکه وقت مبینات کم مونده است و در پایانش میگن و هذا صنف كله من العلم موجود نصا في كتاب الله موجودا عاما عند اهل السنه ينقل عوامهم عمن مضى من عوامهم يحكون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا العلم العام الذي لا يمكن فيه الغلط من الخبر ولا التأويل ولا يجوز فيه التنازع. يعني علم دو علم است. علمي كده إن تنازع وجود النوع الثاني ما ينوع بالعباد من فروع الفرائض وما يخص به من الأحكام وغيرها مما ليس فيه نص كتاب ولا في أكثر. يعني یک علمی هست که در این نص کتاب است، یک علمی هست که در این آیات آمده است، حدیث آمده است که هیچ کس در این جهل عذر شده نمیتواند و در این تعویل عذر نیست و در این تنازع وجود ندارد، خطابی هم کرده نمیشود. این علم احکام است. و علم دوم علمی هست که این فروع فرایض است، علم فروع است، یعنی اصل است تو فروع است. ببینید حضرت امام شافعی علم یعنی دین رو به دو قسم تقسیم کردند: اصل دین و فرع دین. اصل دین این علمی هست که جهلش به هیچ کس جایز نیست، جهل عذر نیست. و فرع دین فروع الفرائض به مانند اینجا ببینید فروع الفرائض این علمی هست که در این جهل عذر است، زیرا که ولا فی اکثر نص سنت در این در بسیارش سنت واضح نیست، این مسئله واضح نیست. از همین جهت این مسئله رو خاصه ها میدانند، لا اخبار العامه این همه نمیفهم و ما کان منه یحتمل التأویل و استدرک قیاس. پس جهلیزم است. اینجا شیخ میگه که مسئله رو به دو قسم تقسیم کرده. در یک مسئله هست که جهل عذر نیست، تعویل هم نیست و در یکی دیگر جایز است. در کجا آمده این سخن امام شافعی؟ در کتاب الرساله، در کتاب الرساله صفحه 357 360 نظر بکنید. انا این کتاب رو نظر بکنید. کتاب نوشته خودی امام شافعی. امام شافعی جهل رو در اصول دین عذر نمیدادند. این مسئله به اجماع است. بارک الله فیکم. شما متهمی نکنین به حضرت محمد ابن شافعی بارک الله فیکم تهمت نبندید. محمد ابن شافعی میگه که ببینید ان الاسلام لا یشرکه شرک. اسلام یک دینی است که شرک به او شریک داخل نمی شود، آمیخته نمی شود. و شرک و یشرک و شرک،
اما شرک یک چیزی هست که به این شرک باز جمع می شود. الایمان لا یشرکه شرک، ایمان صحیح همون ایمانی هست که به او شرک واقع نمی شود و شرک و شرک و شرک. یعنی این اصل سلفی است. این اصل است که الاسلام و الشرك نقیضان لا یجتمعان. نظر بکنید به شاگردی محمد ابن ادریس شافعی، ابو الحسن الماوردی، در شرح کلام شافعی چی گفتن؟ حالا ما چیزی که گفتیم اسلام و شرک در یک جا جمع نمی شود، شرک وقتی که داخل شد اسلام نابود می شود. این کلام محمد ابن شافعی است. ابو الحسن الماوردی در شرح کلام شافعی میگوید، نظر بکنید به کتاب مختصر المزنی صفحه مزنی صفحه 8 بگویم مجله 8 صفحه 275 یا 389. در همین جا این ذکر شده است، در همین کتاب ذکر شده است که ابوالحسن الماوردی در شرح کلام شافعی میگوید که یعنی انه قد یجتمع شرکان. سخن معنای امام شافعی این است که در بعضی حالات یا در بسیار حالات دو شرک در یک جا جمع می شود. در یک انسان یک چند شرک جمع شدنش ممکن است، اما در یک انسان لا یجتمع شرک و اسلام. شرک و اسلام در یک انسان جمع نمی شود. شرک اکبر را کرد اسلام نابود می شود. اگر اسلام حقیقی بیاد باید شرک نابود بشود. وقال في موضع آخر وبيان ان الاسلام والشرك لا يجتمعان. اسلام و شرک در یک جا جمع نمی شود. این سخن کی است؟ سخن امام شافعی است، سخن شاگرد امام شافعی مزنی است، سخن ماوردی است. این از سخنهای شاگردای محمد ابن ادریس شافعی رحمه الله. پس شما در نقل سخن محمد ابن ادریس شافعی صادق نیستید. شما فریب میکنید مردم را، تلبیس میکنید. سخنهای محمد ابن ادریس شافعی که ورده در مسائل خفی، در مسائل هست که جهل در اون مسائل عذر است. ما جهل رو میگوییم که در مسائل خفی عذر است. سخن درباره اصول دین رفته ایستاده است. در مسئله اصول دین جهل عذر نیست. بارک الله فیکم. حالا بیایید به شبهه دیگر میکوچیم. شبهه قول امام محمد ابن عبدالبر صاحب کتاب تمهید، صاحب کتاب تمهید یا که صاحب کتاب استذکار. محمد ابن عبدالبر صاحب کتاب تمهید را بارک الله فیکم نقل کردند. انا همین مرجعه ها و گفتند که محمد ابن عبدالبر وفات کننده 463 هجری از علمای متقدمین جهل را عذر می‌دارند و باز سخن محمد ابن عبدالبر رو وقتی که آوردن نظر میکنیم مثل سخن امام شافعی است. قسمی که در همون قسم محمد ابن عبدالبر در مسئله خفی در باب صفاتهای الله صحبت کرده شده است همین رو آورد. برادرانم و خواهران موحدم خوب دقت بدید. سخن امام شافعی، سخن محمد ابن عبدالبر، سخن ابن حزم، سخن ابن العربی و دیگر علمایی که آوردن همش در باب صفات بود. در باب صفات بود. صفاتهای الله قسمش جهل است، همون جا گرفتن و ما اینا قبول داریم. ما سخن محمد ابن عبدالبر که جهل در باب صفات قسمی از صفات جهل است ما قبول داریم. یک کسی بیاید و گوید که الله دست ندارد، گوید ما تکفیر نمیکنیم، جهل است. زیرا که به او اگر حجت نرسیده باشد حجت رو میرسونیم، بعد از این اگر قبول نکند اینکار بکند، بعد آیت الله رو اینکار کرده بعد تکفیر میشد. اگر تعویل کند معنای دست الله را تعویل بکند، تحریف بکند، هم تکفیر نمیکنیم، جهل است، تعویل است در این مسئله. اما سخن درباره اصول دین میرود. بیاید سخن مرجعه ها رو ببینید. مرجعه سخنشون نه درباره سخن اصول دین است. سخن محمد ابن عبدالبر که مرجعه ذکر کردن درباره فروع، درباره مسائل خفی است. اما سخنی که ما نقل میکنیم ببینید که محمد ابن عبدالبر چگونه سخن میکند رحمه الله. والذي يلزم الجميع فرضه من ذلك ما لا يسع الإنسان جهله. خوب دقت بدید. ما لا يسع الإنسان جهله من جملة الفرائض المفترضة عليه. آنی که به همه لازم است که باید بدانند و به همه فرض است که جهل به هیچ کسی در این جمله فرائض ها جایز نیست که جاهل بماند و باید علم داشته باشد. این چیست که جهل عذر نبوده است؟ الشهادة باللسان والإقرار بالقلب بأن الله وحده لا شريك له.
جهل در این مسائل عذر نیست. ما لا یسع الانسان جهله، انسان به جاهل موندنش عذر داده نمی شود و حق ندارد. این مسائلی است که شهادت دادن به زبان و اقرار کردن به قلب که همانا که الله یگانه است، شریک ندارد، او الله شریک ندارد و یگان شبیه ندارد و یگان مثل ندارد، ولم یلد ولم یولد، از کسی تولد نشده و کسی را تولد نکرده است و هیچ کسی مانند الله نیست. خالق کل شیء و الیه یرجع الامر کل شیء، خلق کننده همه چیز است و همه چیز به سوی او باز میگردد. زنده کننده و میراننده و خودش زنده است، آنی که نمیمیرد، عالم غیب و شهاده است. هم عنده سواء لا يعزب عنه مثقال، یعنی غیب و حاضر و شاهد همه در نزد الله برابر است. در نزد الله یک میده ترین چیز هم در روی زمین پنهان نمیماند و در آسمان هم یگان چیز پنهان نمیماند. الله اول است، الله آخر است، الله ظاهر است و باطن است. انا کو ببینید والذي عليه جماعة أهل السنة والجماعة أنه لم يزل بصفته واسمائه ليس لأولية ابتداء ولا للآخرة اقتداء وهو على العرش استوى. این عقیده اهل سنت است که الله در بالای عرش است، الله یگانه است، الله شریک ندارد، الله خودش زنده است، حیات دارد. این مسائل اصول دین است و دانستن این به همه فرض است و جهل در این مسئله عذر نیست. این سخنی کی است؟ سخنی ابن عبدالبر است. چرا این سخن را نمیگویید مرجعه؟ به خاطر اینکه شما تلبیس میکنید، شما مردم را فریب میدید، شما عربی را به گفت خودتون خوب میدانید، از همون افغانستان بیرون نشده، از ایران بیرون نشده. خیر ببینید لا یسع الانسان جهل چی است؟ جهل عذر نیست. این یک قسمش در دوامش و شهادت بین محمد عبده و رسوله و خاتم الانبیاء حق و ان البعث بعد الموت للمجازات، یعنی شهادت دادن به اینکه محمد بنده الله و رسول الله. در این مسائل هم جهل عذر نیست. میگه در تو پایان ذکر میگه این کان ذا مال و قدرت علی الحج، تو پایان ذکر میگه سخنهای زیاد. ببینید علی فرض مره واحده در دوامش الى اشیاء یلزمه معرفه جملها ولا يعذر بجهلها. در این مسائلی که در بالا ذکر شد که الله یگانه است، زنده است، یکتا است، شریک ندارد، محمد رسول او هست، الله در بالای آسمان است و زنده و پاینده است، خالق است، جهل عذر نیست. ببینید آشکار و واضح آمده یلزم و معرفه، لازم است که همه انسان این را بدانند، جملتا عموما باید بدانند. ولا يعذر بجهلها، و هیچ کسی به جهلش عذر داده نمی شود. الله اکبر. و این چنین مسئله دیگر است که جهل عذر است میگه در پایان، در مسئله که در اینجا شاید به انسان حجت نرسیده باشد. به این به اجماع امت است. کل مما نطق بالکتاب و اجمعت الامه علی، این به اجماع امت است میگه. این را در کجا گفته؟ نظر بکنید به کتاب جامع بیان فضل العلم، جامع بیان فضل العلم، مجله اول صفحه 57 و 58. انا کنون چی میگوید مرجعه ها؟ سخن امام شافعی را تدلیس کردید، سخن محمد ابن عبدالبر رحمه الله را تلبیس کردید و تدلیس کردید، حق را پوشیدید و باطل را بیان کردید. سخن امام شافعی را اکنون دیدید که چی میگه، سخن محمد ابن عبدالبر را دیدید که چی میگه. پس شما فکر نکنید که ما از خود سخن میکنیم. شما این به این مرجعه ها دینتون را باور نکنید، شما را گمراه میکنند. قسم به الله اینها فریبگرانند، اینها سخن یک عالم را کاملا نمیبینند. اکنون بیاید به سخن دیگر کس میروید، سخن ابن العربی. سخن ابن العربی که این مرجعه پوهنتونی و یک چند شریکای مرجعه غلاتش هم یک چند بار این سخن رو ذکر کردن، بارک الله فیکم، یک چند بار ذکر کردن که بارک الله فیکم به نهایت گویا که یک سخنی قوی است در نزد اینها. نظر میکنیم بما نقلت عن ابي بكر بن العربي بواسطه صاحب المحاسن جمال الدين قاسمي. اولا این سخن مباشر ابي بكر بن العربي القاضي ابو بكر بن العربي نیست. ما البته دو ابن العربي داریم. مبشر مسلمیان جاهل
حتی ابن العربی رو الف لام رو وقتی که به من جواب داده بود خیلی وقت 2 ماه پیش الف لام رو نگفت. ما 2 ابن عربی داریم. ابن عربی ابن تیمیه رو کافر گفتن. کسی که او رو دیده بود اونسا کافر نبود، خودش مثل همون است گفتن کافر میشه. اما دوم ابن عربی این ابن عربی قاضی مالکی است. البته اشاعره، یک از علمای اشاعره است. ابن قاضی ابی بکر ابن العربی معروف است. این البته سخناشون رو حالا ذکر میکنیم. ابن العربی اولا سخنی که اینها نقل میکنند خودش آشکار نگفته است، بلکه این ذکر شده از طریقی که محاسن جمال الدین القاسمی رو حالا این مرجع نمیدونن که کی است، حالا ما به شما میگیم. محل شاهد همینجا است که کلام ابن العربی قاضی اینجا آمده است. اینجا ببینید قاضی ابن العربی میگه که گویا فالجاهل والمخطئ من هذه الامه، جاهل و خطاکار از این امت. از کدام امت؟ امتی مسلمان هایی که جاهل هستند و خطاکار هستند. ولو عمل من الكفر والشرك ما يكون صاحبه مشركا او كافرا، اگرچه عمل کند از کفر و شرک صاحبش به همون مشرک میشود و کافر میشود، چی میگه؟ جهل برای او عذر است و او را ما مشرک گفته نمیتونیم. یعنی یک آدم اگر جاهل باشد و یا خطا بکند، کفر اکبر را و شرک اکبر را بکند، هم ما صاحبش را مشرک و کافر گفته نمیتونیم و جهل عذر میگه. و این سخن را کی نقل کرده؟ جمال الدین القاسمی. از کی؟ از گویا که ابو القاسم بگوید ابو بکر بارک الله فیکم ابن العربی. البته این در کجا آمده است؟ ببینید قاسمی از کلامی مباشری امام بخاری را ذکر میکند. قال البخاری. اولا باب سخن رو ببینید درباره امام بخاری، شرح کتاب صحیح بخاری شون برافته است. سخن امام بخاری، بابی که امام بخاری گذاشتن درباره شرک اصغر است. باب کفران العشیر و کفر دون الکفر. کفران العشیر یعنی کفران العشیر معروف است، کفر نعمت، و کفر دون الکفر. کفر دون الکفر هم کفر اصغر است، کفری که کفر اکبر نیست. قال القاضی. قاضی گفت ابو بکر ابن العربی گفت. قاضی ابو بکر ابن العربی گفت فی شرحه، در شرح چی؟ در شرح صحیح بخاری. مراده ان يبين ان الطاعات كما تسمى ایمانا كذلك المعاصي تسمى كفرا. مرادی امام بخاری همین است که اطاعت ها چگونه که عبادت ایمان گفته می شود، گناه همان گونه کفر گفته می شود. لكن حيث يطلق عليها الكفر لا يراد بالكفر المخرج عن المله. اما زمانی که گناه را کفر گفته شود، هم همه گناه کفر است، اما او را کفری خارج کننده از ملت اسلام گفته نمی شود. یعنی عرق خوردن، شراب نوشیدن کفر است یا نیست؟ کفر است. کفر نعمت کردن کفر است یا نیست؟ کفر است. زنا کردن کفر است؟ کفر نیست؟ کفر است. اما کفر اکبر است یا کفر اصغر است؟ کفر اصغر است یا که کفر دون الکفر است یا کفر نعمت است. مرادی امام بخاری هم همین است. در زیر سخن امام بخاری ابو بکر ابن العربی سخنشان درباره کفر دون الکفر است. یعنی سخن امام بخاری را قاضی ابو بکر ابن العربی نقل میکنند و بعد از این تعلیق میکنند در زیرش. در زیر سخن امام بخاری ابن العربی تعلیق کرده میگن که لا یراد به الکفر المخرج من المله. مقصدی بابی که امام بخاری گذاشتند، مراد امام بخاری کفر خارج کننده از ملت نیست، بله، زیرا که امام بخاری بابشان درباره کفر دون الکفر است. و اما بعد از این سخن دیگر میگوید. بعد از این گویا که دوام سخنی ببینید، دوام سخنی ابو بکر ابن العربی را ببینید. قاضی ابو بکر ابن العربی میگه که فالجاهل والمخطئ من هذه الامه ولو عمل من الكفر والشرك ما يكون صاحب مشركا او كافرا. این سخنی باقی مانده اش فالجاهل والمخطئ، این سخنی خودی ابن العربی نیست. ای جهلای مرجئه، شما از سبب نفهمیدنی سخن علما، از سبب ندانستنی کتاب علما، از سبب تحقیق نکردن فقط شرمنده میشوید شما جهلا. این کلامی که فالجاهل والمخطئ آمده است، این کلام را اضافه کرده است به کلام قاضی ابو بکر ابن العربی قاسمی.
قاسمی اضافه کرده است، از کلام قاسمی است. ما از کجا این سخن رو میگیم؟ من از خودم میگم نه نظر کنید به کتابی ابن حجر الاسقلانی در شرح فتح الباری، سخن ابن عربی را نظر بکنید. سخن ابن عربی بدون فالجاهل و المخطی معذور اینجا ذکر شدگی نیست در فتح الباری. ابن حجر الاسقلانی این جهل در شرک اکبر کفر اکبر عذر از گفتگی از ابن العربی ذکر نیست، زیرا که ابن عربی این عقیده را نداشتند. ابن عربی مشرک میگفتند، اما قاسمی این عقیده را داشت. قاسمی رو ما میدونیم که قاسمی کس رو به شما بیان میکنیم جهلا، شما شاگردان قاسمی هستید. شما از همین جد مرجئه وقتی که کوشش میکنن بالاخره امامشون یا جهم بن صفوان یا جاحظ یا قاسمی یا داوود بن جرجیس میشه. شما جرجیسی های قاسمی در حق شرمنده هستید. بیایید نظر بکنید به کتاب فتح الباری مجله یکم صفحه 83 حدیث رقم 29 ترجمه امام بخاری رقم 21 باب کفران العشیر و کفر دون الکفر. امام بخاری درباره کفر دون الکفر، کفران العشیر، کفر نعمت و کفر دون الکفر صحبت کردند. ثم قال الحافظ ابن حجر میگن که وقالوا باب کفران العشیر و کفر دون الکفر، کفران العشیر و کفر دون الکفر اومده است. در اینجا قال القاضی میگن، قال قاضی گفت ابو بکر ابن العربی فی شرح در شرحش گفت مراد المصنف يبين ان الطاعات كما تسمى ايمانا كذلك المعاصي تسمى كفرا. یعنی ابو بکر ابن العربی سخن امام بخاری را شرح دادند و گفتند که مراد امام بخاری امین است که چخیلی که عبادت، چخیلی که اطاعت کردن الله عبادت نامیده می شود، گناه هم همش کفر نامیده می شود، اما همه این گناه را خارج کننده از ملت اسلام نمیدونیم. تمام است، تمام تو همینجا است. دیگر سخن ابو بکر، دیگر سخن ابن العربی کجا است؟ دیگر وجود ندارد. انا ببینید تمام نقطه تمام. وقال وخص كفران العشير من بين الذنوب ودقيقه بدعين وهي قالوا لو امرت احنا نشد اليد لو امرت المراه ان تشد الزوج فقر. یعنی دوام سخن است، اما در کجا هست که المخطئ والجاهل اذا وقع في الشرك، اگر مخطی و جاهل به شرک اکبر و کفر اکبر واقع شود هم جهل عذر است، ما رو مشرک نمیگیم، نیست، وجود ندارد. ابن حجر الاسقلانی به سند ذکر میکند از کتاب خودی قاضی ابو بکر ابن العربی که همون سخن وجود ندارد. شما بگویید که این سخن را از کجا گرفتید؟ از گوگل گرفتید. شیخ شما مرجئه ها گوگل هست و همین گوگل شما را شرمنده میکند، گوگل شما را سرخم میکند. جهلا اکنون این سخن را اضافه را کی کرده؟ به سخن بارک الله فیکم ابن العربی اضافه را قاسمی کرده است. قاسمی کیست؟ قاسمی را الان من به شما میگم که کیست. قاسمی کلام بخاری را ابن عربی شرح میتیند و کلام ابن عربی را قاسمی میگیرد، شرح میدهد و بر دوامش خودش اضافه میکند. و حتی بعض از علمای معاصر ببینید سخن همین قاسمی را هم به شرک اصغر نسبت دادند. این جهل عذر بودنش، خطا عذر بودنش به شرک اکبر دلالت نمیکنند. نظر کنید به جواب المفید صفحه 370 یا بلاغ المبین مجله 3 صفحه 198 سخن محمد ابن عبدالبر نیست میگن این سخن قاسمی است، لیکن سخن قاسمی هم به شرک اصغر دلالت میکنه. اما قاسمی خودش کی است؟ القاسمی معروف به دفاع کننده از اهل بدعت بزرگترین، حتی دفاع میکرد عمرو بن عبید را. قاسمی دفاع میکرد جهم بن صفوان را. قاسمی دفاع میکرد نصیر توسی را. قاسمی دفاع میکرد ابن عربی طائی را. ابن عربی که ابن تیمیه تکفیر نکردش خودش کفر میشد. و بعضی از علمای معاصری ما گفتند که قاسمی فاجر ضال مضل. قاسمی فاجر است، ضال و مضل است، گمراه است، گمراه کننده است. سبحان الله. علمای کبار از این مسئله گرفتن را حرام گفتند. پس شما دینتون رو از قاسمی میگیرید؟ شما دینتون رو از قاسمی میگیرید؟ این سخن ابن العربی نه. اگر ابو بکر قاضی ابن العربی این سخن رو گفته باشند، هم میدونید ابن العربی مذهبشون اشعری است. ابن العربی قاضی ابو بکر ابن العربی اشعری هستند. در باب بسیار باب اسما و صفات و در باب توحید و در باب تکفیر و غیره موافق، در باب ایمان و کفر
موافق اهل سنت و الجماعت نیستند، کلامشون اعتبار ندارد در باب اسما و احکام. ما برای همین گفتیم که بیایید به اهل سنت و الجماعت رویم. یا قاضی ابوبکر ابن العربی گوید شما فکر میکنید که ما نمیفهمیم؟ علمای شما اشعری هست، علمای شما قاسمی هست، استاد بزرگ شما جهم ابن صفوان است. از همین جهت بارک الله فیکم شرمندگی را بس بکنید و مردم را گمراه نکنید. در نزد ما علمای اشاعره سخنشان حجت نیست، لیکن به خاطر اینکه شما منهج ندارید، شما دینتون نامقبول است، شما از کجا دین خود را گرفتن نمیدونید. یک میروید از رافضه میگیرید، یک میروید از صوفی میگیرید، یک میروید از ابن عربی طایی میگیرید، یک میروید از فخر رازی بکری میگیرید، یک میروید از اشعری ماتریدی میگیرید. از همین جهت ما به شما هم علمای اشعری ماتریدی را هم دیگرش رو میگیم. ما به شما سلف را و علمای حقیقی اهل سنت را بیان کردیم. جهلای گمراهان. یکی از شبهه دیگری اونها الان فهمیدید سخنی بارک الله فیکم، سخنی اهل بدعت رو که اینا حجت در باب ابن العربی ندارند. فهمیدید؟ سومین سخن علما پایان یافت. یکی از سخن دیگری این که اینها به نهایت خوشحال شدند وقتی که یافتند سخن ابن حزم ظاهری است، وفات کننده 452 هجری. ابن حزم ظاهری را سخنش را آوردند که ابن حزم ظاهری گفته است که جهل در باب صفاتهای الله عذر است. هر کسی که صفت الله را در بعضش را نداند جهل عذر است. بله، باری دیگر میگیم قبول داریم ای مرجئه های جهلا، قبول داریم در بعضی از صفاتهای الله جاهل موندن، چهله که یک مردی که خودش را سوزانی جهل عذر است. این مرجئه را ببینید، در حدیثی که یک مرد در یک قسم صفت جاهل ماند عذر نمیدهند، میگن که نه کفر اکبر را کرد. میگن اما سخن ابن عزرا میارن که در باب صفت جهل است. در باب صفت جهل است. همون مردی که خودش را سوزانی در باب صفت جهل عذر بود، شرک اکبر کفر اکبر را نکرد. اما سخن ابن حزم در باب توحید هم وجود دارد. بیایید یقول العلامه ابو محمد ابن حزم. ابن حزم میگویند خرج من ثبت اکراهه ان یکون باظهار الكفر کافرا الى رخصت الله تعالی. در زیر آیت میگه، در زیر همون آیتی که اومده است سوره نحل آیتی 106 که الله میگوید من کفر بالله، هر کسی که کفر به الله بیاورد، الا من اکره، یعنی هر کسی که کفر به الله بیاورد کافر است، الا من اکره، بجز همون کسی که اکراه کرده شد و قلبش مطمئن به ایمان است. ولکن من شرح بالکفر صدرا فعلی غضب من الله، هر کسی که قلبش رو باز میکنه به کفر اگرچه اکراه شده باشد این به غضب الله و کفر است. در زیر همین آیت محمد ابن حزم میگه که خرج من ثبت اکراهه عن ان يكون باظهار الكفر كافرا الى رخصة الله تعالى والثبات على الايمان. در این آیت الله خارج کرد، یعنی خارج شد هر کسی که اکراهش ثابت شد، خارج شد به این که یعنی کفرش ظاهر نشد به سبب اینکه این چی است، این را کفر گفتن شد به خاطر اینکه این اکراه است، اکراهش ثابت است. ای یکون باظهار الكفر کافرا، من ثبت اکراه عن ان یکون باظهار الكفر کافرا، یعنی به اظهار کفر انسان کافر می شود بجز همون کسی که ثابت شد اکراهش به سخن الله، به رخصت الله برآمد. یعنی کسی که به کفر اکبر واقع شد کافر است بجز کسی که اکراهش ثابت شد و به رخصت الله تعالی ایمانش ثابت شد که این اکراه است و بقیه و باقی موند، یعنی کسایی که کافر باقی موند به رخصت الله بیرون نیست، دیگر رخصت نیست، رخصت فقط اکراه است در شرک کفر اکبر. و بقیه و باقی موند من اظهر الکفر، و باقی موند کسی که ظاهر کرد کفر را، لا قارئا ولا شاهدا ولا حاكيا ولا مكرها على وجوب الكفر له بإجماع الأمة على الحكم له بحكم الكفر وبحكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك وبنص القرآن على من قال كلمة الكفر أنه كافر. يعني بجز إكراه هر کسی که به شرک اکبر و به کفر اکبر واقع شود به اختیار خودش، یعنی مجنون نباشد، یک انسانی که سلامتیش خوب است سالم است بدون اکراه واقع شود، بدون اکراه، فقط بدون اکراه، این کافر است. به اجماع امت حکم کرده می شود به او حکم کفر، به این حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم است و به این حکم به نص قرآن است. هر کسی که کلمه کفر را بگوید کافر است. الا من قال کلمه الکفر انه کافر.
ببینید حالا هم باور نمیکنید که مرجئه شرمنده شدن. نظر بکنید به کتاب الفصل فی الملل و النحل مجله سوم صفحه 250 249 و 250. الله اکبر الله اکبر. درباره شیخ الاسلام ابن تیمیه ما سخن کردیم، درباره محمد ابن عبدالوهاب و شیخ الاسلام ابن تیمیه ما تحقیق مذهب شیخین گفته سخن کردیم. رجوع کنید و حجت به تکرار نیست. لیکن اینجا ببینید یک چیز دیگر رو میگن که انه لا خلاف بین المسلمین انه لا يجوز الامر ولا الاذعان في التكلم بكلمه الكفر لغرض من الاغراض بل من تكلم فهو كافر الا ان يكون مكرها فيتكلم بلسانه و یعنی بجز اکراه دیگر کسی از کفر اکبر خلاص روزی ندارد، از شرک اکبر خلاص روزی ندارد. این سخن شیخ الاسلام ابن تیمیه است. این بابی فایده گفت. بیان الدلیل علی بطلان التحلیل صفحه 138 و صفحه 143. ابن القیم الجوزی در وفات کننده 752 هجری میگن ولا خلاف بین الامه انه لا يجوز الاذن في التكلم بكلمه الكفر لغرض من الاغراض الا المكره اذا اطمأن قلبه بالايمان. یعنی جایز نیست، این به اجماع امت است که هر کسی که کلمه کفر رو گفت جاهل باشد هم کافر است بجز اکراه. آیا شما اکنون جوابهای سخن محمد ابن ادریس الشافعی رحمه الله، ابو محمد ابن البر صاحب کتاب تمهید و الاستذکار رحمه الله را فهمیدید؟ سخن جواب به سخن ابن العربی قاضی ابو بکر المالکی شبهه که آوردن فهمیدید که این سخن قاسمی بوده است و ابن العربی نمی حجت یعنی واضح است که جهل را عذر نمیدانسته است. حالا فهمیدید شبهه ابن حزم را با کدام شبهه ها اینو دارند در علمایشون، دیگر علما ندارند. ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب رو ما بیان کردیم. حالا باقی میماند علمای معاصر به مانند ابن عثیمین. ابن عثیمین و علمای معاصر را ما در گروه گذاشتیم. ابن عثیمین را و علما را ما در گروه گذاشتیم. اگر کسی بگوید که نه نگذاشتید، حالا من شاید به شما سخن ابن عثیمین را بگذارم. ابن عثیمین آشکار واضح میگوید که ما به ظاهر حکم میکنیم. ابن عثیمین رحمه الله میگه که ما به ظاهر حکم میکنیم هر کسی که شرک اکبر را کرد ما او را مشرک میگوییم. جهل عذر نیست، هم نوشته و هم صدا در نزد ما وجود دارد. بارک الله فیکم. پس برادران کی را میبیارید؟ البانی رو. البانی از قولی که ما داریم تفصیلا سخن میکنیم. بیایید درباره البانی کمی سخن بکنیم. البانی محدث هستند، صاحب کتاب سلسله، صاحب کتاب بهترینه که صفت صلات النبی ما خوندیم استفاده میبریم. محدث هستند به طریق نه متقدمین بلکه متأخرین. اما معنای علم حدیث، عالم محدث شدن معناش اینه که عقیده 100% درست است. امام سیوطی محدث بودند، عقیدهشون غلط. چقدر اشاعره ها محدث داشتند لیکن اهل حدیث بودنشون دلالت به عقیده صحیح کاملا ایمان نمیکنه. البته امام البانی بگیم حدیث که این داشتن اما در باب عقیده مشکلات زیاد داشتن، به باب ارجاع رفته بودند و حلقه درسی ما در این باب هست، نظر بکنید. ما در این باب میگوییم شیخ صالح آل شیخ میرود به شیخ البانی بحث و مناقشه و مناظره میکند در مسئله عذر بالجهل. در یوتیوب وجود دارد، شما نویسید در یوتیوب مناقشه تو شیخ صالح آل شیخ مع البانی نویسید، بحث مناظره وجود دارد. و بعد از همین بعضی از علما میگویند که به مانند شیخ صالح نقل میکنند که البانی در مسئله عذر بالجهل توبه کرده است. در نزد من همچنین مقاله وجود دارد، من به بعضی برادرها ارسال کردم، میگن که در مسئله عذر بالجهل توبه کرده بود. اما آیا در حقیقت البانی دشنام دهندگان الله را عذر میدادند؟ عبادت کنندگان غیر الله را عذر میدادند؟ نصیریه ها را عذر میدادند؟ بله میداد، عذر میداد. البانی عذر میداد. البانی مرجئه زمانه هست، مرجئه زمانه است. کسی گریه میکند گریه بکند، کسی گریه نمیکند نمیکند. ما علما را به سر خود رب نمیگیریم، ما باید بگوییم. اما امروز مرجئه ها یک قطعه از سخن مرا که به من یک تهمت بسته بودن جواب دادم، در یکی از شبکه های یکی از مرجئه های وصال حق، یکی از مرجئه های غلات وصال حق گذاشتن که رافضه ها رو برادر میخواند.
اینجا فکر کردم که من البانی رو یا که ابن سیمین ابن باز رو تکفیر میکنم. غلط است. من ابن سیمین ابن باز رو البته میگم که رحمه الله، البانی رو میگم که مرجئه. این عقیده من است، تقیه نیست، این آشکار است و واضح است. کسی مخالفت دارد بیاید با ما بحث مناظره بکند. الان بیاید من سخن البانی رو بگویم. عقیده البانی درباره الان کتاب به شما کشوده شد مشرکین. بارک الله فیکم. یک کتاب موسوعه وجود دارد، موسوعه عقیده البانی. در کتاب موسوعه عقیده البانی همه عقیده های البانی را شاگردان البانی جمع کرده، از صحبت ها، از کتاب ها، از همه. در مجله پنجم عقیده موسوعه عقیدوی البانی، مجله پنجم صفحه 627 میآید. یقول، میگوید، البانی میگوید: انا اقول قولة ما اظن احد یقولها اليوم. من یک سخنی را میگویم که گمان نمیکنم که تا همین روز یگان کسی گفته باشد. انا اقول، من میگویم: اهل الفتره موجودون بین ظهرانین. اهل فتره امروز در بین من و شما وجود دارند. خودی البانی گفته است که این سخن هیچ کس نمیگوید غیر از من، بله این سخن هیچ کس نمیگوید، باطل است. و اعنی هؤلاء الجهله الذين، یعنی معنای سخن من همین است که میگن هؤلاء الجهله، اون جاهل هایی که یجدون من یؤید ضلالهم، یعنی آدم های هست که گمراهی اونها را چی میکند؟ تأیید میکند. اینها که هستن این جاهل ها؟ استغاثتهم بغیر الله، یعنی آدم های عادی که استغاثه به غیر الله میکند. و این چنین یک علمای مشرکین است که این آدم های عادی را تأیید میکند، میگه که کارتون درست است. و نذر لغیر الله و الذب لغیر الله فهؤلاء من اين لنا ان نكفرهم وهم لم تبلغهم دعوة الكتاب والسنه. این انسان ها را ما از کجا میتوانیم که تکفیر بکنیم؟ با آنها تبلیغ دعوت کتاب و سنت نرسیده است. آشکار و واضح ذبح کننده غیر الله، نظر کننده غیر الله، استغاثه دعا کننده غیر الله را عذر داده و برادر مسلمان گفته است. در دوامش در مجله پنجم کتاب موسوعه العقیدیه صفحه 765 میگه: فنحن اذا تصورنا هؤلاء المساكين الضالين من اخواننا المسلمين بسبب علماء سوء يقعون في الشرك والضلال وفي الضلال. یعنی ما تصور اگر بکنیم که این مسکین ها، اینها گمراه هستند، لیکن از برادرای ما هستند، مسلمان هستند، به سبب اینکه علماهای بد هستند که اینها را به شرک واقع کردند، که استغاثه به غیر الله میکنند و ندا به اموات میکنند در حالتی که مرده ها نمیشنوند. فاعتقادنا ان الله لا يؤاخذ الانسان الا بعد قيام الحجه. اعتقاد میکنیم که الله مؤاخذه نمیکند انسان را بعد از قیام حجه. البانی هم مثل مرجئه های امروزه تکفیر اسم و تکفیر معذب را نفهمیدند. البانی ملائکه نبودند، البانی از ابو حنیفه افضل نبودند. ابو حنیفه را ما مرجئه الفقها میگوییم، البانی را میگوییم. هر کسی که در عقیده البانی در همین باب است او مرجئه است. چی جای مشکلی دارد؟ در مجله پنجم صفحه 675 میگه: انا لا اكفر هؤلاء العامه الذين يطوفون حول القبور لغلبه الجهل. من تکفیر نمیکنم اون عامه را که طواف میکنن در گرد قبر به سبب غلبه جهل میکنن. چیکار کنیم؟ و فی سؤال وجه للالبانی عن حکم من مات، یعنی سوال میشود که به یک مسلمانی که جاهل به توحید است اگر بمیرد حکمش چیست؟ به مانند صوفی های قادیانیه. و مثل السؤال بالصوفیه القادیانیه، صوفی های قادیانیه هذا النوع من المسلمین، آیا اینها مسلمان هستند یا مسلمان نیستند؟ البانی میگه که قادیانیه ها همه مشرکان چی هستند؟ هذا النوع من المسلمین، اینها مسلمان هستند. يعاملون فيما نعلم من دين الاسلام عند رب العالمين معامله من لم تبلغ الدعوه. در این دنیا ما اینها که معامله مسلمانان میکنیم، در روز قیامت الله به اینها معامله میکند به اینکه دعوت نرسیده است. این غلط است، این خطا است. در کتاب موسوعه العقیدیه مجله پنجم صفحه 762 تلمیذ معروف، تلمیذ شاگرد البانی ابو یسر الاحمد الخشاب که زیاده از 9 سال در نزد البانی تعلیم گرفته ذکر میکند: اتصل هاتفيا بالألباني أحد المشايخ الصوفيين في الأردن. با تلفن با البانی زنگ زد یکی از صوفی های، یکی از شیخ های صوفی در اردن. 20 سال پیش این حادثه شده است.
در این حالته که میگه مقدم شیخ للعمان، نه در عمان رفته بود. این صوفی زنگ زده میگفت است که یا شیخ ناصر، ای شیخ ناصر الغریب، لا بد ان يكون اديبا. فقال الالباني ما هذه الاقليميات التي عندك يا شيخ فلان؟ يعني تو باید ادیب باشی. بعد شیخ البانی میگه که این اقلیمیه چی است، این است و در آخر صوفی میگه است که لانك وتلميذك تكفرون المسلمين. صوفی گفت است که ای البانی تو و شاگردت تکفیر میکنید مسلمان ها را. البانی گفت است که نحن ما یعنی مسلمان ها را بگویم صوفی ها را تکفیر میکنیم، مسلمان ها را تکفیر میکنیم. صوفی گفت است که بله شما مسلمان ها را تکفیر میکنید. البانی گفت است که اینی سائلک سؤالا، ای صوفی من از تو یک سوال میکنم. صوفی گفت است که بله سوال کن. البانی گفت است که ماذا تقول في رجل يقف امام قبر ناويا ويقول بصوت مرتفع؟ یعنی چی میگویی ای صوفی، تو چی میگویی در حق یک آدمی که در روبروی قبر راست می ایستد، نیت میکند و با صوت بلند میگوید که نویت ان اصلی رکعتین لصاحب هذا القبر، نیت کردم که نماز بخوانم 2 رکعت به صاحب این قبر. همین آدم حکمش چیست؟ البانی سوال میکند به صوفی. صوفی میگه که هذا کافر مشرک. صوفی میگه که کسی که نیت بکند 2 رکعت نماز قبر بخواند این کافر مشرک است. البانی میگه که فقال البانی نحن لا نقول کافر و مشرک. البانی میگه که ای صوفی تو مشرک میگفته باشی، ما اینا کافر مشرک نمیگیم. ببینید نحن نقول، البانی میگفته است که جاهل، این آدم جاهل است و نعلمه، ما تعلیمش میدیم. فمن الذي يكفر الناس يا شيخ فلان؟ بعد از این البانی جواب داد که ای شیخ صوفی کی مردم تکفیر میکرده است، من یا تو صوفی؟ بعد از این صوفی منهج البانی به قائل شده است. بعد از این البانی را به نیت دعا میکرده است و زیارت میومد است و غیر و غیره. همین کلام را یکی از شاگردای به قوت کرام، یکی از شاگردای معروف البانی حلبی، علی الحلبی که به سبب کرونا وفات کرد به نزدیکی 3 ماه پیش، نقل کرده است. یا که نظر کنید به شاگرد دیگری البانی احمد الخشب المصری نقل میکنه. یک چند شاگرد البانی نقل کرده. بیاید مسئله را کوتاه میکنیم، به مسئله دیگر میگذاریم، به مسئله اینکه البانی دشنام دهندگان الله رسول را عذر میده یا نمیده. مسلم یار وقتی که به ما جواب گفته بود که من در عقیده اهل سنت هستم، مشرک را عذر میدم اما دشنام دهنده الله را عذر نمیدم، استهزا کننده الله رسول را عذر نمیدم. البانی میگوید که ما عذر میدیم. پس از نظر عقیده مبشر مسلمیان البانی خطا میکنه. چرا که مبشر مسلمیان گفته بود در همون جاش که زیرا که در آیات قرآن و سنت آشکار آمده است که کسی که استهزا میکند کافر است، کسی که دشنام میدهد کافر است. خودی قاعده شما میست. حالا که ببینید عقیده این 5 مرجعه ها از همدیگر مخالف است. یکیش جند طاغوت است میگه، یکیش میگه که جند طاغوت مسلمان است، یکیش دشنام دهنده الله و رسول و استهزا کننده عذر ندارد میگه مبشر مسلمیان، صبغتی عاکفی غلات میگه که عذر دارد. اصلا از نظر همدیگر اینا همش گمراه است. باید اینش رو گمراه بگه، لا اقل گمراه بگه. حالا بیایید ببینیم که حضرت البانی درباره دشنام دهنده الله چی میگویند. در کتاب موسوعه عقیده البانی مجله 5 صفحه 609 آمده است که البانی میگه که انا اعتقد ان هؤلاء الذين تصدر منهم هذه الكفريات اللفظيه، من اعتقاد میکنم که اون کسایی که از اونها صادر میشود این کفری های لفظی، نحن نسمع الكثيرين منهم، ما بسیاری اونها میشنویم، منهم من يتبع كفره بالاستغفار، بعضی اونها بعد از کفر استغفر الله میگه. هذا ايش معناه؟ یعنی معنای این کارش چیست؟ میگه معناه انه هذا يحتاج الى عصايتين 3 ولن يعود مرة أخرى إلى مثل هذه اللفظة الكافرة. أريد أن أقول هذا من سوء التربية. يعني کسی که الله رسول دشنام میدهد این سوء التربیه است، اما کفر نمیگه. ثم حكم در دوامش سب الله ورسوله بأنه فاسق، فقال البانی میگه فأنا أريد أن أصل هذا واقعنا مع الأسف الشديد. من میخوام به شما یک اصل رو بیان بکنم. اصل میگه اصلی موضوع رو بیان بکنم. این واقع ما با یک اسف شدید همین است که میگه یعنی ما یقیم الحکم شرعی علی هذا الفاسق. هیچ کسی نیست که به بالای این فاسق، یعنی کسی که الله رسول الله دشنام میدهد فاسق بوده است، حکم شرعی را تطبیق میکنه. به اجماع علما کسی که الله رسول الله دشنام میدهد این کافر است. از نظر خودی مبشرم کافر است. البته از نظر غلات کافر نیست.
خیلی که صفت اللهش کمی بغلوتر بود است والله اعلم، یا که خالدیش. در موسوعه مجله پنجم صفحه 614 اومده است. البانی پرسیده میشد که در بعض از صلح ها اومده است که كخالد بن الوليد وبعض الائمه كالامام احمد بكفر شاتم الله ورسوله واعتبروا كفر الردة، فهل هذا على اطلاقه؟ نرجو الافاده. فاجاب: ما نرى ذلك على الاطلاق، فقد يكون السب والشتم ناتجا عن الجهل وعن سوء التربيه. یعنی دشمن دادن الله و رسول در بعضی حالات ها از سبب جهل و از سبب بی‌ادبی میشود، ما اینا تکفیر نمیکنیم. و قد يكون عن الغفله، بعضی حالات از غفله است. و اخیرا قد يكون عن قصد و معرفه، و در بعضی حالات ها از سبب قصد و معرفه میشه. و اذا كان بهذه الصوره عن قصد ومعرفة، فإذا كان بهذه الصورة عن قصد ومعرفة فهو الردة الذي لا إشكال فيه. اما از سبب دونستن و معرفه باشد کفر است، اما از سبب جهل باشد نیست. یعنی این است صریح آشکار. بارک الله فیکم. من میتونم یک بار سخنهای علمای سلف رو در این باب اینجا ذکر بکنم. ببینید اجماع که اهل سنت کفر سب الله و رسوله کما فی صارم المسلول، ابن تیمیه نقل میکنن ان سب الله تعالى او سب رسوله صلى الله عليه وسلم كفر ظاهر وباطن. كفر ظاهري باطن، كفر از دشمن دادن الله رسول، سواء كان السب يعتقد ذلك محرما او كان مستحلا او كان ذاهلا عن اعتقاده. هذا مذهب الفقهاء وصائر اهل السنه والجماعه قال بان الايمان قول وعمل. اسحاق بن رحبه در این مساله اجماع نقل کردن: قد اجمع المسلمون على ان من سب الله او سب رسوله انه كافر بذلك وان كان مقرا بما انزل الله. کافر است اگرچه الله نازل کرده رو اقرار بکنه. از اینجا فهمیدید که امام اینها که بزرگترین امامشون البانی و مدخلی ربیع المدخلی است خطا کردند. خطاگی اینها رو باید گفته شود. این خیر است به خود امام البانی. اما در مسئله اون صوتی که در این صفحه مرجعه پنج شده است که گویا که من یک سخنی کرده باشم، اونجا مسئله همین است که در یک جای کسی البانی یا ابن عثیمین ابن باز رو تکفیر کرده، دیگرها همین رو به من نسبت دادند. من در اونجا برآمدم گفتم که نه، این رو من ننوشتم، من در یوتیوب کامنت نمی نویسم، خوب نمیفهمم. بله البانی مشکلی داره. کسی که تکفیر کرده روید از خودش پرسید چرا تکفیر کرده. عقیده ما چیست؟ ما عقیده ما این است که البانی خطا کرده و مرجئه. در مسئله تکفیر یا تکفیر نه ما روایت داریم که البانی از مسئله عذر بالجهل گشته است. چهله که بعد از بحثی بارک الله فیکم سال گشته. از همین جد مرجع میگه. و خوب دقت بدید. این بود بعضی از بارک الله فیکم شبهه دیگری که اینها دارن. ابو محمد وقت داریم با کمی دیگر اگر صحبت بکنیم. بارک الله فیکم. صحبت دیگری که هست اینجا شیخ انشاءالله خلاصه بکنین انشاءالله دوستا خسته نشون. تمام، با همین خلاصه میکنیم. خلاصه دو اینجا شبهه دیگر است. تکفیر حق کی است و حجت آیا فقط به عالم میرسد و فهم حجت چی معنی دارد. تکفیر حق کی است؟ برادرانم و خواهران عزیزم، تکفیری که در مسئله اصول دین است این حق همه انسان است. فرزند مسلمان، باری دیگر تکرار میکنم که یک فرزند مسلمانی که 6 ساله است اگر یک کسی رو بیند که درباره قبر سجده میکند او میتواند بگوید که مشرک است. ما فرزندانمون رو همچنین باید تعلیم بدیم. خیلی که حضرت ابن عباس چند ساله بودند که عالم اسلام شدن؟ وقتی که پیامبر مردن چگونه بودن؟ چند ساله بودن؟ امروز ما مثلا 35 ساله 40 ساله شدیم، ما رو میگن این جوان است، این یک کیه است، چیه نیست. صفت خوارجات جوان بودن است. پس شما همه صحابگان رو خوارج میگید. تکفیر در اصول دین حق همه من و شما است. حضرت بارک الله فیکم سخنی البربهاری ابو محمد البربهاری رحمه الله در کتاب شرح السنه را ذکر کرده شد که هیچ کسی را از اهل قبله بیرون کرده نمیشود تا همون زمانی که کتاب الله را رد کند، چیزی از آثار رسول الله را رد بکند، یا ذبح به غیر الله کند، یا نماز به غیر الله بخواند. اذا فعل شيئا من ذلك، اگر یکی از این شرک رو کرد، کفر رو کرد، وجب علیک ان تخرجه من الاسلام. اگر تو دیدی، دانستی، فهمیدی انیق، به تو واجب است که از اسلام خارجش بکنی. تکفیر حق علما نیست. از سعودی آمده در افغانستان یک کس تکفیر نمیکنه. این یک شبهه این بگیم مرجع غلط زمانه است. عبدالله ابو بوتن هم میگن ببینید چی اینجا آمده است. من الان سفر رو کمی بزرگ میکنم. بارک الله فیکم. انا عبدالله ابو بوتن میگن که و ما سلطان حکم تعیین انسان بعینی بالکفر اذا ارتكب شيئا من المكفرات. از اون سوال پرسیده شدم که یک انسانی که وقتی که به مکفر واقع می شود آیا معین تکفیر کرده می شود؟ در دوام شدن که فإن من ارتكب شيئا من هذا النوع
وحسنه فهذا لا شك في كفره، ولا بأس بمن تحققت منه أشياء من ذلك أن تقول كفر فلان بهذا الفعل. یعنی هر کسی که ارتکاب میشه مرتکبی چیزی از این نوع شرک اکبر کفر اکبر میشود و کفر اکبر و شرک اکبر رو خوب میداند و یگان شک نیست در کفر بودن او و هیچ باکی نیست که هر کسی که در نزدش این مسئله فهما شود تحقق پیدا بکند شرک او رو کفر او رو فهمد بگوید که کفر فلان کافر شد فلان انسان با این فعل. در اینجا شیخ خودش اضافه میکند. خوب دقت بدید، یعنی بدون حکم قاضی و اشتراط اقامت حجت، یعنی وقتی که در اصول دین است اینا اضافه میکنه شیخ علی بن خزرخزی. یعنی معنای سخن ابو بطین همین است، حجت رسوندن شیخ نه. و کلام العلماء فی تکفیر المعین کثیر، و کلام علما در تکفیر معین کردن زیاد است. و اعظم انواع هذا شرک عبادت غیر الله، و بزرگترین نمود این شرک عبادت کردن غیر الله است و این کفر است به اجماع مسلمین و هو کفر باجماع المسلمین. این کفر تعیین است. ولا مانع من تکفیر من اتصف بذلك، هیچ ممانعتی نیست که هر کسی که به این شرک اکبر واقع شد تکفیر کرده شد. چرا؟ به خاطر اینکه میگه لان من زنا قیل فلان زنا، برای که هر کسی زنا کنه زناکار گفته میشه، شرک کنه شرک کرد میشه. کتاب الرسائل والمسائل مجله اول صفحه 657. پس این بود در مسئله کفر تعیین و در مسئله تکفیر حق علما نیست، این حق هر یک من شما است، حق مسلمان است و شما واجب است که مشرک رو بینی، مشرکش رو دانی. تو وقتی که مشرک مسلمان رو نمیدونی تو خودت حالا اسلام را نفهمیده ای و خودت در شرک هستی. بارک الله فیک. اما مسئله دیگر، آیا فهم حجت این شرط قیام حجت است؟ آیا فهم حجت شرط قیام حجت است؟ اولا قیام حجت چیست؟ برادرانم و خواهران عزیزم، در مسئله بارک الله فیکم اصول دین قیام حجت فقط رسیدن قرآن است، زیرا که الله گفت لانذرکم به و من بلغ. قرآن به کسی که رسید به منطقه که قرآن رسید تمام این قرآن حجت رسید. علما سه اجماع را نقل میکنن، میگن حجت رسیدنش همین است که نصوص رسد، یعنی قرآن و سنت در یک منطقه رسد به زبان خودشون ترجمه شده باشد. بعد از این فهم مطلق داشته، مطلق الفهم داشته باشد. یعنی فهم مطلق همین است که مطلق الفهم، مطلق الفهم همین است که فهم المطلق و مطلق الفهم این دو کلمه از هم دیگر فرق دارند. مرجع باید فهم مطلق داشته باشد. مطلق الفهم همین است که یعنی بعد از قرآن و سنت رسیدن این انسان کمی عقلش باشد، یعنی دیوانه نباشد. انسانی که به او قرآن در دستش رسید دیوانه نباشد، فهمت گرمی رو از خنکی، شب رو از روز و معنای گپ رو فهمد، در است، دیوال است، آسمان است و زمین است. اگر همین معناها رو فهمد و دیوانه نباشد پس به این اجماع، یعنی به اجماع علما به این حجت رسید، اگرچه بعد از این نفهمد. و در دوامش اجماع سوم رو علما نقل میکنن که اگرچه این آدم مطلق علم نداشته باشد، یعنی اگرچه 100% نفهمد، بعضی جای این رو فهمد و بسیارش رو نفهمد و حجت رسید. پس امروز به کسانی که قرآن و سنت رسید دیوانه نیستند، مجبور نیستند، دیوانه نیستند و اختیار دارند. وقتی که دیدیم که شرک اکبر رو میکنند، اینها مشرکند در این دنیا، هم در این دنیا و هم در آخرت، هم خالدا مخلدا فی النار هستند. ما امروزه مشرکینی که در بین مسلمان ها هستند نمیگوییم که اینها در روز قیامت امتحان میشوند، نه، اینها در این دنیا مشرکینند، به اینها حجت میرسانیم. اگر توبه نکردن 3 روز وقت میدیم سرشون رو میزنیم. اگر توبه کردن بعد از 3 روز و بالاخره اگر در حالت شرکشون بمیرن، اینها من روزه مشرکینی که در افغانستان و ایران و در تاجیکستان و در دیگر مناطق مسلمان نشین هستند خالدا مخلدا فی النار هستند. این عقیده اهل سنت و جماعت است، زیرا که به اینها حجت قائم شده است. شرط حجت فهم حجت نیست. نظر بکنید به کتاب مدارج السالکین. من حالا سخن ابن القیم جوزی رو در این مسئله ذکر میکنم و مسئله رو به پایان میرسونم. بارک الله فیکم، صفحه 79 است. بارک الله فیکم. ابن القیم الجوزی در مسئله این چی میگه؟ خوب، بارک الله فیکم. يقول شيخ ابن تيمية میگه که 78-79 یعنی فهم حجت میگه از چی نیست؟ از شرطی خودی رسیدن حجت نیست. بیاید من با شما از اینجا از جای دیگر رسالت بکنم. اینجا سخن شیخ الاسلام تیمیه است: ان حجت الله برسوله قامت بالتمكن من العلم فليس من شروط الحجة الله تعالى علم المدعوين بها. یعنی حجت الله برسیدن من قرآن و سنت ثابت می شود و از شرط حجت فهمیدن حجت نیست. فهمیدید؟
انا اینجا سخن ابن القیم رو من از کتاب مدارج السالکین مجله اول 305 صفحه میخونم که ابن القیم الجوزی میگه که رحمه الله ان حجة الله قامت على العبد بارسال الرسل وانزال الكتب وبلوغ ذلك اليه. حجت الله قائم شد با رسانیدن رسولان و با نازل کردن کتابها و با رسانیدن این کتابهای الله به همه منطقه. تمکنه من العلم به سواء علم او جهل. وقتی که هر انسانی که متمکن است، یعنی میتواند که جهلش را بردارد، میتواند که حق را بفهمد، شرایط هست، کتاب هست، علما هست، اینترنت هست، اما نمیفهمد، پس جهلش در اینجا عذر نیست. سواء علم او جهل، دانست یا ندانست، حجت به او رسید. فكل من تمكن من معرفة ما امر الله به ونهى عنه فقصر عنه، هر کسی که تمکن پیدا کرد، شرایط پیدا کرد از شناختن آنچه که الله به او امر کرده و از اون نهی کرده. بزرگترین نهی امر الله توحید است، بزرگترین نهی الله شرک است، و بعد از این نفهمید، شرایط داشت اما کمبودی کرد، فقصر، خودش تقصیر کرد، ولم يعرف، نفهمید، فقد قامت عليه الحجه، به این حجت رسید. والله تعالی لا يعذب احدا الا بعد قيام الحجه عليه. الله عذاب نمیدهد هیچ کسی رو مگر بعد از حجت رسیدنش. پس هر کسی که به او شرایط هست که کلام الله و کلام رسول الله رو بفهمد اما نمیفهمد، همین راه شرکی را اختیار کرده، علما هست، کتاب هست، قرآن سنت رسیده، الله در این دنیا و آخرت او را کافر گفته، ظاهر و باطنش کافر است، این مشرک است، خالد مخلدا فی النار است. بارک الله فیکم. با همین این موضوع را به اختصار به پایان میرسونیم، حالا که بعضی از دیگر چیزها شبهه ها در نزد ما وجود دارد، لیکن باذن الله سبحانه و تعالی همین کافی است و امیدوارم که شما خسته نباشید. اللهم علمنا مما ينفعنا وينفعنا مما علمتنا انك انت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا، احسن الجزاء. الله سبحانه و تعالی اجر داریم برای شما عطا بکنه. شیخ محترم، با عرض معذرت منم نبودم، گرچه درا بودم، درسای شما را گوش فرا میدادم، گوش میگرفتم. الحمدلله، الله عزوجل جزای خیر برای شما عطا بوده که انشالله که هیچ شبهه‌ای نمانده باشه. شیخ بزرگوار، من یک چیز روی اسکرین میارم، یعنی دوستا با عرض معذرت انشالله کمی یک دفعه مرور بکنن. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه که تهمت ها بالای من و شما خیلی زیاد. حتی میگن که طفل 7 ساله را اینا تکفیر میکنن، حتی میگن که اینا تمام امت را تکفیر میکنن. شیخ صاحب بگوین که لعنت الله علی الکاذبین، لعنت الله بر کاذبین باد، لعنت الله بر کاذبین باد. سبحان الله. ما را میگن که اینا تمام مردم، حتی طفل 7 ساله عموم مردم را تکفیر میکنن. در دنیا میگه فقط 100 نفر هستن، بیشتر نیستن اینا. ای شیخ ابو محمد المدنی، عقیده من و شما همین است؟ همین است عقیده من و شما؟ شب تا روز غیبت. البته که شیخ عزیز بارک الله فیکم این باطل است و این تهمت در حق ما است. ما چندین بار میگوییم که ما بدون حجت کسی را تکفیر نکردیم، عمومی مردم را، فرزندان کوچک 7 ساله را و غیره. این تهمت است و چخیلی که خود شما گفتید لعنت الله بر کاذبین باد. ما امروز به مباهله دعوت میکنیم اینها را، بیایید به این استودیو یا برویم به استودیوی شما و مباهله بکنیم. بالاخره مباهله این است که شما لعنت را از الله خواهید، غضب الله را خواهید اگر دروغگوی متکبر باشید، و ما لعنت را خواهیم و غضب الله را خواهیم اگر دروغگوی متکبر باشیم. انا این است عاقبت بحث مناظره ما. بارک الله فیکم. سعی کنین شیخ در اینجا اینا در صفحات خود از عبدالعزیز طریفی زیاد میگذارن. انشالله ویدیو اونا را میگذارم، فقط من برادرایی که به زبان عربی نمیفهمن، فقط من به زبان فارسی یک چیز را در امی باب از شیخ ابن جبرین، ابن عثیمین، ابن باز، صالح الفوزان این عموم بحث کرده. این را من روی صفحه میارم، کسی که و رفرنس هم برشان میتونم، دوستایی که این را میبینن بعدا این را قیچی بکنین، در صفحات نشر بکنین تا این مرجع غلات، این مرجع عصر حقیقت را پی ببرن. در غیر از او ما میگیم که لعنت الله علی الکاذبین. اگر مرد هستین، واقعا اولاد انسان هستین،
بیاین یا ما میریم در موجه مناظره میکنیم یا شما بیاین در اینجا مناظره میکنیم، زیر چادر حرف نزنین. اینقدر تهمت هایی که بالای من و شما شده که حد نداره. حتی یک کافر لعین دروغ نمیگوید. انسان باید مسلمان دروغگو نباشد. سبحان الله. خب میم شما زی کنین شیخ، این نواقص اسلام هست. میبینین نواقص اسلام هست. شیخ عبدالعزیز طریفی ایرا شرح داده. نواقص اسلام که مؤلف شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله است، ایرا شرح داده. در صفحه غالبا 129 هست. ایرا ما بیارم دوستای گرامی، بعدن اسم کتاب را برای شما میگویم. خب اینجا سعی کنین انشالله که خوب یک ذره بزرگ کنم. صحیح است ابو محمد برادر، کلان بکنم دیگه. درستش نه. خب حالی بهتر شد نه؟ خب اینجا سوال شده آیا کسی به خاطر ندانستن و فرا نگرفتن دین، یعنی دین مبین اسلام، معذور هست یا نه؟ نادانی و جهالت برای کسی که از فراگیری دین و عمل به آن روی گردان است و میتواند جهلش را برطرف سازد عذر به شمار نمی آید، وگرنه جهل از علم بهتر بود. ابن القیم میگوید هر کس از رهجویی به وحی الهی که همان علم الهی و فراگیری دین اوست روی گردان باشد، ناگزیر روز قیامت خواهد گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم حتی اذا جاءنا قال یا لیت بین و بینک بعد المشرقین فبئس القرین. در سوره زخرف آیه 38. ای کاش میان من و تو ای شیطان ای همنشینم به اندازه شرق و غرب فاصله می بود که چی همنشینی بدی بودی. سبحان الله. یعنی با توجه به این که الله متعال و یحسبون انهم مهتدون، آیا عذر کسی که در ضلالت و گمراهی به سر میبرد و خود هدایت یافته میپندارد پذیرفته میشود؟ جواب: این شخص و هر گمراهی که منشا و سبب ضلالتش روی گردن از وحی و علمی باشد که پیامبر صلی الله علیه و سلم است، هرچند خود را هدایت یافته بپندارد هیچ عذری ندارد، زیرا کوتاهی از خود اوست که از پیروی از دعوتگر هدایت روی گردانی کرده است، به خاطر اینکه کوتاهی و روی گردانی هیچ عذری از او پذیرفته نیست. برخلافی کسی که رسالت پیام الهی به او نرسید استثنا میکند در اینجا و خود نیست توانای رسیدن و دستیابی از آن را نداشته باشد. روشن است که حکمش فرق میکند. هشدار قرآن درباره دسته اول می باشد، اما قرآن نشانگری این است که الله تعالی هیچ قومی را پیش از اتمام حجت عذاب نمی کند. شما فکر بکنین در اینجا هیچ شیخ عذر را نه بری عوام، نه بری عام، نه بری عالم، نه بری امثالهم هیچ عذر قایر نمیده. اصلا عذر وجود نداره. میگه و اینا میایه که میگه در روضه سخی، در فلانی جای سخی، در فلانی جای اینا ایتو میکنه فلان میکنه. سبحان الله. وقتی که مسائل دنیا رو پرسان بکنین سبحان الله خیز میزنن. میاییم با یک قولی دیگه ای که ابن باز ایرا بیان کرده، ایرا میاریم روی اسکرین که ایرا با هم ببینیم و بعدا قضاوت در دست شما هست. دوستای گرامی این کتاب را میبینین، ترجمه کتاب فتاوای علمای چیست؟ البلد الحرام، که در اینجا شیخ ابن جبرین ابن عثیمین شیخ ابن جبرین ابن عثیمین و ابن باز و صالح الفوزان کرچارزی فتوا داده. اینجا سوال میشه، سعی کنین درباره عذر به جهل که را ما پیدا بکنم که میرم بخوانم که دوستان. خواب اینه سوال است، این را کمی بزرگ بکنم. این را ما عربیش دارم اما در تلفنم هست. آیا
عدم آگاهی از مسائل عقیدتی عذر محسوب میشه؟ سوال کرد آیا در مسائل عقیدتی عذر است؟ جواب داده مسائل عقیدتی از مهمترین امور به حساب می آید. اصول اعتقادات عبارتند از ایمان به الله، به ملائکه، به کتاب‌های آسمانی، پیامبران، روز قیامت، تقدیر خوب و بد، یعنی به قدر و شر، و با ایمان به الله، اعتقاد به این که تنها ذات الله مستحق عبادت است و شهادت به این که معبود بر حق بجز از الله وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده الله سبحانه و تعالی به سوی تمام انسان ها و جن ها است. او خاتم النبیین است. ایمان به همه اموری که الله عزوجل نازل نموده و رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان فرموده بر زن و مرد واجب است، از جمله ایمان به آخرت، جنت، جهنم، حساب، روز حساب و جزا، وزن اعمال و تحویل عمل نامه نیکان به دست راست و بدان به دست چپ. عدم آگاهی از این موارد عذر محسوب نمی شود، بلکه یادگیری این امور واجب است. کسی در محیط اسلامی بزرگ شده و قرآن و حدیث به او رسیده باشد معذور به حساب نمی آید. چنین فردی جاهل نیست بلکه متجاهل و به اعتنا به امور دین محسوب میشه. دلیل میاره در سوره فرقان در آیه 44 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون انهم الا كالانعام بل هم اضل سبیلا. آیا گمان میکنید که بیشترشان میشنوند یا میاندیشند آنان جز مانند چارپایان نیستند بلکه از او چی است؟ از او کده اینا گمراه تر است. از او کده چی است؟ اینا گمراه است. خب متوجه باشین دوستای گرامی. باز الله عزوجل در سوره اعراف آیه 179 مهربانی میکنن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل اولئك هم الغافلون. همانا بسیاری از جنیان و آدمیان انسانها را برای دوزخ آفریدیم، زیرا دلهایی دارند با آن نمیفهمند و چشمایی دارند با آن نمی اندیشن یا نمی بینن و گوشهایی دارن که با آن نمیشنون. آنها چون چارپایانن بلکه گمراهتر از چارپایان هستند که اینا غافلان هستند. و در سوره اعراف آیه 30 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فریق امی لطفا چیز پایین کنین برادر محترم، امی سفر کپی کنین پایین پرتین که دوستا بالا بیتا وقتا. فریقا هدى وفريقا حتى عليهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين اولیاء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون. گروهی را هدایت کرد و گروهی گمراهی بر آنها محقق شد. آنها شیاطین را به جای الله عزوجل ولی گرفتن و میپندارند که راه یافتگانند. آیاتی که ذکر شد بسیاری آیات دیگر الله تعالی ظالمان استمگانان را که از روی غفلت و به توجه از دستورات الله جل روی گردان شدن معذور قرار نداده. سبحان الله. شما فکر بکنین اینایی را با شیخ میگه فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر چیزی را نفهمین از علما بپرسین. میگه بعضی حدیث باز اینا دلیل میارن در اینجا. یعنی هیچ عذری برای از اینها نیست ابدا. فکر بکنین. و در اینجا این حتمی کتاب را از اینترنت دوستایی که اگر دارن برای دیگر را بفرستن، این را بگیرین شما مطالعه بکنین. سعی کنین یک نقطه دیگه که حکم شرع در مورد کسی که در گرفتاری ها و مشکلات از اولیاء کمک میخواهند، یعنی از کارته سخی، از شای مردان که در مزار که میرن از اوجا و آنان با فریاد میخوانند، حکمش چیست؟ جواب: هر شخصی که از اولیاء بعد از مرگشان یا در حال غیبتشان از آنان کمک بخوان مرتکب شرک اکبر شده. الله تعالی مهربانی میکنه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر لا كاشف له إلا هو إلى آخر الآية. بجای الله سبحانه و تعالی کسی یا چیزی را پرستش مکن، با فریاد مخوان که به تو نه سودی میرسونه و نه زیانی. اگر چنین کنی از ستمکاران و مشرکان خواهی شد. اگر الله تعالی به تو زیانی برساند هیچ کسی جز او نمیتواند فضل و لطف او را برگرداند. الله تعالی فضل و لطف خود را شامل هر کس و بندگانش بخواد میکند. او دارای مغفرت و مهربان است. سعی کنین، یعنی او در شرک اکبر است. کسایی که استغاثه میکنن از اولیاء
و از اونا کمک میجوین، اینا چی میگن؟ مرتکب شرک اکبر شده. و تو خانزاده می که نه این آدم باید حجت را بارایش قایم بکنی، بعدن وقتی که حجت قایم کرد و سوتر را کلش بزنی. سبحان الله. باز میگن حکم کسی که در مورد یا محمد یا علی یا گیلانی، یعنی یا عبدالقادر گیلانی یا غوث الاعظم، حکمش چیست؟ چنان حکم شرعی در مورد کسی که میگه یا محمد یا علی یا گیلانی چیست؟ چنان چی منظور از صدا زدن این افراد یا خواستن و طلب کردن از آنان باشد، چنین شخص مشرک خالص و از دین خارج است. الله اکبر کبیره. باید به پیشگاه الله توبه نموده و فقط ذات پاک یگانه را صدا بزنه. آنگونه الله تعالی مهربانی میکنن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء الى آخر الايه. آیا بتها بهتر هستند یا کسی که به فریاد درمانده میرسد و بلا و گرفتاری را برطرف میکند، هرگاه او را کمک طلبت و شما انسان ها را جانشین یکدیگر در زمین میسازد؟ آیا معبودی با الله هست؟ واقعا شما بسیار شما اندرز میگیرین. چنین شخص در حالی که مشرک است، فردی صفیه و نادان هم است که خود را تباه میکند. و دیگه میگه که و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفیه نفسه. چه کسی از آیین ابراهیم روگردان خواهد شد مگر آنان نادانی خود را خوار و کوچک دانسته. خود دلایل بسیار در اینجا شیخ حسین فتاوایش است و ارچار از اینا اینجا ذکر میکنند. بر صورت الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. الله عزوجل ما و شما را هدایت بکنه. دوستای گرامی، این بحثایی که ما میکنیم و شخص مدنی بسیار رفرنس هایی که در اینجا برای شما ارائه کردن، سبحان الله چندین ساعت است که دوام داره. حداقل گوش فرا بتین بشنوین که در اینجا چی میگه. این حال بگیرین شما خودتان قضاوت بکنین گپ در کجاست. سبحان الله. شیخ بزرگوار، ما خدمت شما صحبت بکنه و بعدا درباره شما تهمتی که شده. برادر مسئول صفحه استاد گفتن که لینک صفحه را بگذارید. لینک صفحه را گذاشتیم. لینک گذاشتیم ابو سهیل فاروق. شما می لینک گوش کنین. تنها در چیز باید در سی گمی از دایمران نورستانی در کلش باید بگذارین. در بعضیا نمیرسه. در همه جای گذاشتم شیخ. خدا درسش. جزاک الله خیرا. امورا پین کردین سر امیر پین بکنین کمی. پین کردین شما؟ بله. خب ما دوباره اون فیکسیرن بکنم سایش. ایناله. خب ایناله دوستای گرامی، سوالات دینی دارین، کدام نظریه‌ای دارین بیاین بالا و صحبت بکنین. الله سبحانه و تعالی در بین ما و شما قضاوت میکنه، ببینیم که کی با حق است و کی با حق نیست. بر صورت شیخ ابو محمد مدنی اگر چیزی گفتنی دارید مهربانی کنید. بعدن ویدیو را بیاریم که بالای شما تهمت شده کورم ذکر بکنیم که درباره از شما جواب بدهید. تمام. بارک الله فیک. الله میسوکنه شیخ. بهترین. اما ویدیو را بیارین دوست گرامی. درسته شیخ. لازم. اینا لینک گذاشتم دوستای گرامی. این چرا لینک دیده نمیشه مگه؟ سبحان الله. در صفحه عمران برین ان شاء الله موجه یافته میتونیم، یا در صفحه دعوتگاران به سوی حق. اینا در صفحه عمران نورستانی. دوستای گرامی همین لینک که کسی برادرای امیر گوش بدم. خب میگیرم که ایره پخش کو و اسکرین ما شیر میکنم که ایره جواب بده. به خاطر خودم شخصا دو سطح علمی نیستیم، مگرم اما قدر ما استاد میدانم که این انسان یعنی کذاب است و این اتهام با شیخ البانی بسته کرده. من از شخص نام نمیگیرم چون یک شخص مجهول الهویه است. نام نگیرید. بله بفرمایید. چی گفته؟ این شخص مجهول الهویه است. من استاد کلیپ پخش میکنم. سبحان الله شما ببینید بعدا انشالله که حقیقت آشکار میشه. بسیار خوب بفرمایید. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر از بارک الله فیکم. الله یستون کند. بله من ابو محمد مدنی هستم، اصلا توجیکی. این پولیبدین اوفیکیال، البته این ابو محمد نیست، ابو محمد من هستم. این یک برادری هست که مشغول به چی است؟
به منتج کردن است. من عادتا یوتیوب نمیفهمم، اونجا به نمیدرایم، کامنتاریشون نمیبینم. اما در مسئله اینکه البانی مشری گفته، حجتش از خود این برادر میپرسید، برای اینکه البانی در بعضی از کتاب ها میگوید که مشرک نیست، به مشرک عذر میده. هم خیلی استاد گرامی، یعنی من همین قسمت استاد به خاطر که خودت و دوستا و عزیزا متوجه شد، من همین قسمت سر میکنم. سبحان الله، یعنی پناه به الله دیگه. انسان حرف جالبی بود دوباره بگذارید. چی میگه؟ بله من همین قسمت دوباره میگذارم استاد. از خود این برادر میپرسید، برای اینکه البانی در بعضی از کتاب ها میگوید که مشرک نیست، به مشرک عذر میده. هم خیلی از همین جهت همچنین سخن ها است. لیکن در مسئله ابن باز و ابن عثیمین، استاد گرامی اجازه بدید که در مورد علامه ابن باز و علامه ابن عثیمین چی میگه؟ باشه ما سخن کردگی هستیم، تکفیر میکنیم یا نمیکنیم، در یوتیوب هست. ما گفتیم تکفیر نمیکنیم و ابن عثیمین ابن باز اینو به عذر میتیم و غیره. این جناب و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر مریس عزیز، این همون نفری نیست که من چند وقت قبل ویدیو نه البته صدایش را پخش کردم، گفتم که یکی از دوستان برای من فرستاده که میگفت هر کس قائل به عذر به جهل باشه، یعنی که بگه که کسی از روی جهل مرتکب شرک بشه خودش مشرکه. فکر کنم این همون نفره، درسته؟ دقیقاً الله المستعان. یعنی اینجا این صراحتا یعنی شیخ البانی رحمه الله تکفیر میکنه و در عین حال دروغ میبنده بر شیخ البانی. من یعنی همینجا استابش کنین، سعی کنین دوستای گرام، با عرض معذرت دوستای گرامی، شما سعی کنین در اینجا شیخ ابو محمد المدنی در اینجا میگه، صحبت کلتان شما شنیدین اینا. لعنتی الله برای کاذبین باد. الله سبحانه و تعالی نافاتی را اصلاح بکنه. کذاب. در اینجا میگه، خود شیخ ابو محمد مدنی میگه که از یک شخصی در باب سوال شده درباره آلبانی. خود شیخ ابو محمد المدنی صراحتا میگه که او از امو شخص پرسید، این از امو شخص پرسان بکنید که حجتشه، با مو حجت شاد بتا. این امو شخصی که بحث شده، ای کور، او شخص را پرسان خود شیخ ابو محمد مدنی میگه که از او شخصی که گفته که آلبانی مثلا مرجئه هست یا مثلا عقیده را داره، از امو پرسید. این از امو پرسید شاید جوابش داشته باشه. و بعدم خود شیخ در اینجا میگه که اما آلبانی در جای گفته، یعنی شرک کسی که یعنی او مشرک است اما امور مشرک نگفته. در این نقطه بازی میچسبن، میگه که اینجا آلبانی رو تکفیر کرده فلان کرده. نعوذ بالله. این شما خودتان قضاوت بکنین، خودتان دوستای گرامی از الله بترسین، شما عادل باشین. این نافاتی را در لایفاش برین، بگوین که لعنت الله بر کاذبین باد. بگو امیره که تو شنیدی، خب دقیق شنیدی، بگو امیر رقم تو جواب دادی. این خود در اینجا خود شیخ ابو محمد مدنی خود در اینجا گفت که از اون شخصی که گفته که آلبانی مرجئه است پرسید، از اون پرسان بکنین، حجت برای شما بیاره. و بعدم خود شیخ ابو محمد مدنی میگه که در بعضی جای شیخ آلبانی امی کار کرده که مثلا فعل شرکی که در وجودش است او را مشرک خطاب نکرده و این را گرفته چسبانده در داخل از این. بر صورت ما که میتونیم با شیخ یعنی دیگه ابو محمد دیگه میمونید کافی است، اینقدر نمیفهم. ما میخوایم امیر تا آخر ببینیم که امیر رسالت و پستی اینا رو ببینیم که نامای مگذارن. خوب گپ است. خوب بانن بگید برایش این دروغ را از کجا آوردی که شیخ البانی مشرک را مشرک نمیگوید؟ شاید آن که تو برایش مشرک میگویی شیخ البانی و امثال شیخ البانی مشرک نگویند. اما استغفر الله و اتوب الیه، چگونه این دروغ را بر شیخ البانی میبنده که به صورت مطلق میگه شیخ البانی مشرک را مشرک نمیگفته؟ استغفر الله، این چی حرفیه؟ حداقل بگو که قائل به عذر به جهل نبوده، یا مثلا بگو که
به اصطلاح کسی را که ما مشرک میدانیم مشرک نمیگویه. یعنی چی مشرک را مشرک نمیگویه؟ یک دروغ محض خوب شیخ البانی رحمه الله. و در عین حال همچنان که عرض کردم به خدمتتان، این توهین صریح و یا به اصطلاح دیگری بگم که این تکفیر هست. شیخ البانی را واقعا تکفیر میکنه، چون این آدم در یک ویدیو و در یک صحبت دیگر که یکی از دوستان چند روز پیش فرستاده بود، من در برنامه هم نشر کردم، صراحتا میگه که کسی که قائل به عذر به جهل باشه، این آدم چیکار میشه؟ بزرگواران اینها معصوم نیستن، اسمت ندارند که بگین اینها اصلا هیچ اشتباه نکردن. اما کسی که انتقاد میکنه اولا باید انتقادش حقیقت داشته باشه، راست باشه. ثانیاً این منتقد باید در حد انتقاد باشه. حالا این آدم از کجا آمده که چنین انتقادی بر ائمه بزرگواری مانند شیخ البانی و شیخ علامه ابن عثیمین و شیخ ابن باز رحمهم الله میکنه و از طرف دروغ صریح میبنده بر شیخ علامه البانی رحمه الله. شیخ البانی رحمه الله به کجا کافر نگفته یا مشرک نگفته؟ این چی حرفیه؟ الله المستعان. عجیبه والله. استاد بزرگوار الله برای جزای خیر سلامت باشید. این ویدیو را جناب عمری صاحب برای من بفرستید و من ان شاء الله در یک برنامه مستقل جواب این آدم را خواهم داد و اون ویدیو را هم در کنارش خواهم. همین قدر کفایت میکنه آقای ابو محمد. فکر کنین این میگه که از مدینه فارغ شدیم شیخ و میگه یک چیز دیگر رو میخوایم در آخر است که امور میمونیم باز تمام میکنیم. واقعا دنبال حق هستیم و دنبال یعنی علمای واقعی هستیم. حتی استاد اگر یعنی بر رسول الله صلی الله علیه و سلم اینا توهین میکنن. جناب عمری صاحب یک لحظه صبر کنین. کسی به نام آقای هدایت گفته که چرا دروغ میگوید؟ شیخ مدنی میگوید که کسی دیده دانسته مشرک را مشرک نگوید خودش مشرک است. آخه من نمیدانم عقلهایتان به کجاست. آیا شیخ البانی دیده و دانسته گفته یا از روی نادانی گفته؟ یعنی شیخ البانی از شما هم نادانتر بوده؟ نعوذ بالله. یعنی چی میگید شما؟ چی میگید؟ حرفتان چیه؟ دیده و دانسته یعنی چی؟ یعنی کسی که بر اساس دانش این حرف رو بگه. شیخ البانی دانشمند و عالم بوده یا نبوده یا جاهل بوده؟ باز این شیخ مدنی کیه؟ شیخ مدنی گفت. حالا نام این چیه جناب عمری صاحب؟ والا استاد تا جایی که ما تحقیقات کردیم به نام شیخ ابو تکفیری مشهور است در همه جا. ما یعنی به نام شیخ تکفیری که استاد دوستا آوردن همی چیزا رو ما به نام شیخ تکفیری میشناسمش. بسیار ابو تکفیری. این ویدیو رو بعد از برنامه برای من بفرستید. دوستان بعد از این هر برادری که در مقابل از این انسان فاسق فاجر دروغگو تا که از این صحبتش بر نگرده، تا که در شبکات مجازی توبه نکنه و حرفی که زده پس دوباره نگیره، ما تا بر روز قیامت ردش اعلان میکنیم، چون که یک تهمت ناحق در حق برادر ما کرده. اگر واقعا حق می بود حق را میگفت دل ما درد نمیکرد. یک کسی که مجهول الهویت ما چم از کجا یک دیسکو یک بیدین بیدیانت میای حرف از او قابل حجت میشه و یک شخصی که تمام امورات خدا صرف دین کرده و از کتاب الله و سنت رسول الله گپ میزنه بر از او حجت نیست و تمسخر هم میکنه. و امی ویدیو کوتاهی که تقریبا چند ثانیه میشه سبحان الله درباره از شیخ تهمت ببنده که تو البانی را تکفیر کردی، ابن عثیمین تکفیر کردی، ابن باز تو تکفیر کرده. میگه ویدیو رو دوباره بان او کور، مگر تو میره نشونیدی که شیخ میجا ابو محمد باز میگه نامش چی است؟ نامش را خوب میدانی. یک ماست که سلسله دوام داره بازم پسخن میکنی. تا بعد یه وقت من جدی نمیرفتم قبول کنی. امی لایف ما دیدم بسیار سری ذهنم خیلی تاثیر کرد. سبحان الله از این تو انسان ها ما میریم لایف های اونا رو از اینا چیز یاد میگیریم. از اینا ما بری هستیم، بیزار هستیم، بغض داریم، کینه داریم، برادر ما نیست، در صف ما نیست.
تا به روز قیامت بری هستیم. اعلان ابو عمر صلاح الدین این نیست. از این بعد اعلان ابو عمر صلاح الدین این نیست. بر صورت شیخ ابو محمد اگر چیزی درباره از اگر گفتنی داره مهربانی کنید شیخ. الله فیکم شیخ عزیز ابو عمر حفظک الله و برادر ابو محمدی که اینجا این نوار رو گذاشتن. البته من از این نوار همین روز با خبر شدم، خیلی که در همین جا برادر گذاشتن. مسئله همین جا هست که بارک الله فیکم مرجئه ها فقط از یک مسئله جایهای مجمل رو میگیرند، سخنهایی که پیشش رو نمیفهمند، عقبش رو نمیفهمند. در حجت آوردن قرآن و سنت مثل همین هستند، در سخنها رو آوردن علما و در این سخن الله میگه یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، ای اونهایی که ایمان آوردید یک فاسق به نزد شما خبری بیارد اول تبیین بکنید. ما رو میگویند حالا سخنش رو شنیدید که ابن باز، ابن عثیمین این علامه ها رو میگه، البانی اینا رو تکفیر کرد میگه. حادثه چه خیلی است؟ حادثه بینید عادی است. در زیر یوتیوب در زیر سخن کسی به نام ابو محمد کامنت نوشته. ابو محمد مدنی نگو، ابو محمد بود است. در کامنت البانی، ابن باز، عثیمین رو گویا تکفیر کرده بود است و ما اینها مرجع فکر کردند که همون من هستم و به من تماس گرفتند. من به اونها همچنین جواب دادم که من کامنت در یوتیوب نمیگذارم زیرا که بلد نیستم و از این چیزها نمیفهمم و وقت خود رو مصرف این مسئله نمیکنم. و بعد از این عقیده ما این است در مسئله ابن باز و ابن عثیمین که اینها رو ما رحمه الله میگوییم، چندین بار تسجیل کردیم و هم به مرجئه ها گذاشتیم، هم به یوتیوب، در همه جا. ابن عثیمین ابن باز رو که در مسئله همون حکومت طاغوتی چرا تکفیر نکردند و این آن در بین برادرایی که اینجا در همین صفحه هستند مبارکه جواب گفتیم که اونها رو معذور میدانیم، شاید اکراه کردند، شاید اون اجتهاد غلط کردند و غیره. و بالاخره اینها علمای اهل سنت و جماعت هستند. اما درباره البانی همونجا من در همونجا تکفیر نیست، من گفتم کسی که البانی رو تکفیر کرده است روید از همون حجتش رو پرسید. لیکن البانی هم خطا کرده اند، البانی هم ملائکه نیستند. انا همین بود سخنیمو. لیکن این جزاک الله خیر، این همین نقطه بود. یعنی شما گفتین حجت را از اون پرسید، نه کسی که گفته این حرف صاحب کسی. بله همون کسی که نوشته بله همون کسی که دو حرف زدید، دو حرف زیاد نه، دو حرف تام بوده. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک دقیقه برادر محترم، یک دقیقه. خواهی شیخ جزاک الله خیر، دوستان وقت بدیم ان شاء الله صحبت بکنن، بعدا ان شاء الله باز در این باره گپ میزنیم. برادر محترم نوبت از کدام برادر است؟ ما مشغول شدیم. ابو محمد برادر نوبت از کی است؟ امی برادر تاجیکی فکر میکنم وقت امی برادر فاروق جمشیدی را وقت بدیم که اینا با اینا در جای بسیار دور هستن که باز شب هم نوقت است. ان شاء الله اگر دیگه دوستا اگر نوبتشان اگر به دوست ما بودن اگر اجازه شما باشه. فاروق جمشیدی برادر مهربانی کنید. فاروق جمشیدی برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شیوخ بزرگوار، حاضرین گرانقدر، الله تعالی شما شیخ عزیز بزرگوار ابو محمد مدنی صاحب را و شیخ ابو عمر را عزت دارین نصیب بفرماید. واقعا امشب ما به قدر علم آموختیم که در 10 سال به چنین علم نمیتونستیم دست بیابیم. الله تعالی شما را خیر دارین نصیب بفرماید. استاد گرامی، موضوعات و نکات خوب را برای ما اشاره کردین و زیاد خوشحال شدم از اینکه البته نتونستم مسلسل چون اشکال اینترنتی داشتیم. به هر حال لب لباب کلام را گرفتم و خواهشم از شما استاد گرامی این است که در تلگرام به شما پیام میگذارم، لطفا خصوصا کتاب کشف الشبهات و بعضی کتب‌های دیگر را برای بنده ارسال بدارین شیخ سید گرانقدر. و در رابطه به کنفرانس ها طوری که اطلاع حاصل کردم که امشب آخرینش هست و خاتمه دارد، من خواستم و تقاضای من این است که به طور پراکنده و کوتاه هنوز هم ما این کنفرانس ها را ادامه بدیم و پاسخ به شبهات را همچنین داشته باشیم، خصوصا به این دوستا و کسایی که حالا آمدن چون جواب نداشتن و نتونستن از باب علمی بیاین پاسخ ارائه بدن، آمدن به ترور شخصیتی و همچنان خیانت در نقل سخنان و
خیانت در استدلال اونها روی آوردن تا اینکه بتونن همون کسانی را که در کنار خود داشتن اونها را برای خود حفظ بکنند. لذا خب ما متوجه این شدیم و کسی که دنبال حقیقت باشد قطعا با یک دلیل هم میتونه حقیقت را کشف بکنه و با آن دست بیابد. خصوصا نکته ای را که درباره عاکف داشتن استاد گرامی که از ابن العربی، از شیخ ابوبکر ابن العربی نقل کرده بود و امشب همه رشته هایش پنبه شد که خیلی خیلی واقعا این نکته مرا خرسند ساخت. دیگه سخن را کوتاه میکنم. شیخ بزرگوار دوباره تکرار میکنم، شیخ ابو محمد مدنی در تلگرام برای شما ان شاء الله پیام میگذارم و کتب را برای بنده ارسال بدارین دیگه. و باز هم خواهش من این است که باز هم کنفرانس ها را داشته باشیم و همچنین این تناقضاتی که اونها دارن در لایف هاشون اونها را تعقیب کرده و گرفته و اینجا دوباره به نشر برسانیم و فعلا که اونها اقدام کردن به دست به اعمال تخریبی میزنن از هر لحاظ. لذا ما هم برای افشا ساختن چهرهشان و خیانت‌های علمیشان و واضح ساختن جهالتشان ما هم در تعقیب اونها باشیم و انشاءالله ما در کنار شما هستیم و از علم شما استفاده میبریم. جزاکم الله خیرا و بارک الله فیکم. خسته نباشین از اینکه این زحمات را متقبل شدین. دیگه سخن ما تمام است. خوش و خرم باشین عزیزان و سروران گرامی. جزاکم الله خیر و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. فاروق جمشیدی برادر محترم در صفحه دعوتگران یک پیام بگذارید. جزاک الله خیرا و اسم ترم نوشته بکنید. جزاک الله خیرا. الله شما رو با عزت داشته باشه. برادر تاجیکی مهربانی کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مهربانی. و علیکم السلام. امیدوارم که انشالله خوب است برادر ابو محمد مدنی و برادر ابو عمر و دیگر برادران انشالله که خوب است. جزاک الله خیرا. من برادر عبدالله هستم. برادر ابو محمد میدونه خیلی یک وقتی اگر انشالله که کمتر صحبت کنیم خیلی ما انشالله که دلیل ها را شما هم بیان کرده همچون برادر ابو محمد مدنی و شما دیگر برادرها اینه که حاجت با او دلیل های که چی نیستی، اما یک چند بگیم که سخن کنم چون برادر با بعضی برادرای خودمون نصیحت و با اونهایی که آجر المشرکین هستن با اونها اگر انشالله که اجازت باشه برادر. شما راحت صحبت کنید برادر محترم. اصلا چون که ما از بحث و مناظرهایی که از شیخ‌های کلان ها دیدیم، یعنی که از عرب ها و دیگرها، اونها فقط یعنی که دفاع از شرک و از کفر و از مشرکین، از طاغوت، از طغیان، عموما دفاع اونها از همین چیزهاست. اونها نمیخواند که امت یعنی که هدایت بیاورد، اونها نمیخواند که امت حقیقت را یعنی که به مردم به دیگرها برسانند یا که بیان کنند. چی فرق دارد اونها شرک میکنن مشرکین یا که بگیم صوفیای غولات یا که صوفیای قبوری اینها باشه، اونها را چیکار میکنن؟ باز میگن که مشرک نشدن، کافر نشدن، یعنی که اینها دفاعگر اونها هستند. فرقی چی است اصلا؟ فرقی میرا من نمیفهمم در چی است. فرق ندارن اینها، هر دو گروه اونها برای چیز رفته ایستند. والا خود دم بدن میاره. من برادر ابو عمر انشالله که فکر میکنم یکم کس مقابل نیست. من شخصیت ها رو نامشو میگیرم زیرا ما همه خیال کردیم شخصیت ها رو نگفتیم. اونها یعنی که شجاعت پیدا کردن نام های ما رو گرفته ایستند، ابو محمد مدنی، ابو عمر فلان فلان، زیرا ما چیکار کردیم؟ نام های اونها رو نگرفتیم. مثل مسلم یار و عبدالرحمن فتح، والله الان نمیدونم نامش سوستر، شما میدونید از گوش کردم فتح به چی بود. اونها را نامهاش را باید بگویی و جهل اونها را و کفر و شرک اونها را آشکار کردن لازم است که با اونها یعنی که چیکار کنه؟ تحذیر ببخشد. زیرا اونها فقط میگه که عام گفته ایسان، عام گفته ایسان. ما عام نمیگیم، ما عین میگوییم. شخص مثل مسلمی‌ها را من همچون مسلمی‌ها را آذر مشرکین میدانم. آذر مشرکین میدانم برای چی؟ برای اون انسان از شرک اونها آشکار و ظاهر دفاع میکنه. الله المستعان. چرا که برادران شما بیان کرده که بعضی علما میگن بعد قیام حجت آذر مشرکین که تکفیر کرده میشود. کدام حجت مونده است دیگه؟ کدام حجت مونده است که ما حالی هم انتظار شویم؟ سبحان الله. بله ما از خوارج هم از تکفیری هم بیزار هستیم، از اونها هم بیزار هستیم، اما در این مسئله وقتی ما برآمده در همین صحبت دوره، صحبت شما همین است برادر که باید معین کنه که آیا بر همین چیز مشرک میشود که کافر میشود که همون تکفیری معین است.
در اینجا باشه ما میگیم عام میگوییم و نه، ما اون مسلمی ها را میگوییم، اما ابو بایلاش هم میگوییم، اما کسایی که دفاع میکنن و میگن که در شرک ثواب میگیری اونها را میگوییم که شما ببخشید برادر، اینجا مستقیم تکفیر کردن. چی دلیل دارن که استاد مباشر و دیگه دوستا رو تکفیر میکنن؟ دلیل چی است؟ واضح بگین. همون دلیل ابو زینب بگذارم برادر صحبت کنم. صحبت کنم بعدا ان شاء الله باز شما بیان. با معذرت ما با همون دلیلی که آزیر مشرکین، هرچند که بعضی‌ها میگن علما را صاحب علم را تکفیر کردن نمیشه بعد قیام حجت، تکفیر نمیکنن بعد قیام حجت، اول که حجت بیان شد. دیم که اونها اگر میگفتن که ما در همه چیز عذر میتیم، دفاع نمیکردن، نمیبرمان در اینجا برآمد نمیکردن و برادرای ما مبارزه نمیبردن، پس ما میگفتیم بله خیر در این چیز اونها جهل دارن. اما اونها خسته دلیل هایی که آزیر المشرکین میارش، مرجعه غلات میارن، نه مرجعه که میگن که فقها دیگر، بلکه مرجعه های غلات، کسایی که در خدمت طاغوت هستن شب روز، اونها اون دلیل ها را میارن. اونها میارن این دلیلایی که بایها میارن، همون دلیل ها را آورده عقیده‌ای که خودشو داره همون محافظت از این دلیل زیاد بوم میشوه. ما وقتی فهم فما یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، در همین اصلی تکفیر، اصلی براءت در کفر بالطاغوت است. ما اگر یک طاغوت دونستیم، اگر بگیم که 5 تا از کلمه‌های طاغوت و طاغوت که گفتیم پیروان او را ما چی میگیم؟ تکفیر میکنیم و براءت به همه او اعلام میکنیم. اولین ما شرط شروط کفر بالطاغوت هم میگیم که کفر بالطاغوت چیست؟ چیست کفر بالطاغوت؟ یعنی که ما او را طاغوت میشماریم، بگذار وای شیطان باشد، حاکمی باشد، بگذار وای هر کسی که باشد از همون طاغوت ها باشه، گروه طاغوت ها، و وقتی طاغوت که گفتیم پس ما میگیم پیروانش هم کافر هستند، پیروانش مشرک هستند. مثل شیطان، مگر پیروان شیطان همش عالم هستند؟ سوال برای اونها، مگر پیروان شیطان همش عالم هستند؟ نه، جاهل هم دارن. با همین چیز ما میگیم که کسی که اگر بعد قیام حجت، بعد دلیل به او رسید و باز هم دفاع کنه از همون عقیده‌ای که دارن مرجئه ها، مثل اونها با دلیل های اونها را بیاره به خودشو همچون دلیل، ما میگیم که اونها هم در همون شیر رفتن. و مسلمیار باشد. ابو حنیفه رحمه الله چقدر که برادر بیان کرد، کتاب سنن را بینه، از همه کتاب هایی که بگیم که اهل سنت میارن، ابو حنیفه رحمه الله که چقدر عالم بزرگ بود، با قوت بود، چقدر من شخصا در مذهب ابو حنیفه بسیار از خودی تحصیل میکردم و میگفتم، دوستش میداشتم، یکی از اول مقلدش بودم، بعد الحمدلله که پس فهمیدم که ابو حنیفه چی گفت، پیرو با قرآن و سنت کو، حرام است برای شما. یعنی که گفتن من از چی است؟ ابو حنیفه را که قدر عالم بزرگ بود، او وقتی قرآن مخلوق گفت حماد استادش به سفیان گفت، برای با ابو حنیفه نگو با او کافر بگو به درس من نبیاید، به درس من دیگر اشتراک نکند تا زمانی که قرآن را مخلوق میشمارد میداند، نبیاید به درس من. این تکفیرش کرد. جزاک الله. ان شاء الله اختصار صحبت کنیم که دیگه نوبت برسه به دوستان. ان شاء الله جزاکم الله خیرا. ان شاء الله چهار روزی همجا برآمدم، اصلا نمیتونم رفیق چی نیستم، نه یکم باره که برآمدم، خواستم که شما هم اینجا باشین، جای نرین، شما هم اینجا باشین، ما کسی که داخل بیا ما او را نمیگذاریم برای همین. یا من کم تر میذارم، بخشش زیاد که وقتی زیاد گرفتم، والله بالله بین حیات خسته شدم از همین اینهایی که هستن مثل مسلمیار، اینها رو من شخصا صحبت کردگی هستم، اما فرار میکنن به این جبیا با او جبیا. من الله عز وجل هدایتشان بکنه، الله عز وجل توفیق بده ان شاء الله. جزاک الله خیرا. برادر ابو عمر من گفتنی هستم برای چی جماعت کتمان میکنیم؟ والله بالله برادرها عقیده خود بیان کرده سه باختون با همراه نمیشه پنج شبه میگه که ما تکفیر میکنیم مشرکین، اما کسایی که عذر میدن اونها را بعد قیام حجت تکفیر میکنیم، میگن باز میگن که جناب استاد مسلمیار، جناب فلان از اونها دا جاهل، از اونها دا من نمیدونم چی شما با استاد میگی. اونها استاد نیستن، اون خبیثای هستن که فقط دفاع از شرک و کفر اینها میکنن. بارک الله فیکم برادران، خوش صحبت ان شاء الله با ما صحبت میکنم اگر وقت بده و برادر صحبت کنن. سلام علیکم. و علیکم السلام. محمد خراسانی بفرمایید.
شیخ ابو محمد برادر ما یک 10 دقیقه نیست ان شاء الله بعدم میام شما برون یک 10 دقیقه درسته شیخ. برادر اگر سوال به می مربوط امی موضوع دارین بهتر میشه و اگر رابطه با این موضوع صحبت کنین خیلی خوب میشه چون خیلی سوالات زیاد است و بله سلام علیکم. وقت داشتم. سلام علیکم. هجران جان یک دقیقه صبر کنی هم برادر صحبت کنه بعد از نوبت خودت است. ما زودتر آمده بودم دیگه زیاد منتظر خب بفرما خودت بفرما. درست است من متوجه نبودم. بله من میخوایم با برادر ابو عمر عزیز صحبت کنم. شیخ ابو عمر رفت بر چند لحظه. خدای نکرده شما را خوارج میگم نه تکفیری میگم. من صرف یک میخوایم تحقیق کنم به حقیقت برسم. دیگه به من هجران ابو عمر نیست فعلا. ابو عمر فعلا نیست. خب از این اساتید کدامش است که بتونه جواب مرا بده در ابو محمد مدنی است بفرما. الحمدلله. خب ضمن سلام خدمت برادر المدنی و بیننده های عزیزتان. من یک سوال داشتم که اول میخوایم تو کوتاه بگوین که آیا درباره یک فردی که شرک میورزه به قبر یا میره در زیارت سخی به قبر سجده میکنه آیا حدودی هم برای از اسلام گفته حکمش چی است؟ یک مشرک اگه ما گیر کنیم شریعت اسلامی باشه حکم از این چی است؟ باید چی کنن امرایش؟ مثلا دوزخ خوب میدانیم دستش باید قطع شود. این حال یک مشرک چی باید امرایش بکنن؟ اول ما میخوام این حکم بفهمم که چی است. استاد بفرمایید جواب بدن. بارک الله فیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله شما میخواید بفهمید که معامله یک حکومت اسلامی یا مؤمنین و مسلمین در بالای یک مشرک چی است؟ در بالای شرک یک مشرک را وقتی که دستگیر کردند این انسان را میبرند اگر حکومت اسلامی باشد به محبس به زندان میگذارند و به او خوراک میدهند و به نزدش یک دو نفری رو در همون مسئول قسم حسبه میگن. حسبه یعنی کسایی که در هیئت امر معروف کار میکنند میروند و به او میفهمانند که تو مشرک شدی این عملش شرک است توبه نما و 3 روز همچنین به بالای او همین خیلی فرصت داده میشود 3 روز. اگر بعد از 3 روز هم توبه نکرد همچون مرتد سرش زده میشود و کشته میشود. اگر توبه کرد تمام موضوع یعنی همه حکم مرتد بالای جاری میشه کشته میشه. بله خود دقیقاً انال فهمیدم. انال سوال در اینجاست که از یک نظر حرفای شما و ابو عمر درست است. قرآنی هم که سعی کنی باز یک آیه داری که میبینی درست نیست باز حرفای اونا درست است. ما برای بین ماندیم. انال وقتی که مثال میزنم وقتی که ما یک دوز میگیریم خب اون شاهد هم هست حکم بالایش باید شریعت جاری کنه که دستش قطع شود. آیا در هنگامی که او را دستگیر میکنن آیا قاضی از این دوست پرسان میکنه که تو عذر داری آیا برش عذر قائل میشه؟ من فکر نمیکنم. نه نمیشه. بله چون شاهدم هست او را گرفتن پس تو در یک جامعه اسلامی نمیتونی برای یک دوست بگی که برش عذر قائل شوی چون او در یک جامعه اسلامی زندگی میکنه و حتما میدانه که دوزی حکمش قطع کردن دست است و انال او هیچ عذر نداره. همچنان یک زینوکار رو دستگیر کردن برادر. در نماز همچنان. دقیقاً. انال ما حکم مشرک فهمیدم از این قبلش نمیفهمیدم از شما فهمیدم که یعنی مثل مرتد واری امرایش رفتار میشه اگر توبه نکرد. درست؟ احسنت. بله. انال ما یک در قرآن کریم باز آیه داریم که باز حرفای استاد فاتی و اینا رو باز بناوی یعنی تایید میکنه. اگر شما به سوره الزمر توجه کنین در اونجا پروردگار پاک آیت 9 میفرمایند که قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب. میگه بگو آیا کسانی که میدانند و کسانی که نمیدانند یکسانند؟ تنها خردمندانند که متذکر میشوند همون اولو الالباب. ایناله او آدمی که میره به قبر سجده میکنه ای از روی جهالت اگه کار بکنه خب او نمیدانه دیگه از روی آیا مگه دانا عالم کسی که میدانه که همین کار شرک است
آیا او مساوی با همون نفر است که نمیدانه؟ در یک جامعه زندگی میکنه، کل علما هم همون کار برش گفتن صحیح است. مثلا در مزار شریف میری، در اونجا کارهای شرک‌آمیز انجام میدن، ملایش هم همون کار انجام میده. در مسجد هم میره، ملا برش نمیگه که همین کار شرک است. این حال آیا کدام عذر به همون یک شخص میتونیم قائل شویم یا نه؟ یا که کلا ما میگیم که جامعه امروز علم رسیده، علما هستن. من البته چون شنیدم استاد دایی هم گفتن که هیچ عذر امروزه نیست. شما گفت تلویزیون ها هم روشن کنین، برنامه اسلامی است. یوتیوب هم روشن کنین، برنامه اسلامی، علما حرف میزنن در هر موردی. گفت لایف های اسلامی هم در فیسبوک هست، هیچ عذر گفت نیست. البته منظورش درباره نماز بود، یعنی برای تارک الصلات هیچ عذری نیست در کشور. ولی در کل آیا این شرک هم در افغانستان امروزه میتونیم بگیم که هیچ عذری برای مردم افغانستان نیست؟ چون ما میدانیم، شما هم تشریح کردین که برای چند قسم میتونی عذر قائل شوی که یکیش دیوانه بود و کودکان بودن و یک دیگه هم بود یادم رفته. بله. ایناله به این مردم افغانستان کسایی که همین کار میکنن، ملایشان هم برایشان اونا رو منع نکردن، آیا عذر برایشان قائل است یا نیست؟ بارک الله فیکم. این سوال شما از یک چند قسم عبارت است، لیکن از قسم آخر شروع میکنیم. مردم افغانستان مردمی نیستند که ببینید ما اونها رو به جهل عذر میدهیم. مردمی نیستند که به جهل عذر بدهیم. چرا؟ برای اینکه به اونها قرآن به زبان فارسی دسترس هست، تفسیرها به زبان فارسی دسترس هست، کتاب‌های حدیث به زبان فارسی دسترس هست، تلفن‌ها، اینترنت‌ها، همه همین قیام حجت است. اما اونها اگر تعصب به شیخ بکنند و از همین راهی انتخاب کردهشان راضی باشند و کوف نکنند، این تقصیر و کمبودی اونها است. اونهایی که امروز در مزار شریف هستند مشرکین هستند و حجت به اونها قائم شده است. در همین حالت بمیرن خالدن مخلدن فی النار هستند. اما قسم دومی شما که آیت را گفتید که تأیید میکند مذهبی، گفتید عبدالرحمن فاتح را، نه غلط است، تأیید نمیکند. اگر به منهج سلف صالح این آیت را فهمیم، این آیت اهل سنت را تأیید میکند. الله سبحانه و تعالی میگوید هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون؟ آنی که موحد است شبانه کفر به طاغوت را انجام میدهد، براءت از کفار مشرکین کرده است، به خاطر دینش اذیت و مشقت میکشد، و یک آدمی که او دودی هست و شرابی هست و مشرک هست و قبوری هست، آیا هر دینها برابر هستند و همراه جنت میروند؟ پس به خاطر دین مشقت کشیدن چی لازم است؟ انا اینچنین فهمید هم میشد که برادر. پس امروز انسان‌هایی که به خاطر توحید اذیت میکشند، نه خانه دارند و نه در دارند، امروز به خاطر توحید کشته میشوند و حیاتشون نابود شده است. امروز چقدر پگاهی میخیزد تا بیگاهی به خاطر توحید و به خاطر توحید در درون زندان است و شب حیاتش از خردیش تا بزرگیش این توحید است. آیا این انسانی که 100 سال به توحید زندگی کرد و یک انسانی که در عیش و عشرت و در شرک و کفر و این غوطه زد و زندگی کرد، آیا هر دوش برابر است در روز قیامت؟ هر دوش جنت میرود؟ مگر این ظلم نیست؟ انا اینچنین هم فکر بکنید برادر. اگر شما بگویید که بله هر دوش هم برابر است، بگویید پس چی لازم است عبادت کردن؟ پس چی لازم است اذیت کشیدن؟ مگر الولاء و البراء مگر آسان است؟ کسی که براءت میکند میداند که براءت مشقت است. خود پیامبر گفتند که جنت به مشقت به انسان چی میشود؟ نصیب میشود. یعنی انسان موحد مشقت اذیت میکشد، انسان جاهل خانه دارد، عیش دارد، کیف و صفا دارد، بالاخره اگر انسان جاهل هم جنت برود، این موحدی مشقت کشیده جنت برود، پس بیایید همه کیف و صفا بکنیم، گردیم در زیر کوپرکای این افغانستان گشته، این گشیش کشیده ها و نرکمان ها هم جنت بروند، مشرک ها جنت بروند، یک موحد جنت برود. چی لازم است که ما عذاب میکشیم؟ انا این آیت این معنی را میدهد. شما جاهل ها را به مسلمان ها برابر نکنید. مشرک ها برابر مسلمان ها نیستند. افنجعل المسلمین کالفجار ما لکم کیف تحکمون؟ آیا مسلمان ها را به مانند فاجرها قرار میدهید؟ شما چگونه از پیش خود حکم میکنید؟ انا اینچنین ما باید بفهمیم. این آیت ضد این آذری ها هست که آذری ها میآیند مشرکینی که قبر را میپرستد برابر موحدی که یکتا پرست است میکند و این شرک است.
این شرک است. در شرک و کفر اکبر هیچ عذری حتی من شنیدم میگن نیست. در شرک و کفر اکبر بجز اکراه دیگر عذر وجود ندارد. یا چیزهایی که به معنای اکراه می آید. کسی که مجنون است زیرا که قصد از اکراه نبودن قصد است. اکراه نبودن قصد قلب. مجنون قصد قلب ندارد، کودک قصد قلب ندارد. انا بجز اکراه از همین جد میگیم. الله سوره نحل آیه 106 آشکار گفت من کفر بالله، هر کسی که کافر به الله شد کافر است بجز کسی که اکراه شده باشد. الا من اکره. چرا الله در این دوامش نگفت که الا من اکره و کان جاهلا؟ چرا کلمه جهل رو الله استفاده نبرد؟ مگر جایز است که یکی از مسائلی که اصول دین است در قرآن الله ذکر نکند؟ الله درباره خر گپ زده است، درباره یک پشه گپ زده است، درباره هدهد پرنده گپ زده است، درباره کف کلب اونها سگ اونها گپ زده است. یک مسئله که از اصول دین است. الله میداند که در این بالا این اختلاف است و زد و کوش میشود. چرا گپ نزد؟ آیا همین ممکن است که یک مسئله بزرگترین رو الله گذارد؟ ناممکن است. ذکر نشدن این مسئله در قرآن حکمتش همین است که جهل عذر نیست. انا گپ در کجا است؟ بله دقیقاً. آقای مدنی عزیز، من از کل گفتهایتان برداشت کردم که یک مسلمان باید همونطور در ایمانش استقامت داشته باشه، کافر بگویه، طاغوت بگویه و در دنبال آموزش دین باشه. یعنی نشینه سر جایش، نشینه، دائم در تلاش باشه که بیاموزه و خود از خرافات و شرک نجات بده و به درجه والای موحدی برسه. اینال انمی درجه را هر افغان در افغانستان نمیتونه، تواناییش نداره، علمش بعضی ندارن، بعضی جاهلن و بعضی مثلا اینال دیگه کم باز مشکل میشه. من اینطور اگه راستش پرسان کنین آقای مدنی عزیز، من امی کوتاه میگم من اینطور برداشت کردم در این چند روزی که همین مسائل عذر بالجهل شد و او طرف شما، من اینطور برداشت کردم که چون من دنبال حق بودم، یک لحظه من حس کردم که یک طرف داره افراط میکنه، یک طرف تفرید. و وقتی که شما اونا رو مرجعه میگین، اونا یعنی تفریطی، مرجعه یعنی تفرید میکنن مرجعه معمولا. اینال خوارج اونا شما رو خوارج میگن. خوارج هم افراط میکنه. خودتان به زبانتان میگن که ما خوارج نیستیم. دیگه صفات خوارج را من ندیدم و در ای که به این شیخ آلبانی و اینا هم توهین کنین، اونا رو تکفیر کنین، من نشنیدم. حق آدم باید بگوید. اینال من تو حس کردم که هم شما افراط میکنین، همون لقبی که شاید سزاوارتان باشه برایتان داده اونا، از روی به خاطر که شما از راه گفتگو نمیخواین درست حل کنین. من که میبینم جنگ از همین پیشترم برنامه وارد شدم، دیدم که با آقای ابو عمر هم با الفاظ تون داشت استاد فاطر به نوی توهین میکرد و اونا هم باز شما رو میکنن. من میگم این راه اسلام نیست. اینطور خود شما گناهکار شاید شوین به نوی. اجران برادر محترم، با معذرت اجران برادر محترم، سلام علیکم ورحمت الله و برکاته. همین جمله را میگم، ما میگه که اگر میخوای ببینی میزان ایمان یک شخص چقدر است، اون وقتی که خشمگین است ببین و وقتی که با یک مخالف است ببین. اینال شما میزان ایمانتان در وقت مخالفت یا خشمتان نشان ندین دیگه. باید انسان تواضع داشته باشه. ولو که پدر مادر مرا همینجا به خدا مردمان قدو دادن، مرا انواع و اقسام لقبات دادن، به اینجا افتخار میکنم. من شخصا هجران هیچ وعده مقابله به مثل نکردم، تون نرفتم، فحاشی نکردم. همینطور علمی میایم در حد توانایی خود با نفر صحبت میکنم. لازم نیست که حتما آدم باید قانع هم شوه. اینال این درس باید باشه برای هم گروه شما هم گروه اونا. من در این مابین هستم، نه طرفدار اونا هستم نه طرفدار شما. جزاکم الله. ما موافق هستیم در میگم برادر جان. برادرای عزیز، کافر باید کافر گفت، مشرک باید مشرک گفت، طاغوت باید طاغوت گفت. حکومت افغانستان طاغوت است، هیچ شکی نیست. این کشورهای دیگه ترکیه و یا کلشان طاغوت هستن. حق باید گفت، هیچ ترس هم نباید داشت. اینا که در داخل افغانستان بعضی چیزا رو نمیگن، شاید میترسن، شاید یگان دلایل دارن. شما هم تو افراط نکنید. اینجا برادر بر شما وقت کافی داده میشه، بعدا صحبت بکنید. با معذرت که با عرض معذرت شما راحت با صحبت تا نکنید. بله، من چون شما رو میخوایم بین شما صلح بیارم. نه من میفهمم آدمی مخیر هستین، الله شما را اجر عظیم عطا بکنه. گوش کنین اجرام برادر، امی بالای امی بکلوی تقریبا چندین ماه هاست که الک ابو ویدیوهای مرا جور کرد، چیزای مرا جور کرد. آیا کدام وقت شما دیدین که من در زیر کدام چیزی در مقابل از این من نوشته کرده باشم؟
هیچ ندید، شاید ندیده باشید. ندیدم نه. تا هنوز اصلا نام ازیر مثلا هیچ آقا هم دفعه گرفته باشیم هیچ اما قبول کنین یک انسانی که نه دینش معلوم است نه دیانتش معلوم است آمده سر شخصی هدف او دیگه نیست، او ویدیو را میاره دو پلی میکنه، بازو قرارش مرا دهی زورم داد که شیخ محمد ابو محمد المدنی الله حفظش بکنه اگر بالای ما آنقدر تاخت و تاز میکرده مرا بدرت میگفت، کافر، مرتد، بیدین، تکفیری، هر چی میگفت قبول کنین که یک حرف از زبان من نمیبرامد. اما دل من دهی درد کرد که یک شخص که شما اجرام برادر میشناسین او میایه سبحان الله او میایه یک ویدیویی که اون خودتانم دیدین قضاوت بکنین، دو کلمه شیخ گفته، دو کلمه، سه کلمه، دو کلمه شیخ گفته که اگر او شخصی که آلبانی را گفته که مرجع هست از او پرسید، یعنی به زبان تاجیکی از او پرسید یعنی از او پرسان بکنید که حجت بیاره که درباره گپش از نفر. باز گفته که خود شیخ گفت که بله در بعضی جای شیخ البانی بعضی جای امیر مشرک کسی که مرتکب شرک شده امیرم مشرک نگفته در بعضی جای. اینم دو سخن. خب از دو سخن شما چی شنیدین؟ یعنی شما خودت ما هیچ قضاوت نمیکنید. قرآن میگه یک دقیقه یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا سيكون فتبینوا ان تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمین. مگه ای مؤمنان خطاب برای ما و شماست، این نص قرآن است. ای کسانی که مناورد اگر فاسقی خبری به شما بیاره پس درباره از اون بررسی و تحقیق بکنید تا که ما بعد به گروهی که از روی نادانی آسیب برسانه آنگاه آنچه که انجام داده اید پشیمان شید. آیا این آیه قرآن است؟ آیا عبدالرحمن فاتی درباره تحقیق داره؟ من یک مسلمان شما داوری بکنین آیا قلب انسان خرچدار نمیشه؟ ابو محمد المدنی فارغ تحصیل جامعه مدینه، لیسانسری از مدینه منال لیسانسش گرفته و در مصر تحصیلاتش به پایان رسانیده. یک شخصی که سالیان سال سبحان الله بالاتر از یعنی چیزی کم 100 استاد زانو زده و علم یاد گرفته. من چالش میتونم عبدالرحمن گرچه خود من نافاتی برش میگم، فاتی نیست نافاتی است، بگیره یک گروه شما باید عادل باشین. گوش کنین یک دقیقه جران امی بگیره امی یک صفحه باز بکنه برنامه بگیره ما و شیخ مدنی میاییم با اونا مناظره میکنیم، با مبشر مناظره میکنیم، با عبدالرحمن فاتی مناظره میکنیم اگر اونا حاضر باشه. الله را ما شاهد میگیریم، الله را شاهد میگیریم که اینا اگر نمیگین ما در صفحات خود نوشته میکنیم که ای مبشری مسلمیار، ای عبدالرحمن فاتی اگر واقعا تو مسلمان هستی، واقعا تو از دین مبین اسلام تو دفاع میکنی، ما سفر را باز میکنیم 3 روز برش وقت میکنیم. 3 روز اگر در 3 روز نیامد بفهمین که اونا مشکل دارن. اگر این همین کار ما میکنیم آیا موافق هستین؟ ابو عمر عزیز بهترین کار است، بهترین پیشنهاد است، شرط و شروط هم نباید باشه، باید هیچ ما ایتو نوشته میکنم نوشته میکنم از محترم از فلان از محترم فلان نامشانم نوشته میکنم. ما صحبت دوستانه داریم، بین که درباره از این مسئله بیم درباره بحث میکنیم، بیم که در اینجا اقوال سریع که در دست شما بیارین و اقوال سریع که در دست ماست او را ما میاریم اینجا میاریم. اگر میگین ما اینجا شیخایی هست، الله شاهد است که من رئیس پنتونی که ما خودم درس خواندیم از کشور عراق است، او علامه است، شیخ سمیع العراقی علامه است، یعنی علامه زمان سبحان الله، علمی بسیار بزرگی داره که دوجا ما زانو زدیم درس خواندیم. و شیخ عطیه از مصر است، مفسر قرآن است سبحان الله. اینا اهل فتوا است، ما اونا رو قبول کنیم، ما از اونا ما میارم در استودیو اونا رو میارم، اونا فقط به زبان عربی تکلم میکنن، خیر ما ترجمه میکنیم، اونا رو میارم بین قضاوت ببینیم که اینا اگر تاپ آورده میگیم که آفرین بر ازیا، اونا رو ما قبول کنیم، من میارم در خانه در سفرم باز میکنم بگیریم مباحثه میکنیم ببینیم که راجع به فقط راجع به عذر بجهل اگر حاضر هستن اینا ما موافق هستیم دوستان. اگر موافق هستین اینا شیخ ابو محمد المدنی شما موافقین به این حرف؟ بله شیخ من موافق هستم، بهترین است ان شاء الله. برادر ابو عمر واقعا بهترین کار از امروز اول هم شما بعد می کارا میکردین
با هم عجیب دیگر گپ بزنین. صحبت کنیم. آقای جران برادر لایفای ما را سعی کنین. ما شما هم دلایل خود بگین که ما جران هم یک برادر چیزی بیاموزیم در این میان. اگر شما با هم در نزاع و جدال باشین و با هم دیگر تاپه بزنین و ما چی یاد بگیریم در این ما بین دیگه؟ ما به حق نمیرسیم. در این ما بین اینه شما اینه اگر راضی هستید من 3 روز وقت میتونم. 3 روز اگر زره 3 روز به 4 روز کشید بفهمید که اینا مرض دارن خلاص. بله. ما در اینجا علمای گوش کی جران برادر ایجران یک دقیقه ما علمای مشهور افغانستان نمایش یک دقیقه اجرام برای فقط وقت بدید. ما علمای مشهور افغانستان که کلتون میشناسن اونم در استودیو دعوت میکنم کلشان. اما چندین علمای که در ولایت ها در خود مرکز امونا رو دعوت میکنم اگر واقعا این حاضر باشه. این ما خاص به خاطر آبروی حیثیت از این کار نکردم تا حالی به خاطر آبروی حیثیت. اما این کاری که در حق برادر ابو محمد المدنی کردن دل ما به ساعت درد گرفت. یعنی واقعا می نیست یک مسلمان براتون بگم. آیا شما اجرام برادر تا هنوز شنیدین که ما درباره عبدالرحمن فاتی یک کلام گفته باشم قضاوت بکنین؟ همین قدری که لایفایی که ما پیش بردیم آیا ما نام اون را گرفتیم؟ آیا نام مبشر مسلمان ما تا هنوز ما گرفتیم؟ در صورتی که مبشر مسلمان ما خوب میشناسم، خوب دقیق میشناسم، عمر خوب میشناسم. بر صورت نوبت است شیخ همین وقت بتیم به می برادرها بتیم سوال خود پرسان کنه که موضوع به دیگر طرف مانده بود. باز اگه اجازه بدین امرم بگم. خواهش شما خیلی باشین پسام با صحبت بکنین. شما هستیم دیگه حالی ساعتم ابو زینب برادر محترم مهربانی کن. ابو زینب عمر سلام علیکم. ببخشید که شما منتظر ماندین با معذرت دیگه. خواهش میکنم ان شاء الله ما جویا یک هستیم مشکل نیست منتظر باشیم. سلام احترامات خدمت شما برادر ابو عمر و دیگه دوستا و برادر ابو مدنی. فقط ما با گپای اجران برادر موافقت دارم. گفتنی خاص در مورد برنامه نداشتم و خواهش هم از امروز ما در لایو استاد فاتی هم رفتم، در لایو استاد مبشر هم رفتم و امروز قصد من بود در لایو شما بیایم و الحمدلله الله متعال خواست امروز آمدم در لایو شما. فقط گفتنی ما در همون خواهشی که از اونا کردم از شما برادران میکنم. خواهش ممی است که بیاین به امی گپ خاتمه بدیم و در طور کافی شما زحمت خود کشیدن و دیگر برادرها زحمت خود کشیدن. در این مورد صحبت شده و این مورد شما هم قبول دارین که اختلاف از امروز نیست در بین علما و استاد مبشر و دیگر دوستان در این مورد میگن یا یقین دارن که اختلاف از امروز نیست و اختلاف در بین علما است. پس زمانی که اختلاف در بین علما است ابو زینب برادر اختلاف نیست و اختلاف نیست. اونا دروغ میگوین. فقط اونا علمایی که اهل ارجاء اونایی که از جمله مرجئه ها هستن اما دلایل میارن ایران میکنن ولی که شما علمیت ندارین و دیگه برادر علمیت ندارن و اونم میارن در میچسبانن مثل که قول ابن تیمیه را نصف میبرن. ای کاش که رقم میبرن. مسئله اصل دین مگر در مسئله اصل دین اختلاف نشه. در مسئله اصل دین هیچ اختلاف نیست. ما قبول کنیم که شیخ ابو زینب نه امی عذر بجهل یا اساس است. سعی کنین اگر واقعی باشه من شیخ امین الله حفظه الله را در استودیو میارم ان شاء الله باذن الله سبحانه و تعالی. حتی قبول کنین ابو امین شیخ امین الله را این تکفیری میگن. قبول کنین تکفیری میگن. بله ما شنیدم از زبان بسشان. با گپای خودم خاتمه میدم در اون موردای شخصی گپ نمیزنم. فقط خواهشم از شما همی است که در این مورد خیلی ها زحمت کشیدین. الله متعال جزای خیر برای شما بده و برای دیگه دوستا بده. بیاین در اون موارد ضروری که قبلا شما زحمت میکشیدین و لایف میامدین و دوستا را آگاه ساختین در اون مورد وقتتون رو بگذارین زحمت بکشین. انشاءالله به پاسخ نخواهد مان به اجر نخواهد مان. الله متعال براتون اجر عظیم خواهد عنایت کرد. دیگه مختلفات زیاد شده. همه روزه یک روز در مورد شما میان دوستای گپ میزنن و شما در مورد اونا گپ میزنن. اونا القاب زشت برای شما میته و شما القاب نامناسب برای اونا میتین. بعد اینمی یک کینه و کدورت زیاد شده را اسم تا جایی که من نتیجه گرفتم و دیگه برادرها زیاد شده را اما کم نمیشه. دیگه از حرفهای یکدیگر سوء استفاده میشه و در این بین شک نیست، شک وجود نداره و شما هم شاید موافق باشین به حرفای من که منافقین در بین زیاد هستن و حرفا را تا بالا میکنن
و از این بین سود میبرن، ملحدین سود میبرن، منکرین حدیث سود میبرن، ابو زینب برادر، سود میبرن. جزاک الله خیر. ما مبشر بیخی از شما کده بیشتر میشناسم. با اونا ششتیم، نان و نمک شدیم، یک شب نه، دو شب نه، اونا رو بهتر میشناسم. ابو زینب برادر، لازم نیست که ما بعضی مسائل ما بیان بکنیم. نام گرفته سر کسی گپ نمیذارم. متوجه هستین برادر ابو محمد؟ ما با ولو که هر کس باشه، ما به خاطر از این نیابدیم که در مقابل مبشر و فاتی و امثال از بیم درجه وقت خود صرف ضایع بکنیم. ما به خاطر عظمی آمدیم که اینمی موضوع عذر بالجهل که از مهمترین موضوعات دین است، امیر میخواستیم که برای مردم بیان بکنیم که مردم نشو که در روز قیامت یک بهانه را اینمی است. یه مبشر یا مثلا فاتح یا ابو محمد مدنی، ابو عمر، ما کی هستیم؟ ما کی هستیم؟ این تو شخصیت ها، این تو علمای است که اصلا ما در گردش نمیرسیم. سبحان الله، ما کی هستیم؟ فقط ما یک تیکه علم، یک قطره علم در ذهن ما است، ما رو برای دوستا بیان میکنیم. الله اجازه ما از کبر و غرور و از پوگری ما را نجات بده. بخیر در بدر کردن این ملت را. اینمی که شما بکنید در افغانستان حالت میبینین، ببینین که تمام عساکر میرن در صف کفار در مقابل مجاهدین میزنن، در مقابل سبحان الله در صف کفار ایستا شده و ببینین که سیفیا و مثلا قبری ها را ببینین که به اوج خود رسیده. هدف ما است که جلوی این سیلاب را ما بگیریم. هدف ما است، ما دیگه هدف دیگه ندارم. دوست گرامی بله، جزاکم الله. دیگه لطفاً در مورد دیگه صحبت نشه. ما زیاد وقت برادران نمیگیرم، فقط خواهشم همی از شما بود شخصا، دیگری که میپذیرین نمیپذیرین مثلا جزاک الله خیر برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. موضوع دیگه طرف نره. خب برادر خراسانی مهربانی کنین برادر محترم، لطفا سوالای دینی بکنین، بهتر است کمی از علم شیخ ابو محمد. برای موحد برادر شما نوت کانکت هستین، دوباره بیاین. برای موحد برادر نوت کانکت هستین برادر، دوباره بیاین. آقای خراسانی مهربانی کنین. بله، سلام علیکم استادای بزرگوار، دوستان و کسایی که بیننده برنامه شما هستند. یک سلام برای خودتان استاد بزرگوار و به استاد ابو محمد المدنی سلام تقدیم میکنم و دوستای دیگه که در علیکم السلام. خوش آمدید. علیکم السلام. ابو دوجانه برادر، ما سوال شما رو گرفتم. ابو دوجانه برادر، شما یک ذره حوصله بکنید، من میرم در اینجا، شما یک چند دقیقه حوصله بکنید، من گرفتم ان شاء الله میپرسم. مهربانی صاحب خراسان. در حفظ الله باشین شما که این برنامه بسیار جالب هستند که ما از این بسیار چیزا را آموختیم و از شرک و کفر باید ما خود بر حذر داشته باشیم. و والله آنقدر برنامه زیباست، آنقدر زیباست که به اندازه و به نهایت. با والله که ما صبح میخیزیم توبه میکنیم از الله، میگیم باش که مرتکب کدام شرک در روز نشیم، شوق میشه مثلا همچنان توبه میکنیم که در روز کدام کار شرکی را انجام نداده باشیم که الله نخواسته که ما در شب بمیریم به حالت کفر نریم. یعنی ما که این برنامه را میشنویم، شما که برنامه را مثال براه انداختین، به خاطر عزیز که ما به حالت کفر از دنیا نریم. این نه مناقشه است، این نه کدام گپ دیگه است، نه شما را کسی پیسه میده. این خاص بر رضای الله است که ما را از اینمی عملایی که ما را به کفر، به شرک، به الحاد، به دیگه حالت میبره که ما را خدای نخواسته الله نخواسته ما از دنیا بی ایمان نریم. از این خاطر است. و دیگه این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است که البته بر مسلمان است که میگه روز مسلمان است، شب کافر است، شب مسلمان است، روز کافر است. حال دیگه بر از این خود اتمام حجت نمیشه که یک شیخ بیا، یک فلان بیا بداری تحقیق کنه که آیا این چه رقم آدم بود، چی کار کرد که کافر رفت یا بی ایمان از دنیا رفت. بر مسلمان است. و دیگه سوره قرآن است که اذا جاء نصر الله والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا، که الله تعالی میگه یعنی گروه مسلمان میشه و گروه از اسلام میبره. آیه خب مردم برش معلوم نیست که کدام گروه است که کافر میشه و بعضاش آشکار است، بعضاش نیست که دمی عملای شرک، قبر پرستی و استغاثه و مثل دیگه چیزایی که اینا از دایره اسلام خارج میشن. و اینی اون کفر بواه که فعلا کسایی که کفار دوست میگن، دوستان بین المللی میگن، در پولیشان استاد هستن، همسنگر هستن، از قانونشان دموکراسی دفاع میکنن، اونا خب کفر بواه هست، او را میدونیم. اما کسای دیگه هستن که اصلا نماز میخوان، روزه میگیرن، همه کارهای امور اسلامی را انجام میدن، اما یک عمل شرکی کفری را انجام میده که از دنیا کافر میره. همه چیز برای ما واضح هست و شما که برای ما بیان میکنید البته به خاطر ما میگن. خب خودتان خب میفهمید دیگه، اونا میفهمن قرار ششتین بیادر نه عمل کفری را انجام میدین نه شرکی را، هیچ چیز را انجام نمیدین.
ایره به ما میگین دلتان میسوزه، به خاطر از این میگه که ما در جنت بریم، باید دیگه مسلمان هم در جنت بره. دی نه مناقشه است نه کدام گپ دیگه است. این کسایی است که دروازه رو باز میکنه که ما باید هر عمل را باید انجام بدیم، هر کفری و شرکی رو و دقیقش هم نباشیم. برو هیچ گپ نیست. دوستان بین المللی بگویم، ناتو را بهتر دوست بگویم و کافر ترامپ دوست بگویم، مثل از اون دور دوست بگویم، برادر بگویم و در پارلمان بر ما قانون بسازه. در کدام جای شریعت است که بر ما کفر به قانون بسازه؟ قانون کفر ما مسلمان هستیم تطبیق کنیم سر خود. این حال شما این کار رو که میکنین به خاطر رضای الله میکنین، به خاطر که ما برحذر باشیم از کفر و شرک و از این چیزهای. ما بسیار از شما سپاسگزاری میکنیم. من سوال نداشتم، اما مقصد یک به خاطر از این یک چند نکته داشتم که براتون بگم و تشکری میکنم از استاد بزرگ ابو محمد المدنی. یعنی ما درسایش از تلگرام گرفتیم، به نهایت درسای خوب، به نهایت درسای زیبا که برای ما همه چیز یاد داده. با والله که من آنقدر روز میترسم از الله، میترسم که نشود که خدای نخواسته یا الله نخواسته من کدام کفر و شرک داخل شما خدای نخواسته. جزاک الله خیرا برادر محترم خراسانی، الله عز وجل شما راضی باشه. ان شاء الله در استودیو باشیم بعدا با صحبت میتونیم بکنین. برادر محترم ابو اسماعیل مهربانی کنین برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استادای بزرگوار و برادران معاهد، سلام مرا بپذیرین. من اینجا میخواستم هم کوتاه صحبت کنم از اینکه اینجا در مابین ما و شما یک شیخ است، الله سبحانه و تعالی برایشان در میزان حسناتشان بیفزاید. ما دعا میکنیم و استادای بزرگوار هستند. من خودم به صفت یک برادر کوچک من میخواستم برای برادرای خود که همینجا یک برادر ما آمدن گفتن که بین ما و دیگه برادرها یعنی صلح باشه. مشکل در اینجا از برادر وقتی که انسان حق میگویه اینجا مشکلات پیدا میشه. عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه میفرمایه، میگه من از آن روز میترسم که با از من هر کس راضی باشه، یعنی منافقم راضی باشه، کافرم راضی باشه، هر کس از من راضی باشه. وقت میگه من از ایمان خود باید یک مسلمان از ایمان خود در ایمان خود باید یک تجدید نظر بکنه. وقتی که انسان حرف حق میزنه اینجا یک چیز طبیعی است که بعضی کسایی است که خلاف از اونا استاد میشن. وقتی که ما شما اینا را شما اگه کافر و منافق نمیتونید بگید، اگر میگی باید ثابت کنید. شما باشن برادر عزیز، من اگه اجازه بدین برادر عزیز، برادر مؤمن گفته بیارین و اصلاحگران پروردگار دوست دارید. برادر عزیز، برادر عزیز، من این گروه را مؤمن میدانم، برادر مؤمن میدانم. اجرام برادر بگذارید صحبت کنم. برادر عزیز، برادر عزیز، شما ببینن برادر عزیز، همین اگر ابو اسماعیل برادر اگر از شیخ سوال بکنین بهتر است. این موضوعات به هیچ جای نمیرسه. الله جای اینا را اصلاح بکنه دیگه چی کنیم؟ این مشکلات هست در ما. من مسئله دیگر استاد میگفتم، من خو مثال فهمی را که شیخ داره یا شما استاد دارین ما خو نداریم متاسفانه، ولی الله سبحانه و تعالی در قرآن میفرماید که آیا روز و شب یک رقم است؟ یعنی سوال میشه، این سوال از ما میشه که آیا روز و شب یک رقم است؟ و باز الله سبحانه و تعالی در قسمت بعدی میفرماید که الله سبحانه و تعالی جنت در تبدیل نفس برای شما میده، یعنی در تبدیل نفس ما الله سبحانه و تعالی برای ما و شما بهشت میده دیگه. همین قرآن اگه آدم مطالعه کنه، قرآن مطالعه کنه، بعد از او باز باور کنین برادرای عزیز، آدم بر آدم بسیار زیاد روشن میشه. اینمی استادای بزرگوار که شما اینجا میبینین ما در برابرشان زیاد معلومات ندارم، ولی وقتی که من میبینم که حرفای از اینا مطابقت با قرآن و سنت میکنه اونمو هست که اونم میگیرم. بر صورت من عفو میخوایم استاد، موفق برادر صلاح‌الدین من وقت بدن 3-4 دقیقه خداحافظی. موفق باش ابو اسماعیل برادر محترم. اجران دوست گرامی سعی کنین الله سبحانه و تعالی توفیق بده. برادرایی که تشریف دارن الله سبحانه و تعالی برای ما و شما میگه افلا تعقلون، از عقل خود کار بگیرین، افلا تبصرون، با چشم بصیرت ببینین حق را. به خاطر از اینکه درباره بعضی مسائلی که ما و شما را به آخرت نمیرسانه حدیث است، اون چیزی که شما را به آخرت نمیرسانه رو رها بکنین دیگه. فقط کوشش بکنین که شیخ ابو محمد المدنی سوالای دینی بکنین، ما هم بیاموزیم شما هم بیاموزین، بهتر است.
مهربان نه من بی‌طرفانه کاملا من به کس کار ندارم. نه ما با کسی چیز نداریم، مورا هیچ اصلا یادآوری نکنیم. من فقط لازم یک مسئله، سه مسئله رو یادآوری میکنم در دو سه جمله کوتاه. یکی که امی بهترین کار انمی است که علمای شما، علمای اونا هم اگه ادعای علمیت دارن و شما ادعای علم دارین، هم اگه دست به دست هم کوشش کنیم که همین پدیده شوم خرافات و شرک از جامعه خود پس کنیم. ملایی که داخل افغانستان هم در عمل باید کوشش کنن، برند بین مردم در زیارت‌ها، در مساجد، جایی که کارهای شرکی صورت میگیره، مردم از این کار امر به معروف و نهی از منکر کنن. یک مسئله این وظیفه همگی ما و شماست. بهتر از این که با هم دیگه درگیر شیم، وقت خودت صرف رساندن علم به جاهلان کنیم، بهتر ثواب هم میبریم. یک دیگه در رابطه با یک آقای مدنی، من فکر نکنم که اینا شیخ البانی رو تکفیر کرده باشن، به خاطر که اگه کارو بکنن یعنی در ایمانشان شک پیدا میشه، یا یکی از علمای دیگر اگه اینا تکفیر کنن. نکردن، من نشنیدم. اینال او کسی هم که یک خبری را یقین نداشته آمده قبول کرده، او گناه به او خود شخص میشه که آمده این تهمت زده، در صورت که آقای مدنی کار نکرده و گناهکار او شخص میشه، هر کسی که میخوای باشه. خب اینجا گپایم خلاص شد. اینال سوال آخر ماند برادر از خود صلاح الدین عزیز. من یک نفر یک بخش از گپای تقیچی کرده بودن، گذاشته بودن در صفحه فیسبوک، در اونجا گفته بودن شما که میبخشین هندوها هم لا اله الا الله میگن. امون نفر هم از شما دلیل پرسان نکرد و گپ همون تو ماند. اینا رو باز در صفحات نشر کردن. استاد فاتی هم بازی رو نشر کرد، به گوش هم رسیده بود. ایناله در این باره ما برای یک چیز گفتنی دارم. دلیل از خود برادر ابو عمر که به کدام دلیل اینا گفتن هندوها لا اله الا الله میگن. یک گپ است، ببخشید. یک دوست ما قصه کرد، رفته بودن چکر به پنجشیر، یک هندو که همراهشان بوده 10 نفر بودن. میگه هندو گفت که در هتل رفتن، گفت باش که خیلی کمینان شما مفت شود. میگه ایجا هندو خیست در مابین از این مجلس، یعنی در هتل خیست، میگه گفت لا اله الا الله. میگه یک دفعه مردم خیستی که بغل کرد، سر و رویش ماچ کرد. البته این هندویی که لا اله الا الله گفت، ایره از نیت نگفت، ایره یعنی مسلمان نشده بود. یعنی لا اله الا الله را هر کس یاد داره، هر کافر هم یاد داره. اونا از ما بهتر قرآن هم میدانن، اما چون که الله تعالی در قلبهای اینا مهر زده، اونا نمیپذیرن. لا اله الا الله را بدون شک هر کس میگه، اما لا اله الا الله شرط و شروط داره که باید انسان شرط و شروطش پوره کنه، قبول داشته باشه. لا اله الا الله اون دو که گفت، میگه با واقعیت، میگه ایره بغل کردن و بیادر حلق هندو مسلمان شده و نان ما میگه نان چاشت ما مفت شد. اینال این استاد بزرگوار ما که گفته، این به حق گفته. هر کس میگه بیا برو در امریکا، برو در اروپا، برو در هر خانه قرآن شریف هست. بله، من خود کدام چیز تخت و تاز بالای استاد نکردم، سوال میکنم که یعنی اگر رو تو باشه این که شما گفتین یک قصه است، اینجا گپ در قال الله و قال رسول است. اینال همین حرفی که ایشان گفتن از روی حدیث، از روی کدام چیز میتونن ثابت کنن که مثلا هندوها میگن. اگر منظورشان این باشه که هندوستانی های مسلمان هم لا اله الا الله میگن، یا ما با اینا موافقم. این خود شک نیست، در هر جای دنیا مسلمان که باشه لا اله الا الله میگه، در کلمه خودم میگه دیگه. ایناله صرف در ذهن ما سوال پیدا شد که به کدام دلیل جناب ابو عمر گفتن که هندوها لا اله الا الله میگن. من میخوایم دلیل خودشان رو بشنوم. تشکر. درست است اجران جان برای پاسخ میده. شیخ ابو عمر امیر پاسخ بدین، بعد از ما سوالات دارم مورا میپرسم که وقت ضایع میشه. سعی کنین در توحید ربوبیت ما با یهود و نصارا هیچ مشکل نداریم. حتی هندوها قرآن میگه که من خلق السماوات والارض لیقولون الله. میگه زمین آسمان را کی خلق کرده؟ هندوها چی میگن؟ الله. نصرانی چی میگن؟ الله. بودایی چی میگن؟ الله. و یهودی چی میگن؟ الله. بله، متوجه هستین؟ یعنی این در توحید ربوبیت مشرکان مکه را میگه ابو عمر. یک دقیقه مشرکان مکه را میگه قبول داشتن که همین آسمان ها و زمین خدای خلق کرده، منتها بت ها را وسیله قرار میدادن که طریق بت ها تقرب بجوین یا با آرزوی خود برسن، با مراد خود برسن.
اجران یک دفعه شیخ پاسخ بده، بعد از پاسخ بده، بعد از اگه صحبت داشتی صحبت کن. بفرمایید. خب صحبت خلاص. هندوها رو به جمع آیه اضافه کردن، از این خاطر هندوها رو نگفته. گوش کن. مشرکان نگفته. مشرکان هم راجعون. خب بفرمایید. استاد نمیر، استاد مدنی که دیشب گفته بود امیر برش جواب بده که به منظور به فکر من که نمیر اینا ما برای هر کس میگم که لا اله الا الله را مشرک هم میگه، مسلمان هم میگه. مشرک از نگاه یا استهزا میگه یا آموت میگه، ما از نگاه عقیده میگیم، چون عقیده مسلمان هستیم، با همه چیز باور داریم و از کفر و شرک و طاغوت برحذر هستیم و به الله به همه چیز ایمان داریم. اینا میگیم. این دیگه که امیر اگر دلیلای ناقص میکنه. امیر برای یک اجازه بدید دوستای عزیز، یک دقیقه صبر. حالا شما سوال کردین دوست گرامی. نه من میخوام در تایید آقای ابو عمر بگویم. فرق نمیکنه چی مشرک هندی باشه، چی مشرک زمان پیامبر باشه، مشرک است. ایناله هر مشرکی که به می عقیده باشه که یک خدای وجود داره، خدای کائنات آفریده، اما یک بت خدا میپرسته، همون کاری که مشرکین صدر اسلام میکردن. ایناله انمیره از این دیدگاه اگر سعی کنین حرف ابو عمر درست است. اونا هم به یک خدای شاید اکثرشان عقیده داشته باشن که یک خدای کائناتی است، یک بت هم جرم میکنن، یک نقشه برای از اون میدن. خب اینا کل شرک است دیگه، ما به هیچ شکی نیست که اونا. برادر عزیز شما سوالم خودتون میکنید. ابو جواب به من بدی قانع میشه آدم اگه قصدی بگی. ما سوالا را شیخ مدنی میپرسم که برادران منتظر است که بحث به دیگه طرف رفته. جواب من از چیز نشنیدم جواب خود. در آخر ان شاء الله به شما پاسخ میدم. اما شما صحبت میکنید. میرم از پایین ان شاء الله گوش میکنم. وقت به برادرای دیگه بدین. تشکر از اینکه به من وقت دادین ابو عمر عزیز و آقای مدنی و همتان. من صرف همونطور دنبال حقیقت هستم، محقق اسلامی هستم، میخوایم به حق برسم. از شما هم میآموزم، از او گروه، از همه هر کس حق خودم تحقیق میکنم. تشکر برادر عزیز. تشکر. الله میگم ببخشید. خدا نگهدار. تشکر. موفق باشید. خدا. شیخ ابو محمد مدنی یک سوال است همینجا پرسیدن، میگه آیا میتوان دشنام دهنده پیامبر را تکفیر کرد یا جهل مانع تکفیرش میشود و بعد از اقامه حجت میتوانیم او را تکفیر کنیم؟ بارک الله فیکم برادر عزیزم. البته دشنام دهنده الله و رسول و دین را ما به مجرد این که میبینیم که الله و رسول دین را دشنام میدهد، به اختیار خودش مجنون نیست و این چنین اکراه ندارد، به مجرد دشنام دادنش به ما واجب است، یعنی فرض عین است که تکفیرش بکنیم. و این به اجماع همه علما هست که اجماع را اسحاق ابن راهوی یکی از استادان امام بخاری رحمه الله نقل کردند که کسی که الله یا رسول الله صلی الله علیه و سلم را دشنام بدهد این تکفیر کرده می شود. خیلی که در کتاب سارم المسلول علی شاتم الرسول در صفحه 310 ابن تیمیه رحمه الله هم گفت اجماعا ان سب الله تعالی او سب رسوله، من سب الله تعالی، هر کسی که الله را دشنام میدهد یا رسول الله را دشنام میکند، کفر ظاهرا و باطنا، هم ظاهرا هم باطنا کافر شد، باید تکفیر بکن. و اسحاق ابن راهوی را گفتیم سلفی این اومد که قد اجمع المسلمون على من سب الله او سب رسوله انه کافر بذلك و ان كان مقرا بما انزل الله. هر کسی که الله و رسول را دشنام میدهد به اجماع علما کافر است، اگرچه او مقر دین باشد، اگرچه خود را مسلمان گوید به اجماع کافر است. و بدونید که کسی که دشنام دهنده الله و رسول را میبیند، معنای دشنامش را میفهمد که دشنام است، اما میگه این وظیفه من نیست، تکفیر کردن وظیفه ما نیست، این چیزی پست است و این است و آن است. البته بعد از دیده و دانسته دشنام دهنده الله و رسول را تکفیر نکنه، خودش کافر است. اگر از سبب شبهه این آن باشد به او قیام حجه کرده و بالاخره بعد از قیام حجه اگر قبول نکنه تکفیر کرده میشه. در این مسئله شکی نیست و این مسئله بینواد معروف است. بارک الله فیک. هم یک سوال دیگه دوست ما کردن که اینا خفه نشن. ابو دجانه برادرم گفتن که سوال شیخ درباره آیه توضیح بدهید، چرا موسی علیه السلام قومش را تکفیر نکرد و جاهل گفت؟ آنگر شما در درس را ذکر کردن، اما دوست ما ابو دجانه برادر خود شیخ با تفصیل در این باره صحبت کردن. خیر، تکفیر نکرد و جاهل گفت. آنها را این سوره اعراف آیه 138 و جوزنا ببنی اسرائیل و الی آخر الآیه راجع به یک توضیحات بدید. بله، این آیت همین است که سوره اعراف 138 اجعل لنا الها کما لهم آلهه
قال موسی دوامش موسی انکم قوم تجهلون. وقتی که قوم موسی گفتند که ای موسی علیه السلام به ما اله قرار بده چگونه که مشرکین اله دارند، موسی علیه السلام گفتند شما قوم جاهلان هستید. و بسیاری از انسان ها فکر میکنند که جاهلان هستید یعنی عذر دادند. نه عذر ندادند، بلکه علما گفتند در بالای این قوم دو قول یا سه قول گفتند. قول اول مشابهه گفتند و قول دوم گفتند که لو فعلوا کفروا و قول سوم گفتند که قوم موسی کافر شدند. قوم موسی کافر شدند به سبب جهلشون. عذر ندادند بلکه توبه کردند. قوم موسی کافر شدند، مرتد شدند، توبه کردند. و بدونید نظر بکنید به قصه حضرت لوط علیه السلام. لوط علیه السلام آیا قومشون رو کافر میگفتند یا نمیگفتند؟ حالا بیستید اینجا موسی او صحابگان موسی بودند، اما کلمه انکم قوم تجهلون، قوم تجهلون رو حضرت لوط علیه السلام هم استفاده بردند. به همون قومی که اینها کافر بودند حضرت لوط علیه السلام قوم کافر خود را گفتند شما قومی هستید که تجهلون یا که لا تعلمون، نمیدانید یعنی جاهل هستید گفته بودند. معناش اینه که قوم کافرشان را جاهل گفتند و اونها را مسلمان گفتند. نه، کلمه جهلی که در قرآن بعد از شرک اکبر و کفر اکبر در مسئله قصه پیامبران آمده است، معناش این جهلی که به ذم بیان شده است. ذم یعنی به بدی. شما به سبب همین جهلتون کافر شدید و کافر جاهلید. یعنی به این چنین فهمیده میشه. به تفسیر ابن کثیر، به تفسیر مطول ابن جریر الطبری و غیر از علما نظر بکنید، در زیر این قولای اهل سنت رو جمع بکنید. نه مثل مرجئه که یک دو علما رو ببینه، بلکه همه علما رو اگر نظر بکنید نتیجه به شما ان شاء الله معلوم میشه. و کلمه تجهلون در قرآن چگونه استفاده برده است. من کمی شیخ ابو عمر میخواهم اینجا یک نفری که برآمده بودند، من محقق هستم، من هم شما را هم اونها را حق میگویم گفتم، یک کلمه یک دقیقه صحبت میکنم که ما یک قاعده داریم. وقتی که ما مثلا میخونیم، آدم خونده طالب علم و از آدم نخونده فرقش همین است که آدم خونده قاعده ها رو تعلیم میگیرد و چگونه اسلام رو فهمیدن رو تعلیم میگیرد. بالاخره علم اصول فقه است که در همون جا یک موضوع هست. نام موضوع این است که آیا حق یک توست یا یک چند توست؟ آیا اهل حق در یک مسئله یک جماعت است یا که یک چند جماعت است؟ بیاید مسئله العذر بالجهل رو نظر کنیم. در مسئله العذر بالجهل آیا حق یک تا هست، یک تا یا که یک چند تا، یا بگیم دو تا؟ هم جهل عذر است هم عذر نیست. هر دوش مگر حق است؟ نیست. حق یک توست. حق در مسائلی که اومده است حق یک توست، زیرا که این مسئله به اختلاف نیست. در مسئله اصول دینه که مرجئه ها سر شما رو گران کردند و گفتند که به سردار این کسانی که شما استادشون میگید اینها گفتند که مسئله عذر بالجهل اختلافی است. یک وقتی میگفتند، بعد گفتند اجماع هست که جهل عذر است. گفتند هم اجماعشون هم روایت اختلافشون باطل است. اگر قائل نیستید به کنفرانس های قبلی ما نظر بکنید که اجماع رو ما نقل کردیم. به اجماع این ثابت است که جهل عذر نیست. وقتی که به اجماع ثابت شد تمام است. حق یک تو است. حق جانبی اهل سنت و جماعت است که ما از جانب اهل سنت سخن میکنیم. اونها ما هم به اونها هم به اینها گفتن این مشکلی شما است، شما ما رو دعوت نکنید و به ما تعلیم هم ندید که ما با کی چگونه معامله بکنیم. ما چندین سال به خاطر چی خواندیم؟ به خاطر اینکه حق و باطل رو جدا بکنیم. منهج رسول الله همین است. یک کسی که با خودتون میگید که من تحقیق کرده شدم، یک آدم عادی هستم، لیکن با میبیاد ما رو مجبور میکنید که هر دوش رو حق بگیم. نه به خواست من، نه به خواست شما، به خواست کسی نمیشود. خواست الله و رسول ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه، یا که بگیم هذه سبیل ادعو الى الله على بصیرة، یعنی حق باطل باید جدا شود. حق یک توست. عاذر المشرک این مرجئه هست، این گمراه هست. کسی که من استاد میگوید اونم شرایطش بیزیب است، اونم حالا حق نفهمیده است. بارک الله فیکم. سخنهای علما سلف امت رو بفهمید که کسی که اهل بدعت رو بالا میبرد نتیجهش میشه. اینو ما یقینا میگویم 99% نه 100%، 1000% میگم که اینا گمراهند. در همین مسئله گمراهند و مسئله رو ما شروع نکردیم. قسم به الله من و شیخ ابو عمر ما داشتیم دعوت خود رو انجام میدادیم. یک روز تاجیک ها به من برآمدن گفتند که برادر شما مردم تاجیک رو از شرک و کفر سخت می‌دارید، همه را می‌ترسونید. ما ترسیدیم، لیکن خیرت یک خیر است که مبشر از محبس برآمد و میگه که ابو محمد مدنی متشدد است، منحرف است، خوارج است.
اون ترک بکنین، بسیار چیزی که شرک میگه شرک نیست بگردین. انا این است دعوت استادانشون. دعوت به سوی شرک است. پیش راه دعوت ما رو داشتن میگیرن. قسم به الله ما به این چنین جهلا وقت ندارم که صحبت بکنم، لیکن ما فقط موضوع رو داریم با شیخ ابو عمر داریم بیان میکنیم. وقتی که صحبت کردیم دیدید فقط موضوع رو بیان کردیم. بالاخره اونها هستن که پیش اهل سنت رو میگیرن. اینو شما بفهمید. ما وقتی که میگیم که ای مردم جاهلم گفته به خود عذر ندهید، به خود امکانیت ندهید، به همه کارها دست نزنید، توبه کنید و به سوی الله بیایید. مردم که ترسیدند، بسیاری ها گفتگو کردند که یگان راهی کیفیت و لذت وجود دارد. بالاخره شیخشان را، استاد عزیزشان را که این مبشری مسلمیاری که امروز هست بیرق مرجعه را برداشته است، به همون رفتن. او شروع کرد به ما، نه ما. ببینید ما اینجا مظلوم هستیم و البته که از شما رحم رو هم طلب نمیکنید، لیکن هر کسی میگه که اونها هم حق هستن شما هم حق هستین، اونها هم درستن شما هم نامعقول کردین، باطل میگوین. 100 نامعقول کردین. حق یک توست و حق در این موضوع سخن قال الله و قال الرسول و مذهب اهل سنت و جماعت است. بارک الله فیک. سلام علیکم. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیر. یک لحظه برادر اگر اجازه بدین، امی برادر هجران میگه همه علما میگن که ما حق هستیم. کی حق است؟ امی برنامه را شما لطف کنین از سر ببینین. شما برنامه را ندیدین، در نصف برنامه آمدین. برنامه را ببینین. دلایلی که اونا ذکر کرده بودن ایجا دانه دانه بر شبهاتش پاسخ داده شده و امو دروغایی که اینا به منهج سلف بسته میکنن کلش ایجا پاسخ داده شده. شیخ ابو عمر بفرمایید. جزاک الله خیرا. من چیزی سوالی اگر از در کومنتار دوستا نوشته کردم را پرسام چیز بکنین با شیخ. اگر کمتر وقتی ما ناجاست جای ما خوب نیست یک چند چکنیم بعد انشالله که میبریم. اصلا خواستم خودم صحبت کنم انشالله که خوب میشه که برادر ابو محمد مدنی را سوال تیم سوالی که خواستم سوال کنین بهتر است. سوال بکنین که از علمشان بیاموزیم. جزاک الله. اصلا برادر ابو محمد مدنی آواز میره انشالله. بله میاد، گوش میکنم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید برادر. اخیر مسئله من صحبت کردم. اصلا من خواستم که ابو حنیفه را مثال آوردم که سلف تکفیرش کردم به خاطر اما توبه کرد. الحمدلله ما قبول داریم که توبه کرد. مثال آوردم. آیا همین عقیده ما در همین است که ما میگیم که کسی که عذر المشرکین تکفیر نمیکنه که عذر میدهد، برعکس عذر مشرک کسی مشرک کافر تکفیر نمیکند، اون را بعضی علما میگه بعضی قوم حجت، بعضی میگه که اگر کفر و شرک آشکار باشه در حال تکفیر کرده میشه. این آیا همین عقیده ما و شما هست یا نه؟ بارک الله فیک برادر عزیزم. البته در مسئله ابو حنیفه رحمه الله اول چیزی که شد خطا فهمی نشود. مقصدی برادر رو شما خوب دقت بدید که در سنت عبدالله ابن عبدالله آمده است که احمد حضرت ابو حنیفه از این عقیده ها گشته. الحمدلله امام اهل سنت با وجودی کمی مرجع الفقه بودن ما رحمه الله میگیم و این یک مثالی بود در مسئله خلق قرآن که مشکلی ها اینجا همون وقتی بود. اما در مسئله عذر المشرک این حال ما تا امروز صحبتمون در مسئله مشرک بود که مشرکی که جاهل است آیا مسلمان گفته می شود یا نمیشود. مرجع مسلمان میگن ما مشرک میگیم. اگر کسی بیاید مشرک را مسلمان بگوید یعنی عذر بدهد به جهل به مشرک، حکم این چیست؟ حکم عذر المشرک را دارن برادر میپرسن. عقیده اهل سنت و جماعت همین است. بدون تقیه، بدون طلب کردن رضایتی کسی از تاجیک و فارس و کسی دیگری به خاطر الله سبحانه و تعالی به خاطر اظهار کردن حق میگوییم که در بالای عذر المشرک در نزد اهل سنت و جماعت دو قول وجود دارد. قولی که سلیمان السحمان و عمر الحازمی و غیره رفتند که میگویند هر کسی که عذر المشرک است مشرک است. کسی که روزی شود روزی شود، روزی نشود نشود. این سخن یکی از علمای اهل سنت است که ما در این مذهب نیستیم. قول دوم این است که میگویند که هر کسی که مشرک را مشرک نگوید و از سبب جهلش باشد، جاهل بماند یا که شبهه داشته باشد یا که یگان تعویل داشته باشد، یگان شبهه و تعویل داشته باشد، در این حالت به عذر المشرک حجت میرسانیم. بعد از رسانیدن حجت باز در همین راه باشد که اسلام و شرک در یک انسان جمع می شود، این آیات های الله رسول را تکذیب کرده و این آدم در مسئله مجنون علیه واقع شده و خودش مشرک است. ما در بالای یک نفر معین صحبت نکرده شدیم.
حالا درباره منهج صحبت کرده ایستادیم. منهج همین است. کسی که بیاد بالعموم جهل را عذر بگوید کسی نباشد. از سلف این امت کسی نیست. ما همه اجماع را نقل کردیم. یگان نفر از علمای اهل سنت والجماعت این چیز را نگفت. شبهه داشته باشه شبهش رو به اون قرآن و سنت رو میرسونه. تمام است. این سخن رو کی گفته است؟ آیا ابو محمد مدنی گفت؟ نظر بکنید به کتاب تیسیر العزیز الحمید و شرح کتاب التوحید. سلیمان ابن عبدالله میگن که من لم یکفر المشرکین او توقف فی کفره. هر کسی که مشرک رو مشرک نگوید. مشرکی که انتصاب به اسلام دارد. مشرکی که درباره انتصاب به اسلام رفته است، نه مشرک اصلی. هر کسی که لا اله الا الله بگوید و به شرک واقع شود و همون رو کسی دیگر بیاد و عذر بدهد و او را مشرک نگوید، به این بین له ادله القرآن و سنت، دلیل قرآن و سنت بیان کرده می شود و بعد از این با توقف کند او مشرک است مثل مشرک، زیرا که مشرک را دارد مسلمان میگه. و این مسئله معروف است و این مسئله به اجماع است و شکی نیست. بارک الله فیک. بارک الله فیک. یعنی که بر شخص معین یعنی هم خلاص. بارک الله. یه سوال همین است برادر که اینها یعنی که کسایی که مقابل ما شما یعنی که مبارزه میبرن و اعلان میکنن که اوزار خودش جهل داره که اختلاف ما بین علما همچنین سلف رو یعنی که تهمت میزنن، بهتان به سلف میزنن، به این انسان ها یعنی که یک سوال باید کرده شود از طرف شما برادر، ان شاءالله که این پیشنهاد ما است. آیا همین صوفیایی که میشناسن مشهور هستن در مثل افغانستان هم بگیریم، مثل محمد جاوید یا که مفتی نعمان یا که محمد نعمان هم داره که اونها آشکار و چی مثلا که دعوت میکنن به طرف همون کفر و شرک و با اونها حجت کیها رسیده است. من شخصا 3-4 سال پیش قطعی همون صحبت کرده بودم، پیش از ما علما کرده بودن، ما که هیچ کن نیستیم و بعد ما دیگر شما هم کرده. تا حال آیا همین تکفیرشو میکنن؟ نه، دلیل اونها میارن، اونها از بعضی علما میارن که علمای حاضی هستن میگن بعد قوم حجت. آیا با او حجت نرسیده است؟ حالا که ما میگیم قرآن سنت خودش حجت است، بعد قد دعوت و بعد قد حجت، واسه چی رو انتظار هستن؟ همین سوال یعنی که شما از اونها والله نمیدونم کردی نکردی. به احترام پیشم نه سوال نکردیم. ان شاء الله اگر فرصت شد البته این سوال رو میکنیم ان شاء الله. دیگه این که برادر ما میگیم که کفر بالطاغوت فما یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. دیگه روایت ها هستن که میدونید شما امین یعنی که کسی کفر بالطاغوت یعنی که کفر بالطاغوت بعد کفر بالطاغوت یعنی که طاغوت شماریدن و پیروان با کافر شماریدن یعنی که و براءت با اونها برای هر یک ما و شما مگر فرض نیست؟ البته فرض است. براءت از کفار و مشرکین اصلی اصول دین است. محمد ابن عبدالوهاب کتاب نوشتند، کتابشون نامش رسالهشون نامش اصل الدین و قاعدته امران. برادران نظر بکنن تحقیق بکنن، نام کتاب اصل الدین و قاعدته امران. اصل دین و قاعده دین اساسش دو چیز است، توحید است، دوستی کردن موالات به خاطر توحید است، و تکفیر من ترکه و تکفیر کردن کسی که توحید رو ترک میکنه. خب اصل دوم این است که ترک شرک، ترک کردن شرک و تقلید فی شرک، سخت گرفتن شرک و البراءت من الشرک و اهله، براءت کردن از شرک و اهلش، و تکفیر من فعله و تکفیر کردن کسی که شرک رو میکنه. این اصل دین است، براءت از کفار و مشرک. ملت ابراهیم است و کفر بالطاغوت است. خب بارک الله فیک. اخی با یک بخشش برادرها به وقت شما رو میگیرم. من اصلا این سوالا رو برادرها خواستن که من کنم. بعضی برادر ما عقیده برادر ابو محمد مدینی میدونیم چه عقیده است، به خاطری که برادرها خواستن که همین باب فهمن سازتر ان شاء الله که شبهه که داشت. یک برادر یک چیز دیگر من ذکر بکنم که بالاتر از 22 بار کلمه طاغوت در قرآن ذکر شده است، چرا که طاغوت یعنی کفر به طاغوت اصل و اساس دین است. اگر کسی حکم بری بابت اگر این حکم ببرن، احکام را ببرن پیش امی طواغیت و با او راضی باشن و بگن که می فیصله تو صحیح است، فیصله تو درست است، مثل آیه 60 سوره نساء آیه 60 در اینجا الله عز صراحتا بیان میکنه. این به خاطر است که اینا طواغیت هستند، فما یکفر بالطاغوت، باید اینا را تکفیر باید کرد. اگر در اینجا شک و شبهه وجود داشته باشه سبحان الله اونموز الرضا بالکفر کفر از زیاد کفر ولو که هر کسی بوده باشه. ما نظر ما امیز که ما میخواهیم که بین اهل توحید و اهل طاغوت تفکیک باید شود، بین اهل کفر و اهل شرک یا بین اهل توحید و اهل شرک باید تفکیک شود. این است
باید ما ولو که یک نفر خالص در این دنیا مانده باشه، ولو که یک نفر ابو محمد باشه، ابو عمر باشه یا شما باشین، این فرق نمی کند، چرا که این رمز قرآن است. میگه اکثرهم لا یعلمون، اکثرهم کافرون، اکثرهم لا یعقلون. بسیار آیات های متعدد هست، اما اسلام کثرت گرایی را نمیپذیرد. این نیست که ما بگیم کثرت را در پیش بگیریم و اقل را در پشت سر بگذاریم. این رمز قرآن است. اما شما عیسی علیه السلام از 12 نفر بیشتر حواریون نداشت. عیسی علیه السلام شما ببینید لوط علیه السلام تنها خودش و چند تا اولادش نجات پیدا کرد، حتی زنش کافر شد. و نوح علیه السلام همچنین، حتی ابراهیم علیه السلام تنها خانمش سارا و خودش در دنیا 2 مسلمان. و بسیار دلایل ما زیاد داریم، اما امروز اکثری دنبال از این است که ما در افغانستان، در تاجیکستان امام علی رحمانوف لا اله الا الله میگه و جنودش هم لا اله الا الله میگه. علمای سوی که در اونجاست میگه لا اله الا الله میگه. همچنین در اشرف غنی کافر بیدین او هم میگه که لا اله الا الله میگه، نماز میخونه. خب ما سوال میکنیم، همین شمایی که میگین که اشرف غنی را ما خروج نمیکنیم، شما چرا علی دکتر نجیب خروج کردین؟ چرا دکتر نجیب را شما تکفیر کردین، گفتین کمونیست است، کافر است، از روسیه کمک میگیره؟ آیا شما 2 میلیون انسان در افغانستان نکشتید؟ آیا 2 میلیون انسان زیر خاک نکردید؟ آیا اونها را شما تکفیر، حتی تا آدم عادی شما کشتید؟ ولی چرا اشرف غنی با دکتر نجیب چه فرقی دارد؟ مقایسه بکنید. اینا کلش تهمت است، بهتان است. اینمی که کسی که حق را بیان میکند امی تاپا در دستش است. این چکره هایی که امروز به نام عالم و به نام استاد و فلان آمدن، فقط اونم تاپه ها در دستشان است. امی که حرف حق را بزنی فقط در دهنت میزنه تکفیری، در دهنت میزنه خوارج. این عیب است. من به خاطر این مسئله ویدیویی که نشر شد بسیار خفه شدم، خیلی جگرخون شدم، من وقت جگرخون شدم. یعنی شیخ ابو محمد المدنی سبحان الله، یک مسلمانی که روز شبش به خاطر عبادت، به خاطر دعوت الی الحق میگذارن و تو او را میری به نام ابو تکفیری که یک چند تا مرجئه رحمانوف، یعنی کاسلیسای رحمانوف که در زیر سلطه اونها اینا سجده میکنن و نان غذا میخورن، میاین از ابو محمد المدنی انتقاد میگیرن و چند تا افغانای نادان جاهل کودن میاین میگن که چیز است، ابو محمد المدنی را فلانی تاجیک، یعنی سعی کنین غلطیاشو اینجا نشر کرده. و بدبخت تو عقیده اون خبیث رو ببین که چی عقیده داره، یک دفعه اون رو ببین. سبحان الله. الله جل توفیق بده. خود چون برادر ابو عمر اون شخصا رو ما میشناسیم، قطعا اونها هم صحبت کردگی هستن، اونها شخصا خودشان طاغوت شدگی هستن. اونها عالی مثلا در پیش همون شاگرداش هم چون طاغوت شدن، الله سبحانه خواهش کنه. و بعدا یک وظیفه دیگه هم دارن، کدوم برادری که اینطور صحبت میکنن، مثلا برادر محمدی باشن، من باشم، همه را باید نام و فامیلش چی است، از کجا است، همه شده در کمیونیتی می نویسن. همون شخصا طالب علم مثلا کسی تحصیل کرده هستن، نام ها و همه چیز، یعنی که کارگرای هم هستن. الله خیر کنه اونها را. جزاک الله خیرا. اگر سوال دیگه دارین بکنید که بخاطر از اینکه لایو دو سوال دیگه میتونم ان شاء الله برادر. یک سوال دیگه برادر، آیا همنشینی کردن برادر ابو محمد، همنشینی کردن به همین خیلی شخصایی که آذری هستن، من برای چی میگم؟ بسیار برادر ما مسئله نمیدونن، در جمع میدونن استاد ابو محمد مدنی، استاد ابو عمر میگن، او جمع میرن استاد مسلمیار. من کم تماشا میکنم اما دیدم چند برادر هستن که استاد درجه استاد در آیا که همین گونه هسته که سلف با اهل بدعت همنشینی کرده؟ از اجماع از سلف میارن که با اهل بدعت نشستن همنشینی کردن جایز نیست، شبهات میتیان. اینها میرن پیش اونها، شما هم حق هستی و یا هم حق هستی. آیا همین خیلی که شما پیشتر گفته و باز هم همین روشن‌تر کنید که آیا جایز است که هر دو جانب بگویی که شما هم استاد هستی و هم استاد هستن در مسئله اصلی دین، رکن لا اله الا الله، رکن توحید، در هم مسئله جایز است مگر این چیز؟ جزاک الله خیرا. اما شیخ همو حدیث رو هم ذکر کنید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کسی که بدعتی را در خانهش جای بدهد این هم ذکر بکنید. مهربانی. بله بارک الله فیکم برادر عزیزم. البته وقتی که یک منطقه رو مرجئه به دست خود میگیرد و مرجئه مردم رو نسل آینده رو تربیت میکند، بالاخره اینها نمیفهمند که در کدام مسائل باید حجر کرده شود و در کدام مسائل باید حجر کرده نشود، زیرا که این علما حجر کردن مشرکین رو حتی راضی نیستند. مشرکین رو مسلمین میگن، مشرکین رو دفاع میکنن. لیکن الحمدلله منهج اهل سنت و جماعت سلف صالح معروف است.
در مسائل فقهی، در مسائل احکام فقهی اگر علما با هم دیگر اختلاف کنند، بله هر دوش هم استاد است، هر دوش هم فضلش است، باکی ندارد. اما در مسئله اصول دین، در مسئله ای که یک کسی میگوید که کسی که شرک را میکند مشرک است، یک کسی دیگر میگوید که نه کسی که شرک را میکند مسلمان است، این مسئله اصول دین است که مشرک را کسی مسلمان گفته شده است. در مسئله اصول دین مشکلی دارد. پس ما چی میگیم؟ میگیم که هم نشینی کردن به این چنین انسان ها جایز نیست، حرام است، زیرا اینها اهل بدعتند، اینها از غلات مرجع هستند. نشستن به اینها، استاد گفتن اینها و رفتن به اونجا به اینجا، این مذبذبین است. یعنی آدم هایی که قلبشون حالا یقین نکرده، در باب عقیده یقین ندارند، این طرف و آن طرف را حق میدانند و بالاخره به اهل باطل میشینند و روز از روزها سخن اهل باطل اونها را گمراه میکنند. اما بدانید که هر کسی که نصرت میدهد اهل بدعت را، اونها را با عزت میکند، به اونها تبسم میکند، اونها را در بین مردم پهن میکند و اونها را در بین مردم مشهور میسازد و استاد این آن میگوید، بداند که به کمک کننده اهل بدعت گرفتار شده، به لعنت گرفتار میشود. حضرت علی رضی الله عنه روایت میکنند، امام مسلم روایت میکنند که هر کسی که در مدینه منوره من احدث حدثا فی المدینه او محدثا فعلیه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین، هر کسی که در مدینه بدعتی انجام میدهد یا که بدعتکار را کمک بکند، بر او لعنت الله و ملائکه و تمام لعنت کننده است. لا یقبل الله منه صرفا ولا عدلا. از این انسانی که بدعتکار را کمک میکند و به بدعتکار معوا میدهد، از او یگان عبادتی نه بزرگش نه کوچکش قبول نمیشود. و از امام احمد روایت شده است که علی رضی الله عنه میگن من احدث حدثا او محدثا فعليه لعنت الله، مطلقا در هر جایی که هر کسی که بدعت را انجام میدهد، مبتدی هست یا بدعتکار را عزیز میکند، در بین مردم مشهور میکند و اونها را هم خوب میداند، بداند که لعنت الله بر بالای او هست. سبحان الله. حضرت سلف، امام های سلف چگونه صحبت های زیادی کرده بودند. هم میگفتند هر کسی که وقر اهل بدعت، به اهل بدعت عزت بدهد، اهل بدعت را به خوبی بیان بکند، حقیقتا محبتش از اسلام از قلبش نابوده است، محبت اسلام از قلبش برداشته می شود. سبحان الله. زیرا که ببینید ابن بطه در کتاب السنه میگن که الابانه، ابن بطه در کتاب الابانه میگن که الله نازل کرد در قرآن وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم آیات الله یکفر بها و یستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. الله در قرآن به شما نازل کرد که یک تا جماعت اگر کفر ورزند، اگر سخنهای جاهلانه کفری بگویند، به اونها ننشینید. عذر دادن به جهل این سخنی مگر عادی است؟ یکی از سخنهای بدعتی است که بینات خطرناک است. پس به اونها ننشینید. اگر به اونها بنشینید چی؟ باز با همراهی اونها باشید چی؟ الله در دامش میگه انکم اذا مثلهم، شما مثل اونها میشید. ان الله جامع المنافقین والکافرین فی جهنم جمیعا. منافق کافر همش را الله در جهنم یک جا جمع میکنه. پس من به برادرایی که اینجا هستند نصیحت میکنم، این حلقه شاید آخرین ما در مسئله این موضوع باشد، کافی شافی بود. نصیحت ما همین است که یقین شما در باب عقیده کجا هست؟ یقین پیدا بکنید، عقیدتون رو سنگین بگیرید. در این مسئله شما نگویید که ابو محمد مدنی هم حق است، او هم حق است، یا اون است یا ما هستیم. و ما یقین داریم که ما هستیم، به خاطر اینکه من خودم نیستم، بلکه دینی که ما داریم صحبت میکنیم قرآن و سنت است، کتاب الله دین الله است، اهل سنت است. حق مثل آفتاب روشن است. نشود که شما صفت منافقی را به گردن بگیرید. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا. الله عز و جل. یک دقیقه جران استاد بزرگوار رابط از برادرات یک دقیقه اجران برادر محترم. سبحان الله. برادر من نمیتونم بار یکم برو اینجا، من نمیتونم چه کنم. برو. خب السلام علیکم. شما رو من بیرون میکشم. من شما رو بیرون میکشم. یک دقیقه برادر محترم خراسانی، یک دقیقه می برادر ما بیرون بکشم. خب اینه برادر محترم امی عبدالله چند دفعه برادر آمدن امینا رفتن با مینا. اگه دو دقیقه وقت بتیم ابو عبدالله برادر خراسانی برادر ببخشید، ابو عبدالله برادر مهربانی کنین، شما چندین دفعه آمدین رفتین. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و برکاته. خیلی شما باشین ان شاء الله بعدا از صحبت های عالمانه شما ما میشنیم باذن الله. شما باشین. خیلی آقای خراسانی مهربانی کنین، شما باشین آقای عبدالله ان شاء الله. برادر شما باشین. من یک سه افترای اینا را که در لایف امروز دیدم استاد بزرگوار، ما لایف های شما را تحقیق میکنم، میبینم که اینا یک افترایشان این بود که شما، ما شنیدم
دیروز از برنامه شما از پریروز و چند روزه که گفتین علمای سابق که در زمان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بودن، اونا امام ابو حنیفه را مرجعیت الفقها گفتن و امام البانی را شما گفتین که خطا کرده. اونا در لایف آمدن مثال گفتن که نه، اینا امام ابو حنیفه را گمراه گفتن. یکی باز خودتان پاسخش برش بتین. و دیگه از استاد مدنی سوال شد که آیا یک دختر موحده که در خانه صوفی قبوری گفته بودن که باشه و این دختر بگه که من سبب نجات خود که من آیا امرای زینا باشم نباشم، باز استاد برشان پاسخ داد که اینا برن خانه یک موحده و مثال یک موحده بگیرن و اینا گفتن که مثال رشخند زدن و به حساب تمسخر که اینا به حساب فسق زیاد میکنن و دختر از پدر و مادر جدا میکنه کجا بره. یکی و دیگه درباره ازی گفتن که مثال که اینا همه گفتن ایره تکفیر کردن. ایره تکفیر کردن گفتن. بله ایره گفتن تکفیر کردن. ایره خود فامیلش گفت تکفیر کردن. البته تکفیر به خاطر ازی کردن که استاد که به خاطر گفتن که اینا قبر پرست مثال صوفی های قبوری را گفته بودن و دیگه گفتن که اینا مخاصه غیر از خودشون دیگه تمام مردم تمام امت اینا تکفیر کردن. حتی گفت معلمین که بازونا میگه معلمین هندسه و فلان نیست، حتی استاد بر معلمین گفت اونو معلمین که اونای پشتوانه است طاغوت میکنن، اونایی که مثال فکر که عکس اشرف غنی را ماندن اونو تعظیم میکنه که اشرف غنی را برشهانت میکنه، فکر که او آدم میکشه یا ناکامش میکنه یا از مکتب اخراجش میکنه. بر اینی مردم ها گفته. اینمی سوالا را استاد به خاطر ازی افترا شده، به خاطر ازی که اینا موافقین خود برای خود اضافه کنن. شما آمدین بر رضای الله، نه بر موافقین کار دارین. ای که شما به خاطر الله میگینی که برای شما کس چک چک کنه، برای شما کس بخنده، برای شما کس استاد بگه، ای شما ضرورت ندارید و ای به خاطر دین ای ضرورت نیست. شما آمدین که اصل دین بر ما برسانین و ما را از اصل دین خبر جزاک الله خیرا. کدام چیزی که برای ما مفید باشه که موافق به حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، سوره های قرآن و کلام الله باشه ما را میگیریم. کدام چیزی که از شکم کس باشه ما را نمیگیریم. یه باید این همه بدانن اینجا آمده هر کس به خاطر که حق بدانه، نه ای که چک چک کنه و بیادر پشت از بگرده و استاد گفته و اگر غلط هم کرد استاد بگه، اگر خوب هم کرد استاد بگه، اگر در کفر و شرک ما را بود استاد بگیم و بیادر این رقم نباید باشه. ما حق باید بپذیریم و حق پشت حق بگردیم. وقتی که اینجا حق گفته شد ما باز میریم خود ما باید تحقیق کنیم، محقق باشیم، کتاب بگیریم، حدیث ها را بپالیم که در کدام حدیث است، کدام نیست، کدام کتاب است، کدام نیست. ما باید علما را بشناسیم، کتاباشون را بشناسیم، نه که عزیز شنیدیم باز پسر بانیم باز بریم دوجه فقط یک 4 روز بعد پس یادم بره خلاص. این گپا نباید باشه. ببخشید استاد وقت نگرفتم. استاد امیرم پاسخ شبته درباره ما خلاصه بکنم. بله دیگه چیزای دیگه که ما خلاصه ما فهمیدم. ما فهمیدم برای از ما تشریح میتونم، فقط بسیار کوتاه براشون میگم 3 نکته را. جزاک الله خیرا. شیخ ابو حامد مدنی قسمی که در لایف از گفتن که شما انگار که ابو حنیفه رحمه الله را گفتین که گمراه است و شیخ البانی مشرک است. یک مسئله دوم، یک خواهر ما دیروز آمدن پرسان که استاد با میتونه که یک خواهر با یک مقلد قبوری با اونها ازدواج بکنن، با یک مقلد قبوری و اینا گفتن که این مقلد گفتن که یعنی با ازدواج کردن نمیتونه اینا را تکفیر کنه. اینا تو اتهام بستن. فامیلش صوفی است، صوفی قبوری که دخترش باید با اونا باشن نباشن. بله شیخ من سوال رو متوجه شدم. بارک الله فیکم. اولا 3 نقطه هست میروان. بله تو نقطه اول ابو حنیفه. ببینید هر باره که ما ابو حنیفه میگیم رحمه الله میگیم، اگر بناگوهی اگر فراموش کرده نمونیم از باب انسانیت، لیکن ابو حنیفه بگیم رحمه الله میگیم، نه من باب یگون چیزی دیگر، بلکه ابو حنیفه رو در حقیقت رحمه الله میگیم. ابو حنیفه رو گمراه کسی در اون صحبت هم نگفت، بلکه گفتیم مرجئه الفقها و ما باید به این سخن اگر تن نتیم و این سخن رو اگر قبول نکنیم و بگوییم که گوینده این سخن یعنی کسی که ابو حنیفه رو مرجئه الفقها میگه یا گمراه است یا خوارج است، پس همه سلف 99% سلف رو این مرجئه ها پیشخند میکنند، به زیر سوال میبرند و البته اونها رو خوارج گفته است، زیرا که همون سلف گفتن که ابو حنیفه مرجئه الفقها است. زیرا که ابو حنیفه چرا مرجئه الفقها گفتن؟ مرجئه سبوک است
مشرک رو مشرک میگوید لیکن عمل رو از ایمان زیاد و کم شوی ایمان رو قبول ندارد. ما همین رو بار دیگر حالا تکرار کردیم. این تهمت است و این البته در نزد الله اینها جواب میدن، که شما هم ان شاء الله با خبر شوین خوب است. اما در مسئله البانی گفتیم که اگر گفتیم ابو حنیفه رو به سبب خطاگیشون علما مرجئه الفقها گفته باشند، البانی خطاگیش از ابو حنیفه بی‌نهایت زیادتر است، مرجئه میگه. بارک الله فیکم. اما مسئله دشنام های قبیح هایی که خودشون بر سری همه میکنن، ما این خیلی دشنام بر کسی نمیکنیم. مسئله خواهری که سوال داده بود به یادم هست، خواهر پدر و مادرش صوفی قبوری آیا در خونش 20 یا 900 همچین سوال شده بود. ما گفتیم صوفی قبوری کسی که قبوری هست یعنی عابد الاوثان است. ما مذهبمون همین است که کسی که قبوری است یعنی قبر پرست است، استغاثه از قبر میکند، این مشرک است. این پدر مادری موحد بود، این پدر مادری که مشرک است قبوری است، فرزندش مشرک است. ما به خاطر احترام فرزندی کسی پدرش رو مسلمان نمیگیم. کسی که شرک را کنه مشرک است. این خواهر موحده باشد، پدر مادرش قبوری باشد، پدر مادرش مشرک است، پدر مادرش ولیگی از نظر اسلام حکم ندارد. یا اگر سوال شده بود که سوالا که یک خواهر مؤمنه موحده به یک مقلدی که مقلد قبوری است میتواند شوهر کند، گفتیم نمیتواند، زیرا که مقلد قبوری این مشرک است، به شیخ‌های صوفی تقلید میکنه. استاد ببخشید سوال از واقع قسم شده بود که اینا گفتن که دختر که پدر مادر ازی مثال پدر ازی صوفی قبوری است، باز دختر ازی از خانه ازی بره، میگه از خانه ازی بره کجا بره؟ خودتون گفتین که خانه یک موحده بره، باز میگه این دروازه رو واز میکنه به این، باز گفتن که نکاحی که والدینش رضایت نباشه و نکاح نیست. یکی ایره گفته و دیگه گفت اینا گفت و دیگه ای که اینا برای مردم میانه زمینه فحشا را صادر میکنه که تمام دخترها از خانه پدرش برای یعنی هر طرف بوده به این معنا. خودت را سوی تعبیر است. اینا رو شما به خاطر ازی گفتم شما وضاحت بدین که همه مردم آگاهی پیدا کنه که شما ما حتما مطلب شما را دیروز گفتیم، ما مطلب شما را گفتیم که شما کدام مقصد نداشتن. قربانتان برادر عزیزم، الله ما هم قربان شما هستیم. ببینید زبانی برادران فارسی زبان بینات زبانایی که شیرین دارید، خوب دارید، یک مسئله زیاد دور و دراز کردن حاجت ندارد. باور بکنید زبانی که شما گفتید من در اولی مسئله فهمیدم. ببینید 4 ساعت و 20 دقیقه شده. مسئله رو ما بار دیگر میگیم. کسی که مشرک است و کافر است به بالای دختر موحده‌اش ولی نیست. صراحتا میگویم به این مرجع زمانه برسونید، بمیرند به این حسد و بغضشون. الله سبحانه و تعالی گفته است ولا یجعل الله للکافرین المسلمین سبیلا. کافرها را بر بالای مسلمان راه رئیس ولی قرار نداده است. الله سبحانه پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که ولایت کافر به مسلمان ندارد. یک دختری که موحده است پدر مادرش قبوری است ولی شده نمیتواند. از خانه اش برفتن نبرفتن این به مصلحه و مفسده نظر کرده می شود و به امام همون منطقه‌ای که اهل سنت اگر باشد به ترتیب همون امام نظر کرده می شود. این یگان جای فحشا ندارد. فحشا همین است که پدر و مادر مشرکش یک موحده رو برد به مشرکین بدهد. انا این است فتنه، انا این است فحشا که مشرک را الله گفت که به مشرک شوهر نکنید، پدر مادر مشرک یک موحده را مجبور بکند به مشرک بدهد، حرام الله را حلال کرده. و این معروف است و این یگان جای خجالتی ندارد. بارک الله فیکم. و این نقطه دیگر بود. و بالاخره همین نقطه ها هست که اینها یک نقطه شرعی را میگیرند که خودشون جهلا هستند، بزرگ میشمارند و به دل دیگر برادران با شبهه میاندازند. و دیگه ببخشید استاد که یادت نره که تمام مردم تکفیر کردین و حتی معلمین که هندسه و ساینس و اینی را درس میدهند، شما درباره معلمینی گفتین که اونا از طاغوت دفاع میکنن و طاغوت به مردم مثال همه چیز بیان میکنن و مردم تشویق ترغیب میکنن. اینی را شما بیان کنه که کیها بله برادر. مسئله اینجاست که برادران عزیزم بار دیگر تکرار میکنیم، یک چند بار تکرار کردیم، تسجیل های موجود دارد. ما تکفیر عموم نداریم. افغانستان همه کافر، تاجیکستان همه کافر، این چنین سخن نداریم و این منهج ما نیست، منهج خوارجی است. ما به ظاهر حکم میکنیم. هر کسی رو دیدیم که نماز میخواند مسلمان است، هر کسی که علامت اسلام دارد به شاور ظاهری اسلام مسلمان میگیم. اما زمانی که دیدیم کسی رو که ظاهرش کفر اکبر و شرک اکبر است، حکمش رو کفر و شرک اکبر رو به او واقع میکنیم، میدیم که اون مشرک است و کافر است. اما در مسئله معلم ها ما گفتیم که معلم هایی که در دانشگاه ها دموکراتی را تعلیم میدهند اینها شرک را دارند تعلیم میدهند. دموکراتی را دفاع میکنند اینها دارند شرک را دفاع میکنند.
دموکراسی را در زمین مسلمان ها که شاگرد میبرند و تایید میکنند و افضل میدانند، اینها حکم غیر الله را از حکم الله افضل دانسته و اراده حکم غیر الله طاغوت کرده و اینها مشرکینند. این معلم ها، یعنی در بالای معلم ها تفصیل کردیم، یا معلم هایی که لشکر طاغوت ها را تعلیم میدهند تا که مسلمان ها را چگونه نابود بکنند، اینها کفر شک نیست. سخن ابن تیمیه رحمه الله را اگر فراموش نکنم آورده بودیم که ابن تیمیه رحمه الله میگه که هر کسی که دفاع از طاغوت به یک نوع از نوعها بکند، اونها را کمک بکند، مشرک است، کافر است. اما معلم هایی که به فرزندان مسلمان حرف یاد میدهد و نوشتن و خواندن یاد میدهد، اینها را ما گفتیم که نه، ما اونها را تکفیر نمیکنیم. یعنی معلم هایی که به شرک واقع میشود، اینها مشرک است. کسی که به شرک واقع نمیشود مشرک نیست است. اساس سخنمون همین است. اما کسانی که مشرک را مشرک گفتن نمیتوانند، برای اونها این مسائل سنگین است، سنگین است. اونها طاقت شنیدن این مسائل را ندارند، زیرا که اونها مرجعه غلات گمراهان هستند. انا همین است. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا شیخ ابو محمد المدنی. برادر محترم ابو عبدالله مهربانی کنید، نوبت از شما هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله جزای خیرتون بدهد استادان عزیز. و علیکم السلام. دیروز در یک نواری شیخ عدوی وقتی پخش کردین، همین در همون باره گفتنی بودم که در تفسیری اونها راضی نیستن، امروزه آذری ها راضی نیستن با مدخلی ها، ولیکن ببینین که برای همین حمایه کردن وی خود، همین برای حمایه کردن همین منهج باطل، اونها هر راه انتخاب کرده و هر حکم قبول کرده، از هر کی نباشد حکم قبول کرده. و یک نواری هست تنها از شیخ عدوی که در همین باره هست. و این شیخ عدوی چه خیلی که دیروز ابو محمد مدنی گفتن، او شخص این شخص عدوی یعنی در همین حلقه مدخلی هست. بله، و این تفسیری مختصری که ابن کثیر کردگی هستند در همون بابت، در حکم و من لم یحکم بما انزل الله، در همون جا او شخص در همین کتاب خود نوشتگی هستند که این کفر دون الکفر، دیگر یگون دلیل و دیگر یگون حجت آوردگی، فقط ببینه یک تفسیر کلون ساختگی، لیکن همون آیتی که روشن واضح هست برای کل مسلمان ها. اونها هم امروز آذری ها هم همین عقیده هستند که هر کسی که حکم نمی کند کافر است با قرآن و سنت. اونها هم همین بر واضح هستند، لیکن ببینید که دلیل از کجا گرفتن. از شیخ عدوی، یعنی که شیخ عدوی در تفسیر خود چی بیان کردن که این کفر دون الکفر، یعنی که انسان از ملت خارج نمی کند. و جزاک الله خیرا، بسیار یکی از درس های مهمی بود که برای ما طالب علمایی که نو سر کردگی هستیم، طلب علم، بسیار مفید بود. و بار دیگر تشکری خود را برای شما برادران عزیز جزاک الله خیرا برادر میکنم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اگر چیزی گفتنی دارین شیخ المدنی؟ برادر مقصدش چی بود؟ مقصدی برادر این بود که به شما میخواد برساند، به ما میخواد برساند که همه برادران موحدین در تعجب موندند. تاجیک‌ها در تعجب هستیم. میدونید برای چی؟ برای اون که مدخلی های تاجیک تصویرهای مبشر مسلمیان را می آوردند و به بالایش خطها می کشیدند، می گفتند که این قطبی هست، این حزبی هست، اینا گوش نکنین می گفتند. اما وقتی که مسئله عذر بالجهل شروع شد، آهسته آهسته مدخلی ها فهمیدند که مبشر مسلمیان ماشاءالله خیلی خوب از جمله اونها بوده است. و مبشر هم که مدخلی ها را اینکار میکرد، بالاخره یگان دروازه نیافت که کمک بگیرد بجز دروازه مداخله. و تعجب برادران موحدین تاجیک همینجا است. الحمدلله بسیار تاجیک‌ها فهمیدند حقایق مبشر و این را که بالاخره مداخله تاجیکی که ملحد را عذر میدهد، نصارا و یهود را عذر میدهد، و این کسانی که دعوای سلفی میکنند ما مدخلی نیستیم میگویند، با همدیگر همکاری زیچ الان دارن میکنند، نواری همدیگر را به همدیگر این و آن، زیرا که بالاخره عبرت در دعوا کردن نیست، عبرت در عمل است. عملا دیدیم که عقیده مبشر مسلمیان عقیده مدخلی ها است. عقیده مدخلی ها مثل عقیده مبشر مسلمیان است. هر دوش خیلی که تاجیک‌ها یک ضرب المثل میگن، یک گورو یک کفن است. برای همین بارک الله فیکم
اینها انا همین برادر مقصدشون همین بود. اما شیخ مصطفی العدوی، برادر عزیزم شما من شاید خطا فهمیده باشید، من شیخ مصطفی العدوی رو به جمله مدخلی ننداختم، شاید یگان عدوی رو خطا فهمیده باشید، لیکن شیخ مصطفی العدوی شیخی است که من در نزدش رفتم، یک سال بودم، توجیکو میدونن، در نزدش صحیح بخاری و غیر بعضی کتاب‌ها رو در دستش می‌نشستیم. مصطفی العدوی بله جهل رو عذر میداند، خطا میکند، ما قبول نداریم، اما او کسانی که جهل رو عذر نمیدانند منحرف اینو اون نمیگوید، مثل که این جهلای امروزه مرجع میگه، یعنی اینها درجهشون بیند سخت‌تر است و اون علم هم خطا کرده و دیگر علما به او جواب گفته و رد و بدل ها زیاد است و او یک نفر نیم نفر اینچنین آدم ها هم هست است. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی روزی از روزها حجت رو به او خوبتر فهماند که از این راه توبه بکند و بالاخره صحبت همین است که حق در قرآن و سنت و مذهب سلف است، حق در انسان نیست. ما یک انسان چهرهش زیبا، ریشش زیبا، نظارهش خوبگویان به او پیروی نمیکنیم. قرآن و سنت رو میگوید، موافق قرآن و سنت است، حق است، نور دیده تاج سر، موافق قرآن و سنت نیست، هر کسی باشد سخنش به دیوار زده میشد. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. ابو محمد برادر ما که سوال کردن امورا ناراحت نشون، خیلی منتظر مادم سوال رو از شیخ بکنیم در کومنتار. شیخ در مورد مسائل خفی و ظاهر معلومات دهید. مسائل خفی و ظاهر خیلی مهم است. بله بارک الله فیکم برادران عزیزم. این یک شبهه‌ای ببینید مرجئه ها هست که ما وقتی که مسئله ظاهر میگوییم، شرک اکبر ظاهر و کفر اکبر ظاهر و مسائل خفی میگوییم، اونها میگویند که این چنین چیز وجود ندارد. حالا ما به شما اثبات میکنیم که علما این چنین چیز بود و اثبات میکردن. از ابو حنیفه رحمه الله ما گفتیم بله خفی ظاهر رو، از امام شافعی گفتیم ظاهر خفی رو، لیکن حالا بار دیگر به شما باذن الله کوشش میکنیم به شما برسانیم که این مسئله در حقیقت بودگی هست در دین ما هست. همه علما جدا میکنن اصول دین رو ظاهر و مسائلی که فروعات است این رو خفی میگوین. بارک الله فیک. اینجا ببینید، اینجا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله میگن فيما لو كفر بعض الطوائف الالحاديه اجل الجهل لحكم او بحقيقه له ومن كان محسنا للظن بهم وادعى انه لم يعرف وقال ومن شك في كفر هؤلاء بعد معرفه قولهم ومعرفه دين الاسلام فهو كافر كما يشك في كفر اليهود والنصارى. الرابع اینجا ببینید تقسيم المسائل الى ظاهره لا يعذر فيها احد الى مسائل التقسيم الثابت الى مسائل خفيه. در اینجا خط کشیده جایی که خط هست اینجا میبینید و هذا التقسيم ثابت عن السلف، این تقسیم ثابت از سلف است، مسائل ظاهر و مسائل خفی. لیکن مسائل ظاهر را خوب دقت بدید، مسائلی که از اصول دین است این ظاهر است و مسائلی که خفی است از اصول دین نیست و مسائلی هست که ظاهر است به مانند نماز ظاهر است یا نیست؟ نماز ظاهر است، حجاب بستن ظاهر است، مثلا اسماء و صفات ظاهر است. اما اگر انسان جاهل بماند در بعض حالتها اگر حقان حجت نرسیدگی باشد جهل است، زیرا که مسائل ظاهری اصول دین است و مسائل ظاهری که از اصول دین نیست. بارک الله فیکم. خوب باید به این دقت بدید. ببینید تقسیم را کی کرده. بارک الله فیکم. امام ابو عبید القاسم ابن خلف الجبيري وفات کننده 378 هجری: ان الله عز وجل لما امتهن عباده بأوامره ووانيه وفرق بين وجوه العلم بها فجعل منها باطنا خفيا وظاهرا جليا. ببینید همانو که الله سبحانه و تعالی زمانی که بندگانش را به امرهایش امتحان کرد و به نهایش امتحان کرد و فرق گذاشت بین نمودهای علم. ببینید از اینجا خوب دقت بدید، انا از اینجا فجعل منها باطنا، منها ضمیر باز میگردد به علم، باطنا خفیه، یعنی الله علمهای را باطن و خفی قرار داد که این را علما میفهمند، مسائل خفی است، و ظاهرا جلیه و مسائل هست که ظاهر و جلی هست به مانند اصول دین. ليرفع الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات اذا لو كانت الجليه كلها لارتفع التنازع وعدم الاختلاف. یعنی بخاطر اینکه اهل علم را از اهل غیر علم جدا بکند، مسائل خفی است، مسائل خفی اهل علم است، از حق اهل علم است، مسائل اصول دین را همه باید بدون. بارك وعدم الاختلاف ولم يلجأ الى التدبر ولا يحتاج الى اعتبار وتفكير ولا وجد شك ولا ظن ولا جهل ولا حسبان لأن العلم حينئذ كان يكون طبعا.
این درباره مسائلی چی است؟ ظاهر رفته شده است. لو كانت الجلیه كلها در اینجا. پس ببینید یکی از علمای متقدمین جدا کرده است ولو كانت كلها خفیه، یعنی اگر همه دین خفی می بود در اینجا با سخن میکنند. یعنی دین ما همش خفی نیست و همش ظاهر نیست، بلکه دین ما اصول دین دارد که ظاهر است و جلی است و کسی که به این به ترکش واقع میشد مشرک است، و مسائل خفی دارد که جهل و عذر است. امام ابوالحسن ابن القصار المالکی وفات کننده 397 هجری میگه اعلم ان للعلوم طرقا منها جلی و منها خفی، بدون که علم راه و روش و طریق راه خود منهج خود را دارد. قسم از علم است که منها جلی هست، یعنی جلی ظاهر، و منها خفی و علمی است که خفی است. وذلك ان الله تبارك وتعالى لما اراد ان يمتحن عباده، یعنی دبو میشه ثبت شبو میکنه. در اینجا گفته شده است که علم ظاهر است و علم اعتقادی است یا علم دینی است که خفی است. پس برادرم این چیز از نظر سلف ثابت است. این تقسیم در نزد سلف انتشار افتاده بود، علمای سلف این چیز میگفتند، باقی بود. نظر بکنید به کتاب، نظر بکنید به امام عبدالمجید ابن عبدالعزیز ابن ابي رواد رحمه الله وفات کننده 206 هجری، بعد ذکر بعض المسائل المعلومه من الدين بالضروره، بعد از اینکه بعضی از مسائل معلوم من الدين بالضروره را ذکر میکنند میگویند و هذه الاصول كلها من اصول الدين و معالمه، این اصول همه از اصول دین و از شعارهای دین است. ولم يستغني الدين بالقرآن عن معرفة السنه، دین فقط با قرآن استغنا نکرد در معرفت، بلکه سنت هم هست. ولم يستغني السنه عن القرآن، یعنی قرآن با سنت، سنت با قرآن دین را بیان میکند. یعنی از اینجا آشکار فهمانده شدند علمای سلف که اصول دین مسائل ظاهر است. عثمان ابن سعید الدارمی، عثمان ابن سعید الدارمی معروف است، شیخ الدارمی امام اهل السنه والجماعه میگه که وفات کننده 282 هجری رحمه الله. وقد علمتم یقینا ان لم نخترع هذه الروايات، شما یقینا دانستید که ما از پیش خود این روایت ها را اختراع نکرده ایم، ما از پیش خود این روایت ها را به وجود نآورده ایم. ولم نفتعلها، ما اینا پیدا نکردیم. بل رویناها عن ائمه الهادین الذين نقلوا اصول الدين و فروعه الى الان، بلکه این روایت ها را روایت کردیم از کی؟ از امام ها که اصول دین و فروع دین را نقل کردند. پس دین ما اصول دارد و دین ما اصول و فروع دارد. نظر بکنید به کتابشون. بارک الله فیکم. الرد علی الجهمیه صفحه 82. این چنین نقل ها رو ما میتونیم سطح دیگر بیاریم. العلم علمان، علمی که اصلش جهل عذر نیست، علمی که جهل عذر است. این سخنی ابن باز رو، سخنی ابن حزم رو خوندیم، سخنی قاضی ابوبکر رو خوندیم، سخنی دیگر از محمد ابن عبدالبر رو خوندیم، امام شافعی رو خوندیم. همه این دلالت به همه ظاهری و به خفی میکرد. ببینید و كانوا مؤتلفین فی اصول الدین لم یفترقوا فيه، سلفی اینو مشغل بودن در اصول دین، افتراق نداشتند، اختلاف وجود نداشت، همه یک مذهب داشتند. ولم یظهر فیهم البدع، در اصول دین در سلف امت بدعت به وجود نآمد. بارک الله فیکم. پس اصول دین وجود دارد و فروع دین وجود دارد. ابو حاتم الرازی هم ذکر میکنند که در کتاب اصل سنت و اعتقاد دین است. اینجا هست با همین مسئله رو به پایان میرسونم که با گفتن یکی از علمای حنفی جساس، امام ابوبکر الجساس الحنفی وفات کننده 370 هجری، ان وجدنا الصحابه اختلفوا في احكام الحوادث على ضربين، ما صحابگان را دریافت کردیم که در مسائل اختلافی دو نمود اختلاف میکردند. تصور خلاف و تنازع في احدهما وهي مسائل الفتيه وانكروا في الاخر، در یک مسئله اختلاف جایز دانستند، این مسائل فتوا بود، اجتهادی بود، فقهی بود. و انكروا في الاخر، اختلاف را در دیگر مسئله من کردن، اختلافی وجود ندارد در مسئله اصول دین. و خرجوا فيه الى التلاعب والاكراه ونصب الحرب والقتال، یعنی مسئله اصول دین است که اختلاف وجود ندارد و مسئله غیر اصول دین است که در این شاید در بعضی مسائلش اختلاف وجود داشته باشد. من فکر میکنم کسی که عقل خود را استفاده میبرد همین کافی است. دیده سوال در نزد ما با دیگر سخنها بین زیاد است. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا شیخ ابو محمد مدنی. برادر ابو محمد هم سوال دوم بکنین ان شاء الله، بعدم با دوستان نوبت بدیم. سوال دوم قسم است، چه فرق است بین تکفیر معین و تکفیر مطلق؟ بارک الله فیکم برادر عزیز ابو محمد. البته در بین تکفیر معین و تکفیر مطلق در قسم از دین فرقی نیست. سلفی این اومد وقتی که تکفیر مطلق میکردن به تکفیر معین هم داخل میکرد
و قرآن و سنت وقتی که تکفیر مطلق کردن به تکفیر معین هم دلالت میکنه، تکفیر مشرکین. اما در قسم از شریعت تکفیر مطلق یا تکفیر نوع کرده می شود، اما تکفیر معین کرده نمی شود. ببینید اولا در قسم اول خیلی که حالا مسئله ظاهر اصول دین رو بیان کردیم که علما گفتن در مسئله اصول دین جهل و زور نیست، مسئله اصول دین دیگر است، فرو دیگر است. در مسئله اصول دین وقتی که سلف امت رو دیدید که عباره هاشون عباره های دو نمود است، هم عباره تکفیر نوع هست و تکفیر معین هم هست و این تکفیرهایی که در قرآن در حق مشرکین آمده است، تکفیرهایی که در سنت آمده است در حق مشرکین، این تکفیرها عموم است و عین است. در نزد سلف این امت در مسئله اصول دین فرق گذاشتن در بین تکفیر عموم و در بین تکفیر عین وجود نداشت و این سخن بدعت است. در مسئله اصول دین بدعت است. اما بله در مسائل جزئی، در مسائل خفی، در مسائل ظاهری که از اصول دین است یا که از ظاهری که از اصول دین باشد هم احکام است، حجت اگر نرسد جهل عذر است. در این مسائل بارک الله فیکم تکفیر نو در زمان سلف بود، اما تکفیر عین رو شروط التکفیر و موانع التکفیر رو نگه می داشتند. بمانند صفت های الله که خفی هست، چهلی که امام شافعی گفتند در صفت های خفی جهل و عذر است و می گفتند که هر کسی که صفت الله را انکار کند کافر می شود، اما یک نفری که صفت الله را انکار کند اول به او حجت می رسوندند، اول او را می دیدند، زیرا که این مسئله خفی است. یا در مسئله احکام ظاهری میگویند که هر کسی زکات ندهد، یا که بگویند که هر کسی که بارک الله فیکم روزه ندارد کافر است، هر کسی که زکات ندهد کافر است. اما یک کسی که زکات نمیدهد از سبب جهل نو مسلمان شده است، به او حجت نرسیده است. این مسئله ظاهر است، اما مسئله احکام است. احکام به قرآن و سنت اگر رود بعد او مکلف است، اگر قرآن و سنت نرسد مکلف نیست. این مثل مسئله اصول دین نیست. در این مسائل البته که تکفیر نوع کرده می شود و تکفیر عین کرده نمی شود. ما باید خوب دقت بدیم. مسائل اصول دین همه سلف تکفیر عینی که کرده یا تکفیر عمومی که کردن یا تکفیر عینی که کردن، تکفیر عمومیشون تکفیر عین است. بمانند مثلا هر کسی که شرک رو میکند مشرک است، یک کسی معین رو هم شرک کند مشرک است میگفت. چه که در مسئله کلام الله حضرت احمد بن حنبل هم عموم گفتند کسی که کلام الله را مخلوقات کفر است و هم آدم‌های معین را تکفیر کردن به مانند مأمون چهلی که در سنن الخلال آمده است و غیره. اما در مسائل غیر اصول دین این چنین عمل نیست، تکفیر عین است، اما تکفیر معین را اول شرط و شروطش را دیده بعد از این نظر کرده می شود. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. نوبت همیتون برای اجران برادر محترم، مهربانی کنید اجران برادر. سلام دوباره خدمت هم برادران عزیز، تشکر از اینکه با ما دوباره به خاطر سوالا خیلی مهم بود، یعنی خیلی مهم بود. شاید شما هم راجع به این مسئله مشکلات داشته باشین. با خاطر زمین از شیخ سوال شد که ما بعضی سوء تفاهم‌ها کس و نمو برطرف شود. بله برادران عزیز، ما دنبال واقعا حقیقت و از شما میخوایم بیاموزم. برادر ما آقای مدنی گفتند که ما بر حق هستیم. اینال من سوالا دارم، شما را نمیشناسم درست. من اگه برحق باشین چرا نه، ما از شما حمایت میکنیم. اینال سوالای من دارم. در وقت که شما صحبت میکردین چند تا سوال به من پیدا شد. اینا را انشالله اگه پاسخ بدن. 4 سوال از استاد مدنی عزیز. یکی درباره بدعت هست که گفتیم در دوران صحابه هیچ بدعت صورت نگرفته. دیگه در مسئله خروج یاد کردیم. ببخشید یک مسئله ها رو نظر بکنیم. یک تا بگویم. سخنی مرا خطا فهمیدید. وقتی که در زمان سلف در اصول دین در بین سلف بدعت نبود، شما این رو به صحابه نبرید. این در زمان سلف در مسئله اصول دین. برادر اینجا به من نباید مناقشه بکنید. سخنی مرا وقتی که نه ببینید یک مسئله رو به پایان میرسونید، یا که برایت من به حجت صحبت کردن ندارم. همه این مردم شاهد هستند. من بیان کردم که در زمان سلف صحابه سلف در مسئله اصول دین در بینشون بدعت نشده بود که او را ترک نکرده باشند. بله بدعت نشده بود. من متوجه نشدم، فکر کردم متوجه. مشکلی شما برادر همین است که ببینید شاید ابو عمر بسیار شما را احترام میکنند. من نمیدونم استادانتون شما را احترام کردند و احترام کردن، بالاخره شما در برای استادانتون حکم میکنید.
انمین است مشکلی شما که سخن ما رو خطا میفهمید و میبیاید یقین صحبت کرده سودید گویا که خوب میفهمید. برادر عزیزم ببینید شما خوب میشود پیش از برآمدن صحبت کردن تحقیق بکنید، مثل همون استادان عزیزتون دارید صحبت میکنید که تحقیق نکرده صحبت میکنید. شاید است اگه من اونا رو استاد بدانم. حالا ببینید برادر عزیزم صحبت لازم دراز صحبت نکنید. برادر عزیزم من استاد عزیز شما نیستم. ببینید برادر جان من استاد عزیز شما نیستم، من مبشر مسلمیان هم نیستم. به من یگان صفت خوبی هم به من ندید. من رضایت شما و غیره رو قسم به الله ذره طلب نمیکنم. شما گوش بکنید. چه قسمی شما رو با شما بیعت کنیم؟ 4 دقیقه بکنید. به من بیعت هم نکنید. گوش بکنید. الان 4 ساعت و 43 دقیقه شده. صحبت رو ما گفتیم. برادران هستند. آشکار و واضح آمده صحبت ما رو بر علیه ما دارید بر دروغ اثبات میکنید. البته دروغ شما دروغگو نیستید. شما برادر عزیزم استادان شما همون فاتح هم نیتش خوب است به گفت خود او. مبشر مسلمیان هم نیتش خوب است. مشکلی شما همین است که برادر عزیزم مشکلی بسیاری کسانی که اینجا هستند مشکلی شما این است که شما شما مذبذبین هستید. فهمیدید برادر؟ شما مذبذبین خود را بس بکنید و یقین بکنید کمی در بالای ما هم رحم بکنید. بیرحمی را بس بکنین. این توکه این بیرحمی می شود که علطول در مدت 15 دقیقه بیاین تهمت بکنین. ما چی گله کنیم از استاد شما مبشری شاخداری گمراهی مرجعه الغلا؟ ما چی شکایت بکنیم؟ در مدت 15 دقیقه برآمده در یک جملتون 4 خطاگی وجود دارد که من میتوانم دروغگو بگویم. چرا شما اینقدر گستاخی دارید؟ برادر عزیز من نیتم این نبود. برادر عزیزم باری دیگر میگم برادر عزیزم مرا شما به ادب میگوید. ببینید قسمی ما شما باید شما رو بشناسیم. نه اجرام برادر امران یک لحظه اجرام برادر بله من ان شاء الله به شما وقت داده میشه صحبت کنین. اجرام ببینید برادران افغانی و تاجیکی من برادر میگوین نمیگوین به من ذره فرق ندارد. شما مرا حالا نشناختید که دین ما به خاطر الله است. برادر عزیزم یک طالب علم وقتی که 4.5 ساعت صحبت میکند بعد از 4.5 ساعت صحبت کردن صحبت شما رو باز جواب میدهد برای مراتبه دوم با لهجه باوریناک و با یقینی با خود یگان شرمی رو نداده تهمت رو بروی من آشکارا در مدت 20 دقیقه میگوید. 2-3 تهمت رو با میگوید که نیتی من این نبود. شیطان هم نیتش دیگر بود. استاد شما مبشر مسلمیان هم وقتی که ما را خطاری میگن نیتش دیگر نبود. برادر من به باور بکنید صحبت شما ببینید من منهج سلف رو میگیرم. ابو عمر منهج سلف از صحابه گرفته شده. آقای جیران یک دقیقه حوصله آقای جیران فقط 2 دقیقه حوصله. من به عمران به سوالش جواب نمیدم. به عمران صحبت ندارم. من عمران رو به الله حواله میکنم. اگر شما هم به منهج امام مالک باشد عمران رو از اینجا پایین بکنین دفش من که این شایسته گپ نیست که در مدت 15 دقیقه برایت. خب من سوال میکنم چرا شما قدر عصبانی هستین برادر؟ مرا گشته و برگشته 4 مراتبه 5 مراتبه متهم بکنن. این متهمی را شما از کی یاد گرفتین که در رو بروی ما بیاین بگوین ابو عمر است که به شما مهربانی میکند؟ قسم به الله ما به شما مهربانی ندارم. شما اهل بدعت گمراهان هستید. به شما نه جواب است. اگر این گروه من میبود من شما رو دفع میکردم از اینجا. من حتی صحبت شما رو گوش نمیکنم. تمام است. اگر همین انسان هم اینجا است من دیگر صحبت ندارم. این چقدر تأخیر است؟ این چه تحقیر است این مردم افغان؟ خیر بعد از یک روز برای تهمت بکن که من بگویم خطا فهمید. نخود در مدت 15 دقیقه خاص به او جواب داده ام رو به من صحابه رو گفتی نبو گفتی. اعوذ بالله من ذلک. ما چیکار بکنیم؟ او استاد عزیز استادتون به شما عزیز است. در نزد من مثل خاک است. فرق ندارد. آذری است. آذری گمراه است. هر کسی که می آید در نزد این گروه مرا استاد عزیز میگوید و هر کسی که می رود مبشر مسلمیان را استاد عزیز میگوید در نزد من گمراه است. خفه میشوی بیشتر. جزاک الله خیر. جزاک الله خیر اخی المدنی. الله شما را با عزت داشته باشه. منم به خاطر از واقعا خیلی ناراحت شدم. آنقدر ناراحت شدم امروز در لایف اینها میگن شما طفل 7 ساله را تکفیر میکنید. این تهم لعنت الله برای زمینا که کسایی که دروغ میگویند
شما میگن تمام عوام را تکفیر میکنید، تمام مردم میگه 100 نفر، فقط این صحبت‌هایش شیخ مدنی فردا شما بیشتر میگه 100 نفر میگه در این دنیا میگه همینا باقی مسلمان دیگه همش کافر است. لعنت الله برای دروغگویان باد. دوستای محترم، به خاطر از اینکه الله عزوجل برای ما عقل و شعور و منطق داده است، فقط الحمدلله درسای عذر به جهل تمام شد و امروز آخری روزش بود. الحمدلله عزوجل شیخ مدنی را جزای خیر برش نصیب بکنه و الله عزوجل جنات را برش نصیب بکنه. الحمدلله حق از باطل جدا میشه و جدا شدنی هست. کسایی که دوستایی که صداها را شنیدن لطفا قضاوت به جای نکنین، لطفا از الله بترسین، از الله قضاوت عادلانه بکنین. الله عزوجل شما را در روز قیامت میاره می صحنه را. از امی آدمایی که در روی صفحه هایشان استدلالای کردن، آیا شما مو استدلالایشان فهمیدین؟ از چی استدلال کردن؟ از کدام کتاب استدلال کردن؟ غلطیاشان پیش رویشان ما کشیدیم، براشان گفتیم. حتی قول ابن تیمیه رحم الله را نیمش گرفتن، نیمش استفاده کردن. و تمام علمای افغانستان، من نام نمیگیرم، قبول کنین که ارتباطاتی که ابو عمر صلاح الدین با اونا داره، الله شاهد است. اگر مسلمان هستیم، اگر الله را قبول دارین، اگر رسول الله را قبول دارین، از عقیده مبشر بریست، بری است. الله را ما شاهد میگیرم. اما علمایی که شما میشناسید، من نمیتونم نامش در اینجا ذکر بکنم، الله را سبحان الله ما عادت قسم ندارم، بری است. کسی که دنبال رو اینا هست در روز قیامت محاسبش با الله سبحانه و تعالی است. ما نمیگیم که بین از ابو عمر دفاع بکنین، ما نمیگیم از شیخ ابو محمد المدنی دفاع بکنین. این شیوه یک مسلمان نیست، رفتار یک مسلمان. دوستای گرامی قبول کنین زحمت میکشیم 4 ساعت 5 ساعت اقوال جمع کردن چقدر سخت است. ما تمام علمای معاصر و ویدیوهایشان نشر کردیم. ای برادران، ویدیوهایشان تک تک بر شما نشر کردیم. سبحان الله. شیخ ابو محمد مدنی یک ویدیو در دست من هست، یکی شیخ عبدالعزیز العرفی را ایرم ترجمه بکنیم و شیخ الجهینی، این خیلی مهم است، امیرم از علمای معاصر است، امیرم ترجمه بکنین که دیگه هیچ شک و شبهه دیگه برای من روی صفحه میارم، انشالله ترجمه بکنین که دیگه هیچ شک و شبهه نمانه. دوستای گرامی، و کسی که ما زندان را ما سپری کردیم، مشکلات را ما دیدیم، در حال بالاتر سال هاست که ما نظربند در اینجا قرار داریم. سبحان الله، در هیچ جای ما سفر کرده نمیتونیم و تو مسلمان زاده میایی در هر جای راحت امی میدیا در دستت از حرف میزنی. سبحان الله، امی قضاوت است، امی عادلانه است و خودت هم خوب میدانی که مشکلاتی که ابو عمر صلاح الدین داره که تو اصلا 1% این مشکلات را تو نداری. سبحان الله، همین مشکلاتی که شیخ المدنی داره شاید 1% تو مشکلات نداشته باشی، اما خوش است که ابو محمد مدنی از بین بره، خوش است ابو عمر صلاح الدین از بین بره، ولیکن چند تا جهال بیدینی کمونیستی که استنجا کردنش یاد نداره او را ترجیح میده در مقابل همین مسلمانی هست. قاتلهم الله ان یؤفکون. سبحان الله، از این بعد اعصاب را خراب نکنین. قبول که ما از دوستا خواهش کردیم که عکسای از را پخش نکنین، از دوستا خواهش کردیم که اینا را دوباره بدرت بارها همه منع کردم تمام برادرها را، ولیکن برادر الحمدلله حرف بنده را گرفتن، همی کارا نکردن. و بعضی کسایی که ما اونا را نمیشناسم که اونا را چیز کردن، از این بعد خدا نشرمانین، از این بعد خدا نشرمانین که بازم تو ویدیوهایتون قیچی و همون تو تیکه تیکه شده و در تمام جا نشه. همین قدر بس است. اگر مرد میدان هستین، واقعا از الله و رسولش خوف و ترس دارین، بیاین ما میریم در صفحه شما، قبول کنین، الله را ما گواه میگیریم، ما میریم در صفحه شما. اگر واقعا شما مسلمان هستین، واقعا اگر راستگو هستین، ابو محمد المدنی هم حاضر است. ما چند تا علمای معاصر را ان شاء الله میاریم که شما یک دفعه ببینید دهنتون بوسید تمساوار باز شوه که چی تو اینا آمدن. از الله بترسین، از الله بترسین. قبول کنید که مامور اعظم علما قبول کنید که ارتباطاتی که سری که با اونا دارم قبول کنید که این قدر اعصابشان خراب است. مگه چی کنیم؟ الله سبحانه و تعالی آدم هدایت بکنه. مگه در مسائلی که تو حق را بیان کردن میتونی، مگه چرا میری در صفحات مجازی مگه راجع به این مسئله تو گپ میزنی؟ این خود در مسئله عذر بجل که تو داخل شد، تو باید کفر و شرک ثابت باید بکنی. تو خود کفر شرک و توحید کلش میکس کردی. انا لله و انا الیه راجعون.
یعنی با نام شاهزاده آرش میخوام با شما بین بحث بکنیم بالا. بر صورت علی توحیدی دوست گرامی شما خوش آمدین، مهربانی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادرای عزیزان. و علیکم السلام. سلام به شما و برادر بزرگوار ما، واقعا که بسیار زحمات زیاد امروز کشیدن. الحمدلله 5 ساعت تقریبا ما از کار نوام. ما گفتم باش که دیگه خیر باشه ان شاء الله تعالی. الله متعال با شما صبر بده برادر ابو محمد مدنی ان شاء الله. محمد جان امی انسان مجهول الهویت از امی لیست بیخی بکشین که امی تو انسان ها را از این در پیچ اصلا جای نتین اینها را صدقه از لنگی صدقه چلتار شوی تو امینا را بیخی نام محمد امر نامت جکسان و مکسان بانی. سبحان الله، عجیب انسان های هستن. مهربانی توحیدی سے اینطور است برادر عزیزم، چیز نکو. الله متعال میفهم ان شاء الله تعالی امنیت تا نظرتان همون که می برزایر الله متعال جب دعوتتان میکنم. اما ما افغانا متاسفانه که علمی عالم خدا، علمی حق خدا، علمی توحید خدا نشناختیم که امروز هر کشور فرق ما میزنن. امروز مقصر کشورها نیستند، خود ما مقصر هستیم، اعمال ما مقصر است. خود ما نمی تو گمراه و بیراه شدیم. سابق نمی زنا رو میفتن خبرکش است، آن این مردم ما خبرکش شده. از این برنامه میرن دو برنامه، از او برنامه میرن دو برنامه، یک ویدیو کلیپ جور میکنن دو نشان میدن. او برادر شرم از مرد است داخل میدان بینی بده جواب برادرها را بگی سوال داره. یک دیگه افغانه ما متاسفانه بدبختانه اکثریت از جا تعصب دارن. وقتی که عالمی که از یک کشور باشه او را نمیپذیرن. این متوجه باشه. این ما از تجربه براتون میگم. وقتی که از یک کشور باشه او را نمیپذیرن، میگم باید از افغان ما باشه. این چیزا در دین ما نیست، این چیزا کفر است، خودش شرک است. وقتی که تعصب داشته باشیم در مقابل انما المؤمنین اخوة، وقتی که مؤمنان مسلمان یک برادر یک دیگه شدن دیگه، ما چرا تعصب داریم؟ دیگه با این اندازه قدر افراطگری، این قدر یکی به دیگه راپور بردن، خبرکشی یک ذره شرم از بروتایتان سعی کن، ریشتان سعی کن، ریشایتان سفید شده خبرکشی میکنه. و امی علمای ما یک تا علما ما سرش انتقاد دارم. او برادر او سوری تو قرآن حفظ داری، عالم است، میگه ما تحصیل کردیم. تو سوری و جلات چه گفته؟ باید تحقیق کنی. کسی خبری به شما میره، یک فاسق، یک کسی که بیادر او آدم چه شخصیت است، آیا مؤمن و مسلمان است، خبر میره به تو بیادر تو باور میکنی دفعتاً خود تاپر در دست افغانه و اکثریت اینم تو گرفتگی تاپر در پیشونی زده میزنن. یک درشان در عربستان مو هم گم شد. بچه چه شد را دخلم هوا دعای ما شما مو را گرفتم. امی برادر محمد با خدای قدری سبب قدر تاپر هر دفعه برش گفت بالا این گریان کرد. محمد جان منظور ببخشید علی توحید برادر امیجا سویت محمد جان منظور شما نیستین، هدفم دیگه کس از یک محمد جان دیگه هست. الله جل توفیق بده. اونا فقط اونا میان فقط اونا مثل مشوره مو تو نگاه میکنن میرن فقط علی توحیدی برادر بسیار زیاد باشه. آقای خراسانی ببخشید بیان کردم آقای خراسانی مقصد ما شیطانت یا منافقت خدای نخواسته نبود. مقصد شما نیست، منظور از شما نیست و کسی دیگه است. او دیگه کس است و منظور شما نیست، او یک کسی دیگه است. الله جل هدایت بکنه. نه محمد جان برادر بارز معذرت، منظور ما شما نیستین که در دلتان نگیرید. مقصد ما برادر قن عمومی است. عمومی ما صحبت داریم. ما امی کارا نکنه. گفتم سابق میگفتن که زنا خبرکشی میکنن، اما حال متاسفانه بدبختانه که همین نقش همین مردای ما بدل بازی میکنن. بس است برادر، دو عالم است، خودشان میفهمند، خودشان میدونند، خودشان علم قرآن میدونند، بیان یکی از دیگه دفاع کنند. ما حق پشتیبانی دفاع را از هیچ عالمی نداریم. ابو عمر عزیز خودت میفهمی جوابت، خودت علم داری، اما استعداد داری، اما خواندی و هر کسی که از خودش باید دفاع کنه. ما چرا شما چرا دیگه مردم عوام بیا دفاع کنه اینطور از ولا اینطور است؟ این خودش تعصب نشون میده، این جهالت نشون میده. برادرها بازم من یک سوال داشتم از اینکه در آخر است استاد عزیز، از اینکه مردم آگاه شوند. من برات بگم ابو عمر عزیز، من هم از عوام شکایت باور کو ندارم. من بذارم گله دارم از این کسانی است که به نام جهادی وزیر هستند، معاون هستند، رئیس جمهور، معاونین رئیس جمهور هستند. همین مانند عطای نور، عبدالله همین که در مزار میرن به نام مزار شریف در سال نو، این سال نو شروع میشه یک ماه بعد دیگه میرن یک سوتره یا یک توغه امیر برند میکنن با نعره های الله اکبر. استاد عزیز آخرش میگن یا علی مدد.
و در پایین میگن که امسال چون جنده بالا شد و چون چطور شد چنا شد خوب سال خوب بود قدم داره نیک میشه و چطور است ترواره امی سران دولتی که به نام دولت اسلامی افغانستان آیا امیا در شرک و خرافات و علمی نیستند و خود امیا زمینه صیغه دینی صیغه دینی نمیدن به می شرک به می صوت پرستی به می گنبد پرستی با اوجه که مزار هم نیست باز میرن امی امی جنده را به اصطلاح امی سوتر میلیسن میبوسن امی شازی که چرا علمای را توقف نمیدن چرا ایره بند نمیسازن اگر شما واقعا علمای در افغانستان هستید چرا جمع بکن حضور داره اونا حضور داره چرا جمع بکن حضور داره اونا باید ابو محمد المدنی اینا بیاید در افغانستان و با اونا بگه که ای برادر ای فلان ای احمد توی کار را نکن که تو عذر داری واضح است. جزاک الله علی توحید برادر. بازوات تاپا بزن تو وهابی تکفیریستی. مهربانی کنین ابو محمد مدنی برادر. اولا و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز علی توحیدی الله شما را حفظ بکند. صحبت‌های خیلی جالب و خوب رو بیان کردید. در حقیقت همینجوری است. بله کسانی که میخوان بیان بحث بکنن علمایشان بحث بکنن یک دو نفر میآیند سخنهای ما رو این طرف توب میتن اون طرف توب میتن بالاخره ما هم انسان هستیم. از همین جهت خواهش میکنم انصاف در همه ان شاء الله هم به طرف اهل مقابل و هم به طرف موافق به کسی نباشد انصاف باید انجام داده شود الله شما را حفظ بکند برادر. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. ما از ابو محمد جان محمد معذرت میخوام الله شما را به عزت داشته باشه در دلتان نگیرین که در اینجا محمد جانی مثل پلیس واری در اینجا هست و خطاب به او طرف بود چول تارام در کلشان است الله جای هدایت بکنه. برادر محترم ابو محمد هم سوال برادر را ذکر بکنه ان شاء الله شخص جواب بده. خواهش از برادرای است که بین صحبت نکنن و وقت بگذارن به سوالات چون شیخ امروز روز آخرش است. باطل که از ما کلیپ جور میکنیم دوستای گرامی از این کلیپ جور میکنیم اینا قطع میشه و قیچی میشه درست میشه بعداً در شبکات مجازی پخش میشه. فقط شیخ بگذارین که سوال جواب بده ان شاء الله. شیخ ابو محمد بالای شما میگه یک تهمت است که میگویند شما میگه تنها اقرار میگه عذر میدانین بعد از اون میگه در جای دیگه گفتین که شما میگه دیگه مسائل هم عذر میدانین. امیر میشه توضیح بدین هدف شما از این چی است که میگوین تنها در شرک اکبر در کفر اکبر و شرک اکبر اقرار عذر است؟ بله برادر عزیزم بارک الله فیکم. کسانی که سوال دادن بله خوب است باید بدانند که مذهب ما چندین بار آشکار و واضح گفتیم که مذهب اهل سنت و جماعت همین است که در سوره نحل آیه 6 الله گفت هر کسی که به کفر واقع شد من کفر بالله بعد الا من اکره معذور است کسی که اکراه دارد و اکراه اصل است و مقصد از اکراه را معذور دانستن این قصد است یعنی کسی که کفر اکبر و شرک اکبر را بدون قصد انجام بدهد یعنی نه قصد کفر بلکه قصد فعل و به این داخل می شود مجنون به این داخل می شود المخطئ فی القصد و به این داخل می شود کودک و این چیزها رو ما از اول می گفتیم تو به حضور می گوییم. بارک الله فیک. خواست سوال بعدی سوال بعدی دوستان گرامی البته امشب قبل از اینکه شما سوال بکنین شیخ ابو محمد المدنی تقریبا 5 ساعت و چند دقیقه شد امشب شب آخر ما هست دیگر ابو عمر صلاح الدین در شبکه‌های مجازی بسیار کم دیده میشه ایرا میگذاریم به کسایی که چک چک میکردن با سرنای دولشان میرقصیدن اینه فیسبوک از شما میدیا از شما برقصین بکوبین بنوشین خوب دلایتان یخ بکنین الله عزوجل در روز قیامت در بین ما و شما فیصله میکنه. واقعا بالای عرق چقدر تاخت و تاز میشد من در فکرش نبودم. مثلا این شما دوستا کلتان شاهد هستین کسا عکس های مرا کشیدن ویدیوهای مرا قیچی کردن همی کسایی که آتیستا بودن یا مدخلی ها بودن ولیکن من هیچ در مقابلش عکس العمل نشان ندادم.
ولی که من دیروز یک دوست ما یک چیز را برای من روان کرد، ایرا دلم بسیار درد کرد. سبحان الله. برو سعید، او شخصی که می فیلم را آورد، او فیلم را آورد ایرا پخش کرد و تو را میشناسی، یک شخصی که نه دین داره و نه دیانت داره، غیر از یک لچک بیرون، لچک بازاری، تو میای جزاک الله خیرا که آفرین و این ویدیو را میگذاره برای چند ثانیه که شیخ دو کلمه داره که تکرار میشه، که یعنی شما حجت از اون پرسید، از اون سوال بکنید که چرا ایرا مرجیه میگه. و دیگه میگن که بعضی جا یعنی چیز آلبانی گفته که یعنی شرک را، کسی که عمل شرک انجام داده، یعنی شرک را چیز کرده، اون مشرک خطاب نکرده، مشرک نگفته امور. اینمی دو چیز شیخ ذکر کرده. از همین دو چیز شما فکر بکنین که اصلا رب به شیخ نبود، یک کسی به نام محمد که خودشان هم ذکر کردن که بر جای ازی آمده بوده، این کار کرده بوده. ولیکن ببینین که چی چیزهایی نشد در مقابل شیخ ابو محمد مدنی. من در اینجا بسیار دلم درد کرد. ما اینجا میگم، اینجا ما صراحتا اعلان میکنیم که ای نافاتح، واقعا تابع وقت ما درباره تو هیچ چیز من نمیگفتم، یعنی واقعا آدمی با انصاف نبودی، آدمی بی انصاف هستی، عادل نیستی، دروغگو هستی، کذاب هستی. الله عز در روز قیامت با تو معامله میکنه ان شاء الله تعالی. و علمم نداری، یک بی سواد دنگ، خلاص دیگر چیزی تو نیستی. تا این وقت ما صبر و استقامت کردم، ولیکن بسیار دلم درد کرد، بسیار زیاد. یک برادر موحد، یک برادر که اهل توحید است، که دوستایش، فامیلش سبحان الله چقدر درای الله عزوجل خود قربان کردن و خودشان در حالت قرار داره که سبحان الله لحظه در خطر و تو میای در مقابل تاخت و تاس میکنی. بر صورت الله عزوجل قاضی است، در روز قیامت ان شاء الله تعالی در بین ما قضاوت میکنه، حق به حقدار الله جل میسپاره. بر صورت دوستای گرامی بسیار کوتاه صحبت بکنین. ابو خراسانی برادر، علی توحیدی برادر، ابو اسماعیل برادر، ارسیتان کوتاه صحبت بکنین. یک چند سوالی که خیلی مهم است که شب آخر است دیگه، میره ما یک کلیپ جور میکنیم، بعضی شبهاتی که داره امیم رفع شد، بعدن دیگه لایف ما میبنده. فقط دو دقیقه صحبت بکنین آقای خراسانی شما، باز بعدم پایین شوین دیگه. بله سلام علیکم. بشنوید صدای من؟ به صدایتان هست میره. خب استادای گرامی، انشالله که آخر نباشه که ما شاگردای شما هستیم، از همین سخنای شما و از همین که حق بیان میکنیم ما مستفید شیم، از همین حالتی که هستیم، از این حالتی که یعنی در گمراهی قرار داریم، یعنی همه گیده می حالت قرار داره از این برای یعنی این سخنای شما و می چیزایی که شما بیان کردین اینا بر ما بسیار مفید بوده. البته برای همه کسایی که میشنون، چی موافقین است چی مخالفین است، یعنی حق بیان کردین و میشنون، انشالله که الله تعالی همگی هدایت نیکی بده. و دیگه یک دو سوال ما داشتم، گفتم یکی خود دارالکفر است و یکی دارالاسلام. فعلا خود دارالاسلام نیست، همش دارالکفر است. آیا نماز جمعه فعلا در جایی که است میشه؟ و دیگه ای است که اینا جماعتایی که هستن، مسجدایی که هستن، چی در افغانستان چی در هر کشورایی که هستن، اینا را شبای جمعه روزای پنجشنبه بر از مثال برنامه میده که شما به این منوال سخن بگین، امی چی علما را مثال شما به این قسم گپ بزنید، اونا چیزی که حج اوقاف و چیزی که اهمیت اینا رو دستور میده به مو سیستم اونا بیان میکنن. گفتم آیا نماز جمعه میشه نمیشه یکی، و دیگه گفتم که ما امیر کشورهایی که به نام امیر حکومتایی که ما تکفیر نمیکنیم به نام اسلامی میگیم، تو بیا ما یک قتل میمیریم، یک قتل در امریکا میشه، یک قتل در هندوستان میشه، یک قتل در افغانستان میشه یا در پاکستان میشه، کشور اسلامی. امی حکم از این میبینیم، امی قتل که در امریکا میشه اینمی حکمش نمیست که آدم بندی شود 10 سال 15 سال. امی قتل که در هندوستان میشه که کشور کفری است، این یا منمی 15 سال 10 سال قید شد. امی قتل که در افغانستان هم میشه، امی به حساب امی حکمش است. ایناله یا ایست که امریکا مسلمان است، هندوستان هم مسلمان است، افغانستان هم، یا ایست که حکومت افغانستان هم کفری است، حکومت امریکا هم کفری است، حکومت هندوستان هم کفری است. اینی جا ما ایده میبینیم که اینمی مرجعی که اینمی مرجعی که میگن اینمی ها غلات که هستن، اینا را کلش مسلمان میگه. خب وقتی که در قرآن آمده که میگه قاتل باید قصاص شود و اینا حکم میده که اینا
مثال بندی شود که حکم الله را تغییر میتن، بگو برای از چی میگین؟ آیا را تکفیر نمیکنه؟ آیا یا را میگن جاهل است؟ امریکا همی حکم، هندوستان همی حکم، افغانستان همی حکم. درباره زمین دو سوال ما بیان کنین، انشاءالله خوش میشم. مهربان کنید شیخ مدنی. خراسانی برادر شما خیلی پایین شوین، خیلی جزاکم الله خیر، الله شما راضی باشه خیلی ان شاء الله. جزاک الله خیرا. مهربانی کنید شیخ مدنی. بارک الله فیک برادر عزیز. البته مسجد هایی که در افغانستان هست و از وزارت اوقاف موضوع ها میاد از پشت اونها خوندن جایز است یا نیست، ما به عقیده خود امام ها نظر میکنیم که امام ها چه عقیده دارند. امام ها اهل سنت و جماعت باشند، امام ها دفاع کننده از طاغوت نباشند. اگرچه از وزارت اوقاف نامه بیاد هم در نامه سخنهای مثلا موضوع باشد اونها حق را بگویند و باطل را نگویند و همیشه در جانب حق و عقیده اهل سنت باشند، جایز است. اما کسانی که دفاع از حکومت طاغوتی میکنند در پشت اونها البته نماز خواندن نمیشود. بارک الله فیکم. اما در مسئله حکومت ها معروف است که هر حکومتی که بغیر حکم الله حکم میکند، این حکومت کفری هست و حکومت شرکی هست، اگرچه دعوای اسلام میکنند. یعنی مرجعه ها سبب شدند که این خیل حکومت ها به وجود آمد. مرجعه ها سبب شدند که مسلمان ها دسته به دسته در زیر همین طاغوت ها البته ضد خود مسلمان ها می جنگند. سببش این است که پیش راه بیان کردن حق را اونها دارن میگیرند و جهل را عذر میدانند و شرک و کفر، بسیار شرک و کفری که هست اونها این کار میکنند. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا. و یک چیز دیگر هم شیخ مدنی من ذکر بکنم، دوستای گرامی، به خاطر نماز جمعه گفتن شما سعی کنین پشت این علمای طاغوتی که در کشورهای نامنهاد اسلامی وجود داره و در رأس قدرت هستند و دیروز هم داری باره ما چند سخنی را ارائه کردم از قول شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله، پشت سر از یار نماز خواندن اصلا جایز نیست. وقتی که شما جایی را پیدا کردن میتونید 3 نفر از همین 3 نفر میتونین که شروع بکنین 4 5 6 تا هر چقدر میتونین، از 3 نفر میتونین که در یک جای نماز جمعه را ارائه بکنین، نماز جمعه را بخوانین. اگر جایی که شما در اونجا مثلا شرک است، کفر است، هیچ حرج در این 3 نفر نماز جمعه را اقامه بکنین، هیچ حرج نیست. با جماعت 2 نفر میشه، اما نماز جمعه از 3 نفر شروع میشه، بسیار راحت ساده. اگر دیدین که جماعت اهل سنت و جماعت، یعنی مسجد اهل سنت و جماعت وجود داره و میبینین در اونجا، مثل که در افغانستان ما شما اکثری مساجد خود دولتی نمی باشن، اکثری مساجد در اونجا اکثری مسجد تقریبا 70% مساجد در اونجا تقریبا مردم فقیر مظلوم ساختگی است. این دولت 30% هم یک چند تا قلدرای خود آورده در رأس قرار داده. برین در اونجا که شرک نباشه، صوفیای غالی نباشه، بریلوی و امثال از اون، اهل سنت و جماعت باشه، هیچ فرق نمیکنه که حنفی مذهب باشه، شافعی باشه، مالکی باشه، حنبلی باشه، هیچ حرجی نیست پشت سرش نمازتان ادا بکنید ان شاء الله، حرجی نیست در این. جزاک الله خیر. آقای علی پنشری مهربانی. جزاکم الله خیر برادر عزیزم. بازم از الله متعال بر شما صبر میخوایم. برادر ما مدنی بسیار زحمت کشیدن، الحمدلله الله متعال شما را در صدر بالای جنت نصیب بگردن ان شاء الله تعالی. این برنامه‌تون ادامه بدین شاید ان شاء الله تا که توان و قدرت، تا که هنوز جوان است الحمدلله، هفته یک بار اقلا تو بیاین برنامه چه ازبکی است، چه فارسی، چه پشتو، هر رقم که میشه، مقصد به شکلی که مردم تشنه میگپا هستن. البته کم یک نفرم که ان شاء الله تعالی 2 نفرم که بشنویم برنامه شما را ادامه شود، این چقدر بزرگ یک ثواب و اجر کلان است ان شاء الله تعالی. دیگه الله متعال شما را اجر دارای نصیب بگردانه. مملکت ما که در 40-50 سال میسوز از خبرکشی و اینمی جاسوسی است. افغانستان امروز ببین اطلاعات ببین به نام امنیت دولتی، امروز عالمای ما رو میگیره در زندان میندازه و اونجا شکنجهش میکنه. حتی چه رقم اینمی مملکت کس امروز متاسفانه که اکثریت جاسوس شدیم، خبرکش شدیم. این مشکل ما بسیار زیاد شده. ما دمی خارج ببین که همین استاد سادات دمی جرمنی باور کنید از خود اهل سنت در مسجد می آمد، در صف اول اونم در گیر دادش چندین بار، بیچاره قریب و بیخی که بسیار حالت بد سرش آمد. بازم الله متعال نجاتش داد.
مثل از اون دیگه کسا میگه پروفسور سبازای خیلی در کاناداست سر از این میبینیم رقم اینمی تو راجوریا اینمی تو راپور اینمی تو خبرکشی اینمی تو این نمیبینن نمیگذارن که اینمی استادا اینمی توحید به مردم برسانه نه شما را میگذارن نه برادر مدنی میگذارن نه برادر مسلمی ها را میگذارن نه برادر اونها را از دعوت هستیشون کشیدن خلاص شده خلاص شون دعوتش خود اینا رو بازم ان شاء الله سوی تفاهم شد ان شاء الله ما امیدوار هستم که برادر فاتح هم دیگه ان شاء الله تعالی سوی تفاهم شده باشه نخوادی رقم به این شکلی که نه سوی تفاهم نشد علی توحید برادر این سوی تفاهم نشد او اینادن و قصدن عمل فعل انجام داده او گفت چی نامش چیست مدنی یعنی گستاخانه دیگه انسان همین قدر گستاخی یعنی چی نام آیت شیخ ابو محمد مدنی که تقریبا بالاتر از یک ماه راجع به اعوذ بالله که ابو عمر صلاح الدین این پروگرام را در پیش میبره این در اینجا ما پخشای مستقیم داریم تا حالا نامزور چی میگه علی فلانی نامش چی گفتی یعنی تو کی هستی کدام ماتنبیک هستی نعوذ بالله خیر باشه ان شاء الله تعالی بازم جوان هست خیر باشه ان شاء الله شما ببخشید شما ببخشید ان شاء الله تعالی ما درباره هیچ وقت میفهمم یعنی خالی توحید ما درباره از اون نه شیخ مدنی گپ زده نه ما گپ زدیم هیچ کدار ولیکن ما این عملش را عمل گستاخانه مینامیم این کذابیت مینامیم تا که از عمل فعلی خود معذرت نخواهی قبول کنی که ما هم تا آخر ایره رد از ایره اعلان نمیکنیم ایره متوجه باشین گفتم برادر عزیزم که سوی تفاهم به این که خبرکشی است یعنی خبرکشای را ایش است کردنش باید باور نکنه استاد فاتح ما برادر ما باید باور زود نکنه برادر عزیز استاد عزیز هر کسی که خبر میاره براتون اول ما عوام هستیم من میگم باز یک سوال ما دارم از استاد آخر از برادر عزیزم ابو محمد مدنی ان شاء الله تعالی ما مثل برادر از برادر هستیم که دوست داریم سوال ما می است که آیا در آخرت یا در قبر از عقل ما پرسان میشه یا نمیشه همین سوال ما بازم از عالم دور به طور احترام روی مبارک هر کدوم شما را میبرسم ان شاء الله امیدوار هستم که یعنی منظورتان که هوش عقلی که فعلا که داریم یعنی منظورتان است بله اما حدیث سیدنا عمر بن الخطاب یادم آمد سبحان الله تشکر علی جزاکم الله خیرا کثیرا ان شاء الله شما مهربانی کنید شیخ محمدی برادر عزیز برادر علی توحیدی به دعاهای نیکی که کردید گمانهای نیکی که در حق دارید الله سبحانه و تعالی ما را با خوبتر و افضلتر بگرداند و جزاکم الله خیر و البته در این برنامه ها هر چیزی که گفتیم که از الله و رسول بود و حق بود و یعنی هر حقی که بود از الله و رسول بود و هر باطلی کمبودی که بود این از بعض خود بنده و از کمبودی بنده بود و بالاخره عموما مسئله واضح و روشن شد اما متوجه شیخ ابو عمر حفظك الله متوجه سوالی علی توحیدی نشدم شما خوب میشه خود شما جواب بدید برادر بارک الله فیک علی توحیدی برادر ما گفتن که آیا ما در قبر گذاشتیم که شدیم آیا با عقل ما امیر همین عقلی که فعلا که داریم یعنی با مو عقل این سوال پرسان میشیم قسمی که حدیث بسیار مشهور است عمر بن الخطاب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که شما در داخل قبر پرسان میشین پرسان میکنن گفت یا رسول الله با می عقلی که می داریم ای عمر گفت می عقلی که تو داری هم یک فعلا که تو همین حالتی که تو داری به می شکل در قبر پرسان میشه از تو پرسان میشه سوال میکنه تو من ربک من دینک من نبیک اینطور است که علی توحیدی برادر محترم بگذارین که یک ذره گرچه حدیث طولانی است بسیار اختصارش بکنم با عرض معذرت شیخ مدنی وقتی که یک شخصی که از دنیا یک مومنی که از دنیا میره الله سبحانه و تعالی ملائکه را از آسمان حدیث ابو داود است بسیار طولانی هست حدیث اختصارش میکنم از جنت کفن را با دستش میگیره کفن سفید کفن بسیار زیبا بوی عطر و میایه بسیار براحتی قبض روح میکنه و روح را در داخل از کفن میپیچونه میبره در آسمان اول تق میکنه کیستی میگه چه بوی خوشی میآید از زمین الله اکبر اللهم اجعلنا منهم یا رب میگه چه بوی خوش از زمین میآید تق میکنه کیست میگه ما میگه با تو کیست میگه فلان بن فلان است الله اکبر دروازه آسمان اول برش باز میشه سبحان الله خوش آمد برش میگوین و به می شکل تا آسمان هفتمی را میبرن بعدن الله عزوجل میگه اسم ازیره در کتاب علیین نوشته بکنیم بعدن این شخص را میارن در جسدش میگذارن منظور از روح هست در جسدش میگذارن در اوجه باز ملائکه ها میآیند
نکیر و منکر بسیار به مشکل درخشان مثل آفتاب درخشنده مثل مهتاب میآید از دو دستش میگیره ایره میشانه با سوال میکنه. گرچه احادیث مختلف در باب آمده، احادیث مختلف آمده که در حدیث دیگه که بالای سرش دستراش نماز است و طرف پاش عباداتش است و طرف دست چپ زکاتش است و به این شکل احادیث مختلفی در باب آمدگی است. و ایره میگیره قبل از اینکه بشانه میگه بگذار که من 2 رکعت نماز بخوانم و 2 رکعت نماز که میخوانم میگه چی میگفتین؟ درباره 3 سوال میکنه، من دینک، من نبیک، من ربک. 3 سوال میکنه. خب درباره رسول الله چی میدانی؟ دینی چیست و رب تو کی هست؟ همین 3 سوال میکنه. بعد اینکه جواب مثبت که داد بعدن کلکنچه جهنم برش باز میشه، برش میگه که این جایگاهی تو بود اما الله سبحانه و تعالی به خاطر اعمال نیکی تو را بخشید، پس دروازه جهنم باز میشه، باز کلکنچه جنت برش باز میشه. از اونجا بسیار بوی بسیار خوبی از کلکنچه خانهش نشان داده میشه. صدا میکنه یا رب قیامت را زودتر برپا کن که من یعنی اشتیاق میکنم در خانه برم. ملائکه برش نه آل زود است، میگه بخواب مثل خواب عروس. بعدن این راحت از آسمان ندا میاد که صدق راست گفته می شخصی که جواب داد. بعدن یک چیز بسیار زیبا و مقبول و درخشان سبحان وقتی که میبینه میگه دل مرا چراغان ساخته کیستی؟ میگه ما اعمال توستم. الله اکبر. بعدن شخص مومن تا به روز قیامت مثل عروس وری راحت آرام میخوابه. باز حدیث طولانی است، همینقدر کافی. باز منافق کافر صدا میکنن که از جهنم کفنی سیاه میاره و بعدن او را روحش میگیره و آسمان اول اجازه نمیده و الله تعالی نفرین لعنت بکنه، پس رانده میشه و پس در قبر گذاشته میشه و باز برسه آهنین در فرق زده میشه. من ربک، من دینک، من نبیک. میگه ها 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 امیت میشونیدم. باز همیست که 99 گشتم و 99 مار بالا از این مسلط میشه. ان شاء الله ما راجع به عذاب قبر تفصیلی یک بیان ان شاء الله تعالی خدمت شما عرض میکنم و بعدن در اینجا پخش مجدد ان شاء الله، گرچه پخش مستقیم در یوتیوب پر میکنم، در یوتیوب در پیج ما میداد ان شاء الله باز میتونید که تماشاگر باشین. بسیار با تفصیل ان شاء الله ما تصمیم داریم که راجع به این صحبت بکنیم باذن الله. جزاک الله خیرا علی توحیدی برادر محترم. دیگه طرفای شما روز است، روزتان خوش، با فامیل موفق باشین. اگر کوتاهی از ما شده باشه کل برادر مرا ببخشید، انسان هست، خطا اشتباه داره، مرا ببخشید. تا می قدری که زحماتی که ما کشیدیم به خاطر الله سبحانه و تعالی باشه، برادران تمام خواهران و برادران که در تشریف دارین، برادران محترم مرا ببخشید. شاید ابو عمر امروز باشه فردا نباشه، الله از کلتان راضی باشه، کلتان به خاطر الله و رسولش دوستتان دارم. الله شیخ ابو محمد مدنی را نصیب ما کرد، الحمدلله از این میشان آموختیم. اما ان شاء الله شیخ ابو محمد المدنی با شما هست ان شاء الله. ابو عمر نیست اما شیخ ابو محمد مدنی به جای ابو عمر میآید و برای شما درسای خود ادامه میده ان شاء الله. تشکر. ان شاء الله خودم هست ان شاء الله، هیچ مشکلی نیست ان شاء الله تعالی. ما امیدوار هستیم که سوالای مردم روشن شود ان شاء الله تعالی. ان شاء الله امیدواری داریم، دعا میکنیم که برادران ان شاء الله. جزاكم الله خيرا كثيرا ان شاء الله تعالى. شكرا بالله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. و علیکم السلام و رحمت الله. اینجا شیخ یک سوال آمده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سوال داشتم برادرها محمد مدنی با عمر صلاح الدین، آیا این محکمه های افغانستان یگان نفر را میگویند دستت را سر قرآن بگذار و قسم بخور که این کار را کردی یا نکردی، آیا این درست هست؟ این قسم در تاجیکستان هم است، یعنی در هر جا، مثلا در ازبکستان اینجا، مثلا در افغانستان محکمه ها است که بعضی ها را میبرن میگوین که سر قرآن دست بان و قسم بخور این کار کردی یا نکردی، این جایز است و قسم به قرآن کریم نمی شود. همین راجع به همین صحبت بکنید. بارک الله فیکم برادر عزیز. این عمل رو به خاطر این انجام میدن که شاید به خاطر حرمت قرآن، یعنی قسم بخور یا که قسم دستت رو به بالای قرآن بگذار و از ترس قرآن که الله کلام الله است از همین جهت شاید دروغ نگویی و غیره. لیکن این عمل رو سلف صالح انجام ندادن و جایز نیست برادر. البته قسم خوردن به قرآن را علما بعضشون شرک اصغر نگفتن اما ممنوع گفتن و بالاخره این عمل جایز نیست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله گفتن من اراد ان یحلف فلیحلف بالله، هر کسی میخواد که قسم بخورد قسم به الله باید بخورد نه به چیزی دیگری. بارک الله فیک. اما سه قسم رو ذکر بکنید، والله تالله بالله رم ذکر بله بله. قسم خوردن سه عبارت دارد، والله بالله تالله. انا همین نمود قسم خوردن است. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا.
و دیگر اینجا سوال کردن که نماز جمعه با 2 نفر یا 3 یا 4 تا اگر بدون خطبه هم باشد میشود؟ برادر محترم نه. 3 نفر شما در یک جای هستید، یکیتان امام میشید، دو تایتان مأمون یا مقتدی میشید. یکی میخیزه خطبه میته، 2 خطبه هست. اول خطبه را که خطبه یعنی نصیحت کردن، صحبت کردن، راجع به یک موضوع گپ میزنه و بعدا میشینه یک چند ثانیه، بعدا از جای بر میخیزه و بعدا خطبه دوم را شروع میکنه، نصیحت از بعد از او با 2 رکعت نماز جمعه را شما ادا میکنید. جزاک الله خیرا. خب محمد برادر اگر کدام سوال دارین مهربانی کنید. شیخ یک برادر ما احمد تمیم عیار میخواد یک چند دقیقه صحبت کنه. بعد از او اگر حوصله داشتین سوال میپرسم، غیر از او میگذاریم. شیخ احمد تمیم بر ما از موبایل دیگه زنگ زده، ما امیر واسه مهربانی کن. مهربانی بفرما احمد تمیم عیار. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت استاد. و علیکم السلام و رحمت بیننده ها و شنونده ها، الله عزوجل شما را در حفظ امان خود داشته باشه. از الله امید دارم که صحتمند و سر حال باشه، لباس عافیت بر تن داشته باشه. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیرا. ما در لایف هم نبودم چون اینترنت ما صحیح کار نمیته. یک برادر برای من لینک روان متوجه شدم که بعضی اشخاص از این لایف در اون لایف رفته یا بعضی ویدیوها را قطع میکنن و در بعض جایا از طریق از این ویدیوها میخوان که برای خود به اصطلاح یک بینی خمیری بسازن یا یک حجت یا دلیل بر ضد برادر ما یا استادای بزرگوار ما یا بر ضد حق برای خود یک حجت بسازن، در حالی که به گفته شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هر سخن اهل باطل هر حجتشان بر علیه خودشان حجت میشه. حالی بعضی اشخاص ما میبینم که در صفحات خود در فیسبوک یا در هر مسئله دیگر وقت امرایشون هم کلام میشیم، ببینی که یک طرف هم رفته استاد جان و استاد قربان و فلان میگه، دیگه طرف هم رفته استاد جان میگه. وقتی که بعضش پرسان کنی یا بگی میگه والله مسئله اختلافی در بین علما اختلاف بود، در بین صحابه اختلاف بود، در بین کس اختلاف بود. برادر عزیزم، نور چشمای مرکزی که موحد هستی یا اهل توحید هستی یا توحید با معنای واقعیش مشناسی، اینا بدان که در اصل دین در توحید هیچگاه اختلاف نبوده و نیست و هر کسی که در اصل دین اختلاف میکنه و میخواد که بر ضد اختلاف کنه بدان که بر علیه اهل حق و اهل توحید استادگی میکنه. اگر جاهل باشه جهلش پذیرفته نمیشه، اگر هر قسمی که باشه در اصل دین اختلاف نبوده و نیست و هر کسی که اختلاف میکنه بدانین که از ملت خارج میشه، از امت خارج میشه و ما ضرورت به کسی نداریم که آمده دل ما را خوش بسازه که من طرفدارتون هستم یا من شما را خوش دارم یا دوست دارم و بعد اونجا رفته او طرف بگه که ما طرفدار از این بحثا نیستیم یا از همچون مسائل نیستیم. طرفدار هست یا نیستی موقفتون معلوم کنین، مذبذب نباشین، جاهل نباشین، این قسم منافقت نکنین که هر طرف میرین هر قسم میباشین، لباس تبدیل کرده میرین، پیش یک قسم هستین پیش دیگه قسم هستین. والله قسم است که منافق بدترین جایگاه را در جهنم داره، نزد الله عزوجل، نزد رسولش، نزد تمام امت منافق خوار ذلیل است. خسر الدنیا والآخره ذلك هو الخسران المبین. تا چه وقت این قسم ادامه پیدا میکنه؟ تا چه وقت این قسم ادامه داره؟ وقتی میبینیم شیوخ کبار و علما خود گرفتن، وقتی میبینیم استادانی که اسمشان بسیار بزرگی یاد میکنن مقلدینشان یا کسانی که حرفشان گوش میکنن، آنها با بسیار استهزاء به گونه که اصلا زیبنده حالشان اسم استادار یا از بعض دیگر میگیره، بعضی دیگرها جاهلا مقلدینشان چک کرده و خوشحالی کردن. والله قسم است اگر در روز قیامت، در اون روزی که پدر از پسر میگریزه، پسر از مادر، یکی از دیگه فرار میکنه، اگر نه استادت به درت بخوره، نه دوستت به درت بخوره، نه رفیقت به درت بخوره، هیچ کسی به درت نمیخوره جز حق، جز توحید و جز همین عقیده راسخه که اگر تو امروز پیدا کنی همین نجاتت میته، اگر نه بدبخت هستی، خوار و زار در دنیا و آخرت میباشی. اگر یک نفر بر حق باشه تمام دنیا بر علیهش باشه، همین یک نفر هم امت است هم ملت است. و اگر تمام دنیا بر حق باشه یک نفر بر خلافش باشه، هم یک نفر از ملت از امت خارج میشه.
بازم تکرار میکنم، ما نه به کثرت نفر ضرورت داریم، نه به تشویق ضرورت داریم، نه به خوشحالی و به هیچ موضوع مورده. ولی بدانین که این شماست که خود بازی میتین، خود فریب میتین و امروی خود فعلا نیرنگ میکنه. هیچگاه نه استادا پیش شما میمانه، نه برادران دیگر میمانه. همین قسم که استادا و شیوخ و بزرگ ما یا دیگر برادران آمدن و رفتن و سخنانشان جاویدان ماند. یک روزه این سخنان یادگار باشه، خود استادا نباشد و سخنانشان بانه که کی بر حق است و کی باطل است. امام احمد بن حنبل در وقتش خوارج میگفتن، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله را خوارج میگفتن، اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چقدر تهمت‌ها بالایشان میگذاشتن میکردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم که چه قسم یک شخصیتی بود، او را شاعر و مجنون و هر لقب دیگر را میداد. ما از لقب‌هایتان نمیترسیم، نمیشرمیم و نه از تهمت و از هر گونه تهمت‌های جاهلانه و تافه هایی که دارین ما حراس نداریم. ولی برای 4 نفری که اصلا راه خود گم کردن، راه خود نمیافن، جگر ما خیلی خون میشه، خیلی خون میشه که میبینیم برایشان حق میرسه، حق به چشمای سر خود میبینن، با گوشهای خود میشنون، ولی بازم یک موی و باریکی به 180 درجه تا میته. یعنی شما نزد الله عزوجل کدام عذری دارین، شما نزد الله عزوجل عذرتان پذیرفته میشه. فرض مثال یکی از این اشخاص بوده، امروز دیدم در فیسبوکشون از سخنان شیخ امین الله را گرفته بود، عکسایش در فیسبوک خود نشر کرده بود و خوشحال بود که این عقیده شیخ و مسلم آورد. شیخ در اونجا گفته بود که اهل فطرت معذور هستند، بله هر کسی را میگه که اهل فطرت معذور هستند، ولی عذرشان مانع تکفیر نمیشه، یا عذرشان سبب میشه که و سبب از این عذر خود که برداشتن نتونستن در جهنم عذاب نبینن. ولی شیخ امین الله کسی در اصل دین، کسی در توحید عذر به جهل قائل نیست و عذر به جهل عذر نمیپنداره. ببینید تا چه حد فهم و درک از اینا پایین‌تر است، ولی سخنانشان، تهمت‌هایشان، گپایشان در کجا و کجا میرسن. الله المستعان. الله عزوجل رحم کنه. بسیار به بیراه ها روان هستند هر کسی که چنین کارهایی را میکنه. از ما یک گفتن بود، من نمیتونستم در این برنامه ها شرکت کنم چون بعض مشکلات عاید حال ما شده، الله عزوجل رحم کنه. از ما گفتن بود، از گردن خود اگر شیخ ابو محمد المدنی حفظه الله بود یا ابو عمر برادر ما بود یا دیگر استادا بود، از گردن خلاص کردن یک مسئله بود، میگه شر بخیزه که دو خیر باشه. یعنی هر کسی که سبب شد که امی مسئله و جریانا بین مبشر مسلمیار و ابو محمد المدنی خیسته که یک خیر بود برای تمام امت و برای تمام فارسی زبانا. چند نقطه در اینجا من متوجه از این مسئله شدم یا یادآور شدم به این مسئله که یکی بسیار یک نعمت الهی است یا یک حکمت دری بود که برادرها و خواهرای فارسی زبان ما امرای شیخ ابو محمد معرفی شوند و از سخنان و از دروسشان مستفید شوند. مسئله دیگری که بدانند که در اصول دین، در توحید جهل و عذر پنداشته نمیشه، باید علم بیاموزند، باید یک چیز را یاد بگیرند، باید خدا برسانند، در غیر از او در دنیا و در آخرت زیانمند هستند. و بعد نکته دیگری را که متوجه شدم که همی اشخاصی که در دوراهی قرار داشتن، اشخاصی که اصلا راه خدا نمیافتن یا مذبذب بودن، اینا راههایشان معلوم شد، راههایشان آشکار شد که کی در کجا و در کدام موقف قرار داره. ورنه هر کدام میدیدیم که در پیش روی نام خود یا در پیش سر نام خود موحد، اصلا معنای اسم موحد میفهمی که موحد به چی معنا، یا توحیدی تخلص میکردن یا فلان و فلان تخلص میکردن. ولا و برای چیزی نیست که تمام اشخاص دوستا و رفیقای تو در گردت جمع کنه یا از هر حزب و گروه باطلی که باشه ترا جانم و قربانم بگه در حالی که تو ولا و برا را انجام داده باشی. نه، هرگز چنین نبوده. اگر تو ولا و برا را به درستیش انجام بدی، هیچ دوستی در پهلوی تو نمیمانه. الحمدلله که هر مسئله، هر موضوع سبب میشه تا چهره های واقعی منافقین ما بشناسیم و حق به حقدارش برسه. از این بیشتر وقت دوستا رو نمیگیرم.
اضافه گویام کردم نزد استاد بزرگوار شیخ ابو محمد مدنی حفظه الله که برای ما زیبنده حال ما نیست که ما سخن بگوییم. بازم عفو میخوایم چون خیلی دلم درد کرده بود که وقتی دیدم از یک جای یک طرف یک چیز میگن دیگه طرف دیگه چیز میگن، باز 4 دانه سکولار و بدبخت گمراه آمده تشویق میکنه و اینها با تشویقای از خوشحال میشه و به می مسائل جاهلانه خود مرچ نمک پاش میتن. الله عزوجل اگر بر حق است ما را بر حق ثابت قدم بر حق راهنمایی کنه که ما رهرو شما شویم، ولی اگر بر حق ثابت نیستی و حق نمیپذیرین یا ای که الله هدایتتان کنه یا خوار زار نابود هلاکتان بگردانه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا کثیرا. یا امان الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الله جا شما راضی باشد. اللهم آمین. شیخ اینجا از رد شیخ فضیلة الشیخ العلامه باقی صالح فوضان امیر اگر فقط یک دقیقه هست، یک دقیقه فکر کنم امیر اگر ترجمه کنید رد على شيخ على المرجئه الذين يقولون انه لا يكفر احد حتى تثبت شروط وتنفي الموانع ويرمون من يكفر عباد القبور بانهم تكفيريون. بله اینو ببینید، رد شیخ فوزان به مرجئه ها. کی ها؟ مرجئه هایی که میگویند که کافر گفته نمی شود یگان کسی را مگرم در حالتی که شرط ها ثابت شود و موانع ها نابود بشود و هر کسی که عباد القبور را تکفیر کند اون را تکفیری میگن. همونو به این شیخ رد داده است. خب بگیریم بگذاریم اینو. بله. فضيلة الشيخ وفقكم الله. يقول السائل: بعض طلبة العلم المعاصرين يقولون إن الذين يكفرون الذين يطوفون على القبور هم تكفيريون لأنه قد يكون الذي يطوف على القبر مجنونا، والصحيح أنه لا يكفر أحد حتى تثبت الشروط وتنتفي الموانع. هل مثل هذا الكلام صحيح؟ هذا كلام المرجئة، هذا كلام المرجئة، ولم يقل العلماء إن الذي يطوف بالقبور يكفر على الإطلاق، بل يفصلون في هذا، يقولون إن كان يطوف بنية التقرب إلى الله ويظن أن الطواف على القبر جائز فهذا ضال وليس بكافر، ليس بكافر، مخطئ. وأما إذا كان يطوف بالقبر يقصد التقرب إلى الميت فهذا شرك أكبر، لأن الطواف عبادة ولا تصلح إلا لله، هم يفصلون في هذا. نعم. ترجمه بکنید شیخ. بارک الله فیکم. اینجا گفته که فضیلت الشیخ میگه یک سوال اینجا است که امروز کسانی برآمده اند که میگویند کسایی که شرک را انجام میدهد اینها را تکفیر کرده نمی شود مگرم در حالتی که شروط تکفیر و موانع تکفیر شروط تکفیر بجا بیاید و موانع تکفیر نابود بشود و هر کسی که عباد القبور را عبادت کننده قبر را تکفیر بکند اینها را تکفیری میگویند. در همین مسئله چی میگوید؟ میگوید که شیخ میگوید که البته این سخن مرجئه ها هست، میگه سخن مرجئه ها هست، زیرا که علما در مسئله طواف کردن در گرد قبر تفصیل دارند. هر کسی که همین طوافش را به نیت تقرب جستن به مرده و واسطه و غیره میکرد، این شرک اکبر است. میگه در اینجا شروط تکفیر موانع تکفیر نیست، یعنی معنی سخن شیخ است. بارک الله فیک. یعنی اکراه نیست، به اختیار خودش است، تمام مشرک است. جزاک الله خیرا. الله جا شما راضی باشه. ابو محمد اگر چیز شما سوال دارین پرسان کنید، در غیر از او آخر من صحبتی دارم و شیخ هم صحبتی بکند. نقطه مهم است ان شاء الله اشاره میکنه، بعدا لایف رو میبندیم. شیخ ما سوالم بگذارم، یک خواهش دارم از شیخ ابو محمد مدنی. داخل میشه یک نصیحت داشته باشین برای امین موحدین، خوش میشه. البته نصیحتتان شیخی را اضافه بکنید که اینا یعنی الله عزوجل حفظ بکند، یعنی یک مسلمان همنشین و هم کلام، گشتار، کردار، یعنی
اما نشانه هایش فقط ذکر بکنین که با کیها بینشینن، با کیها صحبت بکنن، از کیها علم بیاموزن. در صحبتاتون ایرم اشاره بکنین و لقب استاد و مثلا حفظه الله و ماشم که فلان و فلان و هر استاد محترم و فلان، اینم ذکر بکنین که تا بعضیا گوش فرا بتن ان شاء الله که در آینده این تکرار نشه. بارك الله فيكم برادر شیخ ابو عمر. اما بعد، نصیحتی یک برادری شما ابو محمد مدنی به برادرانم و خواهران موحدم این است که بزرگترین نعمتی که الله سبحانه و تعالی به من و شما ارزانی داشته است این توحید است. تمام زمین و آسمان به خاطر توحید خلق شد و همین توحید است که انسان را به جنت میبرد و همین بزرگترین نعمت را الله به شما ارزانی داشت. نشود که از دست بدهید، نشود که در همین بزرگترین امر مذبذب باشید، شک داشته باشید، ریب داشته باشید. بدانید قیمت بهاترین چیزی شما که در دست دارید که باید شب و روز حفظش بکنید و نگهش بدارید این توحید است. این توحید است که شما باید در بالایش همیشه باید غیرت داشته باشید، باید حفظش بکنید، باید کاملش بکنید و باید از کسانی که دشمن این توحید هستند دور باشید. حفظ توحید با آموختن توحید، با موالات کردن مؤمنین و با براءت کردن از کفار و مشرکین است. حفظ توحید فقط در رأس خود سه قسم است گفتن و بعد از این باز هم راه مشرکین نشستن و اهل بدعت نشستن نیست. حفظ توحید این عمل کردن به توحید است، تحقیق توحید است. تحقیق توحید، مغز توحید، اساس توحید، ترک کفار مشرکین و براءت از دفاع کننده اونها و البته دوستی و یاری و همنشینی با موحدین است. هر کجای هستی با یک موحد همنشین باش. هر کجای هستی توحیدت را مقدم از همه چیز بدان و بدان که الله تو را دوست می‌دارد در حالتی که توحید داری. وقتی که توحید از دستت رفت در این دنیا و آخرت خسارت زده و زیان کشیده ای. پس برادرم و خواهر موحدم، امروز کسانی هستند که میخواهند این توحید تو را از تو بگیرند و میخواهند که تو هم مثل اونها بی توحید، بی غیرت و همراه اونها این طرف و آن طرف مجادله از مشرکین بکنی و دفاعشان بکنی. احتیاط باش، از مجلس این چنین انسانها احتیاج باش. مشود که به قلبت شک داخل بشود، مشود که به سبب یک جمله اهل بدعت به قلب تو یک مریضی داخل بشود که دیگر به همین هلاک بشوی. با تمام قدرت و تواناییت توحیدت را حفظ بکن و حفظ توحید بگویم با علم است، با کفر و بالطاغوت است، با براءت از کفار و مشرکین است و موالات و دوستداری به برادران مؤمنین و موحدین است. این است سخنی بنده، این است یک نصیحتی کوچکی بر شما. و البته در این یک چند روز این همه حلقاتی که با شیخ ابو عمر حفظه الله و با یاری این دیگر برادرانی که در گرد و اطراف ما بودند، و برادر عمران و ابو محمد ابو طلحه و دیگرها، جمشید برادر و دیگر برادرهایی که هستند، احمد تمیمی و غیره، همه اونها الله همشون را حفظ بکند. به شما این برنامه را آماده ساختیم، ذکر کردیم، دیگر باقی مانده حواله شما به الله هست. شما باید کوشش بکنید، تحقیق بکنید، این عقل خود را برادرانم و خواهران خودم استفاده ببرید، عقل خود را استفاده ببرید و حقیقت را ان شاء الله به شما آسان میکند. بارک الله فیکم و حیاکم الله و بیاکم. بله برادرم شیخ. جزاک الله خیرا، احسن جزا. الله عز وجل از شما راضی باشه. الله تعالی جنت ها را برای شما نصیب بکنم. من در آخر نصیحتی که به برادران دارم، برادران محترم و خواهران محترم، ما هم انسان هستیم، ما هم خطا داریم، ما هم اشتباه داریم
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مهربانی میکنن کل ابن آدم خطاؤون خیر الخطائین التوابون. تمام بنی آدم خطا میکند، اشتباه میکند، خیر خطا توبه است در حضور الله سبحانه و تعالی. ما هم انسان هستیم. سبحان الله. الله عزوجل ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین. محققا که الله سبحانه و تعالی بندگانی که توبه میکنن و بندگانی که پاک هستند اونها را بسیار دوست دارن. سبحان الله. اگر اشتباهاتی که از ما شده باشه، کوتاهی هایی که از ما شده باشه، چی در مسئله قرآن و حدیث، چی در مسئله اهل سلف، چی در مسئله علمای معاصر، اگر نقل قول هایی که از ما کردیم در ترجمه ها، در گفتارهایشان اگر اشتباهاتی که شده باشه، الله عزوجل ما را مورد عفو و بخشش قرار بده. اگر از اونها نقل قول های درستی کردیم و خدمت شما بیان کردیم، الله سبحانه و تعالی در حسنات ما بیفزاید. برادران محترم، هر آن چیزی که ما بیان کردیم، اما چیزایی که مطابقت با قرآن و سنت، مطابقت با اقوال علمای جید ما دارن، اما اونها را بگیرین. اونهایی که مطابقت با اینها ندارن اونها را رها بکنین. بگذارین که ما را به نام تکفیری، خوارج، وهابی، کافر، بدتر از یهود و نصارا، بدتر از کفار اصلی، هر نامی که بالای ما میگذارن. قل فانتظروا انا معکم من المنتظرین. انتظار بکشین، ما از جمله انتظار کنندگان هستیم. الله عزوجل ذلك یوم التغابن. روزی برد و باخت در روز قیامت است، کی میبره و کی میبازه. حق معلوم است مثل آفتاب باری. همین قدر زحماتی که در اینجا ما کشیدیم به خاطر چی؟ به خاطر از اینه که الله نخواسته که خود را مشهور بسازیم. ابو محمد مدنی را مشهور بسازیم، ابو مرسل هودین را مشهور بسازیم، عمران نورستاری را مشهور بسازیم، ابو محمد را مشهور بسازیم، دیگه برادرایی که در اینجا کمک کردن و دیگه برادرایی که با ما سهیم شدن، سبحان اونها را مشهور بسازیم. نه، ما فقط به خاطر اظهار حق، بیان کردن حق در اینجا آمدیم و خدمت شما پیشکش کردیم. سبحان الله. بنده مؤمن، بنده موحد و بنده هست که سبحان الله حق را میگیرد و را در وجود خود جایگزین میکند و بعداً به دیگران میرساند. این است صفت یک مؤمن، این است شیوه یک مؤمن. ما بری هستیم، بیزار هستیم، بغض داریم، عداوت داریم، کینه داریم، دشمنی داریم با او اشخاصی که در مقابل قرآن و سنت، در مقابل علمای سلف، در مقابل رزمندگان اسلام، آنهایی که سرحدات اسلام را نگاه میکنند، آنهایی که با جان و مالشان سبحان الله برآمدن، آنهایی که از خواهران و مادران من و شما دفاع میکنند، سبحان الله. اینا را ما چی میکنیم؟ از اونها ما بیزاری میجوییم. اگر اینها شامل اینها باشن، واقعا که از قرآن و سنت اینا استدلال کرده باشن و از علمای سلف استدلال کرده باشن و رزمندگان اسلامی که به خاطر من و شما بیرون برآمدن و به خاطر دفاع آنها پیشکش کرده باشن، اونها نور چشم ما هستن، اونها برادران ما هستن، اونها نور چشم ما هستن. این گفته ما برای تمام برادران است. ایرم متوجه باشین، ایرم بفهمین که این رای ما رای حق است. این رای ما رای هست که سبحان الله دیرا انبیا رفتن، دیرا اصحاب کرام رفتن، دیرا تابعین رفتن، دیرا تابعین رفتن و تمام پیامبران امین نداره کردن که یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. ای انسان ها بگوین هیچ معبود بر حق نیست، هیچ حکمران نیست مگر الله سبحانه و تعالی، شما کامیاب میشید. و هدف پیامبران هم این بوده که ولقد بعثنا فی کل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. و تمام رسالت پیامبران به خاطر می بود که حاکمیت مطلقه الهی را در کره زمین محکوب بکنین، جاری بکنین، سبحان الله، به طرف عبودیت دعوت بکنین و مردم را از طواغیت باز بدارین.
امروز رسول الله در بین ما نیست. لا اله الا الله احکام است و محمد رسول الله مجری برنامه ریزی این احکام است. امروز محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم در بین ما نیست. ما من حیث امتش چی بکنیم؟ برای مردم هویدا و برملا بسازیم. میفهم که سنگینی میکنه، مثل که در دو شانه ما کوه را گذاشته باشیم. میفهمم دعوت کردن سخت است، در این راه برآمدن سخت است، زندانی شدن هست، زخمی شدن هست، مردن هست، لطوکوب میشی، دشنام را میشنوی، تو را به نامهای مختلف صدا میکنن. این را ما میفهمیم دوستای ایران. این را خیلی سخت است، بسیار دشوار است. سبحان الله. هر کسی که دنبال ما حرف میزنن، گستاخی میکنن، ما اونها را به الله عزوجل حواله میکنیم. الله عزوجل اونها را هدایت بکنن. اگر قابل هدایت نیست، الله سبحانه و تعالی این ملت را از شر اونها نجات بده. در آخر این دعا را میکنیم. شیخ المدنی و ابو محمد تمام برادر آمین بگید. یا الله مهربان، تو ذات عادل هستی. یا رب العالمین، تو حق هستی. یا رب العالمین، این راهی که ما روان هستیم، این راهی که ما زحمت میکشیم، در این راهی که یا رب العالمین ما خون میریزیم، در این راهی که یا رب ما عرق میریزیم، در این راهی که ما زحمت میکشیم، اگر این راه حق است، یا رب ما را مستحکم و ثابت قدم بگرد. اگر در این راهی که ما میریم، اگر این خلاف کلام تو، خلاف سنت حبیب تو رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، ما را باز دار. اگر بازم پافشاری میکنیم، یا رب العالمین مردم را از شر ما نگه بدار. یا رب العالمین کسایی که با ما مخالفت میکنن، کسایی که بالای ما تاخت و تاز میکنن، یا رب العالمین اونا را هدایت بکن. اگر رای اونا حق باشه، گفتارشان حق باشه، ما را با اونها بپیوند، ما را با اونها یک جای بساز. اگر گفتارشان حق نباشه، کردارشان حق نباشه، یا رب العالمین این ملت را از شر شوم اونها نجات بده. اگر قابل هدایتشان بکن، اگر قابل هدایت نیست، ای الله مهربان بیخ از روی زمین گمشان بکن. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في سبيلك وفي كل مكان. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم انا نعوذ بك من الشرك، اللهم انا نعوذ بك من الكفر، اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم انا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم احشرنا بالقرآن، اللهم توفنا بالقرآن، اللهم احينا بالقرآن، اللهم احشرنا بالقرآن يا عزيز يا جبار. اللهم اجعلنا من المجاهدين، اللهم اجعلنا من الموحدين، اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من الذاكرين. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت واستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله تعالى على خيره وخلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ. الله شما را حفظ بکند و همه برادرانی که در اینجا هستند اهل توحید همه شما را الله حفظ بکند. بارك الله فيكم. حياك الله. جزاك الله خير.